السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز و ارجمند، خوش آمدید به برنامه فردای تاجیکستان. برنامه‌ای که در اینجا ما درباره فردای تاجیکستان صحبت میکنیم. برنامه‌ای که میخواهیم در این برنامه امروزمان را بهتر از دیروزمان کنیم و فردایمان را بهتر از امروز کنیم. برنامه‌ای که ما با این برنامه میخواهیم آینده کشورمان را در اینجا مشورت کنیم، در اینجا بحث کنیم و به این نتیجه رسیم که فردای تاجیکستان باید گل شکوفان باشد و کمبودی های امروز را ما باید اصلاح کنیم و به فردای تاجیکستان با اصلاح کمبودی ها برویم. کمبودی ها که اصلاح شد، آیا حتما ما روح به بهبودی می‌ریم. کمبودی ها که برطرف شدند، شرایط ها خوبتر میشوند. اما از کمبودی ها که چشم پوشیدیم، به کمبودی ها نظر نکردیم و کمبودی ها را اصلاح نکردیم، کمبودی ها در جایش میمانند، ما پیشرفت نمیتوانیم. همه گونه کمبودی ها پیش راه پیشرفت هستند و طبیعی است که حکومت کشور ما میخواهند که کمبودی های آنها نادیده گرفته شود، به کمبودی های آنها چشم پوشیده شود و کسی از کمبودی ها نگوید و همین خیل به لبها مهر بسته باشیم، صدایمان نبراید. اما آیا این کار شده نیست؟ آیا ما با این کار پیش خواهیم رفت؟ نه، پیش نمی رویم، عقب میمونیم. برای همین برنامه فردای تاجیکستان محض برای همین است. کمبودی های امروز را میگوییم، اصلاحش را طلب میکنیم تا اینکه فردا این گونه کمبودی ها نباشد و فردا با قدم های بدون کمبودی یا اینکه با کمبودی های کمتر، با کمبودی های اصلاح شده قدم گذاریم. برای همین هم این برنامه برای همین است. تماشابینان عزیز، موضوع امروزه ما چه بود؟ موضوع امروزه ما ذخیره ها برای زمستان هستند. آخر رئیس جمهور فرمان دادگی است. حالا برای ذخیره زمستان نه، تنها به یک زمستان نه، رئیس جمهور ما را وظیفه دار کردگی هست که ما ذخیره 2 ساله داشته باشیم. ذخیره 2 ساله، یک بار دو بار نه، 12 سال باز رئیس جمهور میگوید که شما باید ذخیره 2 ساله داشته باشه. آیا فرمان رئیس جمهور اجرا شد؟ مگر نشنیده بودید که رئیس جمهور میگوید فرمانی صادر کرده بود، در پیامش گفته بود که ذخیره 2 ساله کنید؟ نشنیده بودید؟ بیاید بشنوید یک بار. اگر در یاد داشته باشیدتان، من یک اندیشه را 12 سال پیش بیان کرده بودم. شاید بسیاری ها در این یا یک چی حاضر قبول کردن، حاضر مسخره، یا یک هم خیلی یک بسیاری حتی بعضا سیاستمداران از من پرسیدن چرا این مالش شما این چیز را گفتی؟ 12 سال پیش بود. من مردم تاجیکستان مراجعت کرده، همین پیشنهاد کرده بودم که کوشش کنید که در هر یک عائله ذخیره 2 ساله مواد غذایی باشه. باید داریم. همون آمده. هر سال نتیره ما زمستان، نه سال دیگه آمده. بینید این بدبختی را بینید. شکرانه ما پایتر میسم، شکرانه ما اونقدر دشواری و وزبینی که حالا در اروپا دیگر میتقای دنیا است اون در نرسه پروردگار مردم تاجیکه. لیکن دیدیم که کی کفالت داده میتواند؟ کی؟ شنیدید؟ رئیس جمهور گفتگی است. 12 سال باز گفته آمده شده است. ذخیره 2 ساله کنید، ذخیره 2 ساله کنید، تپک ذخیره کنید، تپک ذخیره کنید. 12 سال باز گفته آمده شده است. تپک ذخیره کردید؟ هیچ کس جواب نمیدهد. اردو، گندم، برنج، روغن ذخیره کردید؟ کارتوشکا ذخیره کردید؟ کارتوشکا. سبزی، پیاز چی؟
امروز در همین باره گام میزنیم. تماشابینان عزیز، هر یکی شما اگر تجربه ذخیره کردن دارید، بیایید در برنامه بگویید که چگونه 2 ساله ذخیره کنیم، خصوصا آنهایی که در بناهای بلند آشیانه در کوارتیره ها زندگی میکنید. اگر مبادا یگان نفر شما فرمان پرزیدنت را اجرا کرده ذخیره 2 ساله کرده باشید، یک گپ زنید چه در بنای بلند آشیانه در کوارتیر ذخیره 2 ساله چگونه پرزیدنت را اجرا کرده، ذخیره 2 ساله تان چگونه شده است. یک میگفتید آخر میفهمیدیم، گوش میکردیم، از تجربه شما استفاده میکردیم. و کسانی که ذخیره کردن نتوانستید، برای 2 سال نتوانستید، اقلا برای 1 سال کرده باشید، هم میلش بیاید بگویید، از تجربه خودتان گوش کنیم که چگونه ذخیره کردگی هستید. و کسانی که ذخیره کردن نتوانستید، برای چی ذخیره کردن نتوانستید، سبب چی شد که شما آن زمستان آمده ایستاد، از اوگوست تمام شد، تیر ماه در آمد دیگر. برای مهاجران خصوصا این ماه افسوس است. کسی که تا ماه اوگوست ذخیره کرده نتوانست، دیگر زمستان وارد می شود، یعنی خنکی فرا می رسد. در کشورهای روسیه زمستان فرا می رسد، علاقه سپتامبر خنکی می افتد، دیگر ماه افسوس است. همین اوگوست کار کردی پول را به تاجیکستان فرستادی، ذخیره کردن نکردن تمام، دیگر نمیتونی ذخیره کردن. دیگر برای زمستان گذرانی خودت هم پول کار کردن در کار در روسیه. انا برای همین هم کسانی که ذخیره کردن نتوانستند، چرا نتوانستند، میتونن در برنامه گپ زنن تا از تجربه یکدیگر استفاده کنیم و بدونیم که چگونه میتوان ذخیره کرد و آیا ذخیره کردن ضرور است. اگر ضرور نیست، برای چی ضرور نیست، در برنامه صحبت کنیم. حالا یک نظرسنجی که خبرگزاری از پولس در تاجیکستان کرده است با هم گوش میکنیم که مردم در تاجیکستان در چه حالت هستند، ذخیره کردن میتونن یا نمیتونن. بیایید با هم تماشا کنیم، بعد باز برنامه رو ادامه بدیم. وضعیت کشاورزی پر است. تنها در افسانه شدنش ممکن. فقط هست من جناب. 3 سال میشه ده است. شما همچون یک شهروند تاجیکستان دارین 2 سال ذخیره گذارید؟ 2 ساله؟ نه ندارم. من ندارم. من هیچ گونه ذخیره نکردم. هیچی ندارم، باز یک خلطه آرد ندارم. تنها در افسانه شدنش ممکن. از کدام خاطر امکان ندارد چیز؟ از اون خاطر که او معاشی که ما داریم و تنها حتی به 1 هفته هم нemiрасад که нету ни средств, ни места посещения, где бы я мог хранить 2-летний запас своих продуктов. برای ذخیره غذایی اول پول در کردم 2 سال بعد. بعد این 2 سال ذخیره در کجا جا میکنیم؟ درست بکارم نه، یادم بکار نمیکنم. پنسیونر میکا. خیر اکنون نمیگیریم بیزیر میشه گفتن. برای که فقط هست من جناب. چی برای ذخیره؟ ما هر روزه که زندگی کی میدونه که پگانی سال کی زنده کی کیسه وضعیت کشاورزی پر است، کیسه ما خالی است. ما همگی همین روزا ما داریم به پگا خدا پادشاه. همین هر ماه چی مواد را دارین ذخیره؟ آها همه مواد را داریم. آواز نداری اکرای شوکت. ببینید خبرگزاری از پولس چخیلی که نظرسنجی گذرانده است، مردم میگویند که ذخیره کرده نمیتونیم. بعضی ها میگویند که حتی برای 1 روز برای فرد و ذخیره نداریم. حالا این هم میلش تماشابینان عزیز، حالا یک نفر گفت که وزیر کشاورزی شکمش سیر است، کیسهش پر است، ما برای 1 روز نداریم. برای چی وزیر کشاورزی رو گفت؟ برای که همین دعواهای ذخیره 2 ساله داریم از جانب انمی کشاورزان پیدا شده است. وزیری کشاورزی، وزیرانی که در آمار فقط دروغ می نویسند، وزیری کشاورزی. اینها میگویند
ما فلان قدر در آمار نشان میدهند که ما فلان 100,000 گکتار کارتوشکا کوریدیم. وقتی سنجیده می شود 6 برابر و 7 برابر معلومات را زیاد نشان دادگی هستند. اینها میگویند که ما فلان میلیون تن کارتوشکا گرفتیم، وقتی که در اصل دیده می شود دروغ است، اضافه نویسی شده است. مثلا اگر شما تصور کنید اگر درست باشد که اموری که دادن درست باشد که در یک مومن آباد، در یک ناحیه مومن آباد 6 مرتبه اضافه نویسی کردن، یعنی 140 گکتار زمین کارتوشکا کورده شدگی را 970 گکتار نشان دادگی هستند. 140 گکتار زمین کارتوشکا کوریده 970 گکتار نشان دادگی هستند. اگر در تمام جمهوری اگر اینها همین خیل زیاده نویسی کرده باشند 6 برابر و 7 برابر، یعنی 1 میلیون تن کارتوشکا کورده میگویند. چقدر کارتوشکا کوردگی هستند؟ 150 تن، 150,000 تن. بله 1 میلیون تن کارتوشکا گرفتیم گفته باشند 150,000 تن هم تقریبا همین خیل. اگر 800,000 تن کارتوشکا گرفتیم گفته باشند 100,000 تن کارتوشکا گرفتگی هستند. الیخترش همین 100,000 تن کارتوشکا گرفتگی هستند یا نه؟ باز امسال گفتن که ما 1 میلیون تن به میرسونیم. رجبای احمدزاده رئیس ولایت سوخت گفت که در تنها ولایت سوخت 1 میلیون تن کارتوشکا میگیریم. اگر 1 تن رجبای احمدزاده گیرد، 1 تن تمام جمهوری، 1 میلیون تن تمام جمهوری گیرد، 2 میلیون تن کارتوشکا میشود. در این حالت ما با کشورهای همسایه کارتوشکا هم صادر میکنیم. اما در تاجیکستان روز به روز نرخ سبزی بلند میشود، نرخ پیاز بلند میشود، نرخ کارتوشکا بلند میشود. با برزم این اکثریت با بازار میروی کارتوشکای کجا؟ کارتوشکای پاکستان. در دوشنبه همین خیل است نه؟ همین خیل است. کارتوشکای پاکستان با بیا، کارتوشکای پاکستان دا بیا. کارتوشکای بابایی کجا شد؟ کارتوشکای رسمی کجا شد؟ کسی جواب نمیدهد. اکثریت کارتوشکا از خارج میبید. حالا به ولایت سوخت از ازبکستان میدراید. حالا در ازبکستان و قزاقستان فرمان صادر کرده هستند که صادرات سبزوات و عموما خوراک کم کرده شود و بیشتر مردمی داخلی را، شهروندان خود را تامین کرده شود. انکرون این شب و روز میبینیم که نرخ روز به روز همین خیر دارد به کیهان پرواز میکند. این نشانگری چی است؟ این نشانگری آن است که ما ذخیره نداشتیم. خود حکومت که به مردم فرمان میدهد که ذخیره کنید، خودش ذخیره ندارد. اگر ذخیره میداشت تاجیک مطلوبات میبرد به بازارها و بازارها را پر میکرد، نرخ قیمت نمیشدن. از این میبرد که ذخیره وجود ندارد. ذخیره وجود ندارد. در پیش ما خود در همین در نزد من قریب نمونه چند ناحیه وجود دارد. نمونه چند معلومات آمار چند ناحیه وجود دارد که از وزیر سر کرده تو نفر رئیسان ناحیه ها دروغ گفته هستند، فریب کرده هستند. عموما ذخیره گفتنی گپ وجود ندارد. و همین طور آیا مردم در چه حالت هستند؟ من حالا بعضی از دوستان اینجا وارد شده هستند، با آنها نیز سخن میدهیم. حالا پیش از آن که با دوستان سخن دهیم، یک سخنی اینجا امام علی رحمان را به شما میشنوانم. امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان در پیام همین سالش گفته بود که حتی فرمان داده بود که امسال هر یک شخص، هر یک خوجگی های دیخانه، هر یک نفر از زمین های نزد حولگی پریزنتی و هاکزاها باید 3 مراتبگی حاصل گیرند. 3 مراتبگی حاصل گیرند. من از آسمان گفته ایستادگیم نه. من نسبت پریزنت دروغگویی نکرده ایستادم. بیاید از زبان خودی رئیس جمهور شنویم. بیاید بشنویم. ران ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها، خواجگی‌های دیخانه، هر یک کشاورز و هر یک عائله را ضرور است که استفاده ثمرناک زمین، پیش از همه زمین‌های نزد حولگی و پریزنتی، ذخیره کردن و استفاده تخمی‌های اعلی صفت و با همین راه گرفتن توسعه حاصل را مخصوصاً در سال 2021 تامین نمایند.
شنیدید تماشاگران عزیز؟ تا 3 حاصل، تا 3 حاصل. اما در اصل چی است؟ در اصل شرایط چی بود؟ برای 1 حاصل به خواجگی های دهقانی امسال حکومت تاجیکستان آب داده نتوانست. برای 1 حاصل گرفتن حکومت تاجیکستان آب داده نتوانست. نساس های آبکشی را کار کننده نتوانست. ضرور است که تا 3 حاصل گیرند. آخر برای 1 حاصل شما امکان ندادید که مردم بیچاره همان 1 حاصلش را بگیرد. حالا شما درباره 3 حاصل گپ میزنید. برای 1 حاصل گرفتن امکان ندادید. حالا مردم را پیوست کنید. بعد از آن بعضی چیزهایی هست که اینجا دلیل های وجود دارد که انشالله به شما نشان میدهیم که مردم در چه حالت وجود دارند. حالا اولی شدن نسیم دولت وارد شدن. خواهش میکنم. سلام علیکم اکای شوکت جان. علیکم السلام و رحمت الله. صدای من خوب میآید به فکرم؟ صدایتون خوب است. تشکر به شما. بفرمایید برادر عزیز. خب برادر شوکت جان، من اگر خطا نکنم همین جناب رحمانوف درست میگه سال 12 سال پیش همین سخنان را گفته بود. من به یاد دارم اگر خطا نکنم سال 2009 یا 2010 بود. همین رحمانوف وعده داد که بازودی به نزدیکی، یعنی در نظر داشت سال 2012 که همین قوای برق برای تمام مردم تاجیکستان، برای ملت تاجیک افسانه خواهد ماند. یعنی که دیگه قوای برق نمیکشن، همین خیلی پرمای میشه و قوای برق. اما متاسفانه امروز ما شاهد هستیم که این افسانه مثل همون سلسله فیلم های ترکی به آخر بوده است. یعنی یک افسانه تبدیل یافت به یک سریال ترکی که تا به حال قوای برق ما را میکشن. من از ولایت ختلان میشم. هر زمستان به خدا قسم قوای برق در طرفای ما میکشن. زمستان سردی خنکی مردم به قوای برق نیاز دارد، اینا قوای برق هم میکشن. به چی خاطر؟ به همون خاطر که ما فقط همون انگیشته از شرکت های دختر همین رحمانوف که مناپول کردگی هستن امروز انگیشته باید که مردم بخره از همون دختر جناب رحمانوف. درست میگه. این گفته بود این گپش متاسفانه برای مردم ما امکان ندارد. مردم ما که این گپایی که این میگه همین کار انجام بده. مردم ما شرایط نداریم، ما جای کار نداریم، ما معاش خوب نداریم. چگونه یک انسانی که مثلا یک پسر دارد در روسیه کار میکنه 30,000 روبل معاش میگیرد 2 سالش ذخیره کرده بتونه همون معاش همون بچهش پسرش شاید 1 ماه همون زندگی همون را سرانوک بازور برسونه. اینا میبراین میتوان گفت که ابله‌ها میبراین از پیش خود هر گپا میگن پیش بینی میکنن، فال بینی میکنن. یک بار فال بینی نمیکنه جناب رحمانوف که این مردم از کجاست ذخیره بکنه، از کدام حساب. ما کو شرکت فراز و ایرس نداریم. مردم و خدا قسم حیران میشه در سخنهای این جناب. 30 سال است همین انسان در سر قدرت است. من فکر میکنم که سالهای اخیر پیر شده است، به همین خاطر به خیال و به مفکوره شده است. یا سالهای پیش هم در جوانیش هم خیلی به مفکوره و به خیال بود، من اهمیت نمیدادم. اما من فکر میکنم که همین انسان پیر شده است، فرسوده شده است، دیگر نمیتواند که دولت ما را رهبری بکند. به همین خاطر نسیم جان دولت همینجا بیستید، نظر دیگران رو هم بپرسید، بعد باز ان شاء الله صحبت میکنیم. معلم کوهسار شما چه گفتنی هستید در این باره؟ معلم کوهسار. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آواز من در افیر رفته ایستاده است؟ بله هستم. سلامت باشید. من دوی مسائل شما را که میبردارتون تماشا میکنم میبینم، خودم با خودم آنالیز میکنم. من اکنون همچون شهروند تاجیکستان میبینم که زندگی مردمی تاجیکستان روز از کمبغلی به قشاقی گذشته ایستاده است. اگر نگاه کنید اگر این دوام داده ایستاده است، کمبودی اساسش همین که یگان دولت دارو آینده اندیشه نکرده. کمبودی که شما پیش نگاه میکنیدون میگویتون در برنامه‌تون یگان کس اعتبار نمیده. بله. من همین مسئله ها رو دیده برام نقض میشود. درباره ذخیره چی میگوید؟ شما ذخیره کردید 2 سال پرزیدنت؟ ما ذخیره نکردیم، ما هر روزش میبینیم.
آخر پرزیدنت توصیه داد که 2 ساله ذخیره کنید، داخلا 1 ساله نکردید. و زندگی هم یک روزش میبینیم دیگه، پیشش یک جا میریم زپاس نیست. بله. حالا وایسیدین گپ زنید، وایسیدین. اینجا یوتیوب. حالا معلم کوسار انشالله باز اگر دوام دادنی باشد باز انشالله به شما نوبت میدیم. حالا وایسیدین گپ زنید، وایسیدین. سلام علیکم برادر شفقت. و علیکم السلام و رحمت الله. برای همین گفتنی بودم که برای 2 ساله ذخیره کردم، این یک افسانه در فکر من باشه. اگر برای که این آدمایی که در نسبت من در کوارتیر زندگی میکنم، در شهر زندگی میکنم، این یگام شرایطی نداره که من ذخیره 2 ساله میکنم. گراژ ندارید؟ گراژ؟ نه، افسوس که گراژ ندارم. تشکر به شما. آیت الله جان کنی گپ زنید چه برادر عزیز ذخیره کردید؟ سلام علیکم. سلام علیکم، خوب هستید؟ تنج هستید؟ سلام خوبان؟ خوب باشید برادر عزیز. آیت الله التماس از افغانستان سال 92 گپ نزن. نه ما عبارت ذخیره گپ میزنیم از افغانستان دیگه، بس از دیگه افغانستان فقط مشکلی طالبان است. اگر سلام علیکم، اگر تو یک سال نخرید ذخیره در همون روز معلومه در همون آیت‌الله ذخیره شد در تنر جمع میکنم. این در تنر جمع کنه. الحمدلله ما طبق فرمانی، طبق دستور پیشوای ملت، طبق توصیه پیشوای ملت 3 ساله 4 ساله از ذخیره کردیم. این بهترین انسان باید پیش و دائم فکر کنه. روی تسیانه که اکسیژن جمع کنه قد خدمه. خریده استانوفا کردید در سکلاتون؟ در آمبورتون؟ لا بای ریفریژراتور میگن چی میگن؟ خیلی برای سالقین نگاه داشتنی ذخیره اون خیلی هم خریده استانوفا کردید؟ یادتون باشد مردمی بدخشان از رئیس جمهور وقت ضمن سفرش به بدخشان یک ریفریژراتور پرسیده بودن که ماهی کشونن. نه ما مبلغ ذخیره کردیم الحمدلله. مبلغ خطیگی باشه دیگه همه چی میشه که زندگی پیش بری. مبلغ در کدام بانک ذخیره کردید؟ خیلی دیگه اوش برای ما پیش ما بسیار خوبتر است. چی در کنه یا که مثل طالبا باور ندارید یا که مثل طالبا با عراق در اومدنی برای هم پیشکی این فرماس گفتنی که پول مردم در کدام بانک بچه با از طالبان سر کردی باور ندارید؟ بله لبای برای اون در پیشتون نگاه داشتید که به بانک های تاجیکستان باور ندارید؟ بله ما در بانک ذخیره کردگیم نمی با چیز قسم ده خوی ما در لیچکن میپرتم کردم. ما در بانک ذخیره کردیم. چی با بانک باور ندارم؟ با بانک باور دارم گوش کنید. اما با بانک هایی که مثال نه با دولت فایده میاره نه بانک های شخصی. گوش کنید از اون بانک تجارت میکنن در ذخیره دولت. تشکر به شما. دهقان گپ زنید. دهقان میکروفونتون رو فعال کنید لطفاً. دهقان تو اینکه دهقان گپ زنن فرهاد دودی نایف بفرمایید. خوش آمدید به برنامه. برادر فرهاد بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. شوکت جان خوب هستید؟ ان شاء الله برادرام خوب هستن. خب موضوع خیلی موضوع جالب انتخاب کردید که شوکت جان. من سعی کردم کوشش کردم امروز کمی از نرخ و نواهای تاجیکستان آگاهی پیدا کنم. بعضی مسئولات خوراکواری اولین درجه که عادتا مردمی تاجیکستان ما استفاده میبرن از همون نرخ و نواهاشون خب یک پرسان کردم از وطن و از چند نفری که اویله 4-5 نفره دارن پرسیدم که شما چند یعنی مصرف ماهانه شما در از فقط خوراکواره چند پول است ماهانه. خب یک اویله که
4 نفر 5 نفر است، فرض کنیم زن و شوهر و 2 یا 3 فرزند دارند، عادتا از 1,500 تا 2,000 سومونی مصرفی فقط خوراکای اولین درجه، اونم اگر که این اویله 1 خلطه ارد استعمال کند، 5 لیتر روغن، 10 کیلو شکر، 5 کیلو مکرون، 10 کیلو برنج، سبزی 20 کیلو، کارتوشکا 30 کیلو، پیاز 30 کیلو، تخم 90 دانه، گوشت 2 کیلو همگی. خب دیگر 1 پچکه صابون میخرد و آینه 3 کیلو آینه. جمع این همه حساب کردیم از 1,5 تا 2,000 سومون میشود. همون نرخش از حسابی که فرض کردیم در کی دوشنبه زندگی کند نرخش تا 2,000 سومون مصرف میکند. خب در نوایی زندگی میکردگی از حسابی بعضی محصولات ارزانترن و بعضیش قیمتتر از 1,500 بالاتر. خب یک نفر تا 2,000 سومونی اگر ماهانه مصرف داشته باشد، برای حالا ما 2 سالش هم مانه، چون 2 ساله ذخیره کردن عضوقواری امکان ندارد. قریب که تمام نمودی عضوقواری که بخواهیم اگر اون رو برای 2 سال حفظ کنیم، اون قریب که ویران می شود. ارد، شکر این چیزایی نیستن که بیستن. و خاطر هم من 1 سالش حساب کردم، یعنی 1 ساله 24,000 سومونی پول لازم است. برای یک اویله در تاجیکستان اگر کار کند 24,000 سومونی را اون در چند ماه کار میکند. اویلی که میونه تاجیکستان 1,500 حساب کنیم. خب 300 سوم اویلی که میگرفتگی هست بودیم، خب ما 1,500 اویلی که میونه حساب کنیم. من حساب کردم بیشتری در تاجیکستان کار میکردگی ها از 1,5 تا 3,000 سومون اویلیگ میگیرن. این هم دوشنبه. خب شهرهای نویه ها و شهرهای خورد اصلا اویلیکاشون از 1,500 پایان است، 1,000 سومون، 1,200 سومون. خب بگذار 1,500 باشد. یک انسان اویلی که 1 ماهش در خوراک 1 ماهش نمیرسد، چخیل و میتوند 1 سالش ذخیره کند؟ از کدام حساب؟ از کجا میگیرد؟ حالا اون ما خوراکش حساب کردیم، فقط اما خوراکای اولین درجه. ما میوگی حساب نکردیم، دانگی حساب نکردیم، قند حساب نکردیم، لباسه حساب نکردیم. یعنی این همون چیزایی که پیروی افخدیم است. همین ماه میخری، همین که گرسنگی نمیری. چگونه میتوند اون آدم 2 ساله ذخیره کند؟ من کمر حساب نکردم. شما اگر بخواید زمستان گذرانه، شما باید اقلا 1,5 تن کمر گیرید، 1,5-2 تن کمر باید خریداری کنید. شما باید پولی سوید بتید، پولی برق رو بتید. خب با پولی حتی در قشلاق‌ها پولی آب هم که نیست، پولی جویبار پولی میتین. خب اگر شهرنشینان این کامونال اسلوگی دارن، اون پولی آب میتین، پولی موسور میتین و حتی پولی لیفت میدادین. بعضی ها شکایتاشون در اینترنت برآمد که چگونه ما کامونال اسلوگی میسپاریم، با پولی لیفت باید الوهیده بسپاریم. یعنی همه این مردم از کجا میگیرد که باید 2 ساله ذخیره کنن؟ برای من معما من امروز از سحر گفتم این موضوع رو پیگیری کردم. تا حال من نمیدونم که چگونه مردم در تاجیکستان ذخیره 2 ساله میکنن. اون نظرسنجی که از یک روز گذرانده است، بهترین جوابگو بر جامعه امروزه ما است. هر یک انسان عاقل اگر عقل داشته باشد، خودش درک میکند که مردم در روی کامera ایستاده چی گفت. این نفر پیدا نشید بگه که من 1 ساله ذخیره هم میکنم. مشکل اساسی پول است. یک نفر بسیار خوب گفت که برای ذخیره کردن اول پول لازم است. هم پول که نباشد چی خیلی تو مواد خوراک ذخیره میکنی؟ بگذار پول پیدا کردی، او شهرنشینان در کجا اون مواد غذایی را نگاهداری میکنن؟ چگونه که باید ویران نشه؟ اصلا من خودم زاده قشلاق هستم، قشلاق کلان شدم شوکت جان. ما هر زمستان یاد دارم که پدرم تیرمو پیش از زمستان شروع شدم ذخیره 3-4 ماهه
فرض کردیم به مثل پیاز، کارتوشکا، سبزی، این خوراک‌ها را ذخیره می‌کردن. به خاطر چی؟ به خاطر که نرخ پیاز قیمت می‌شود، قریب بهار می‌شود، کمچین می‌شود. این مشکلی بودن، از پیش هم بودن. نرخ نوای سبزیجات بالا و پایان میرفت. ولی من یاد ندارم که حتی همون سالهای پیش از جنگ هم یاد ندارم سالهای 90 91 که ما در خانه آرد ذخیره کرده باشیم. یک وقت بسیار زندگی مشکل اومده بود بعد وقتی سالهای جنگ. من یاد دارم که مردم گندم، ما هم مثل دیگران گندم ذخیره میکردیم. به خاطر برای چی گندم شوکت جان؟ چون آرد نمیستد ولی گندم میستد. اگر گندم جاش خشک باشد میستد. ولی این برای در دهات زندگی میکردگی است. خیلی یک مردم شهرنشین کجا میبرد گندم آسیاب؟ به خاطر همین این مسئله برای من بسیار معما است. من نمیدونم پرزیدنت از کی مشورت میده به پرزیدنت که او به مردم توصیه میده که شما ذخیره 2 سالتون کنید. مگر میشود؟ بله ذخیره یک چیز میشود کرده در تاجیکستان 2 ساله. تپک همین یک چیزی در قشلاق ها از همه چیز ضروری از این تپک است. می تپک در حقیقت میتوانید 2 سالش ذخیره کنید. چون ویران نمیشود، جای خشک باشد میستد. من دیگر نمیبینم دیگر چیزی که توانی ذخیره کردن. شاید تفکر حکومت داریم هم تپک است دیگه. از تپک زیاد فکر کردن نمیتونم. شوکت جان صدا تو نیست. صدا تو نیست آقای شوکت. از شما میپرسم انشالله. بهادر گابزی. سلام علیکم آقای شوکت. سلام علیکم آقای فرود. سلام علیکم برای همه بینندگان شما. نه که اکا امی از 2 ساله گفتی امام دایوس گفت 2 ساله با ذخیره کنن تغییر میگونه کنن امی گپو امیده ما عصبان ویران میشه. تی یک ماه بگو ایرا باید یک ورچی امی پسیخولوگ وردن در کار ممکن امی دیرنشدگی باشه. امی 30 سال ما ایرا امیت نمیتیم نسم دی دیرنشدگی ایت 2 ساله بگو یا دوباره خونه و در کمبغلا را در چی سیتواسیا ما بانتای پرزیدنت که اوجه نمیدونه چی گفتن شد. درو این همی دی نبود پاریز با خونه یک کمبغل دیگر را چپا کدی امام دایوس. یکی ایشالا ای باید ای خونه یک کمبغل را چپا نکنن باید خونه همی امام دایوس چپا کده شما. ما امی گفتانی مکای شوکت امی قما گفتانی هم که باید یک همه برادرها سرجم شد ای ذاتی دایوس ریشه شد بکنیم گم کنیم. امی 30 سال دا معلوم ہے که امی چی پرزیدنت ها یاگو مایده اوجه نمیدونی ایگجا نخود میکرد 2 سال میگه کوی 2 سال دا آدم ها orada چخیل میمونن مثل گوشتا میمونن داگجا میمونن. من نمیدونم اوجه یک کدام چیز گاب میزن. باید یک پسیخولوگ بیاریم به قپه میره برین در دیون ذخیره میکنید مثلا گریم گوف ذخیره میکنید گوز ذخیره میکنید در بالکن چخیل گوف ذخیره میکنی اکا. اینجا میدونید اینجا مشکل پرزیدنت نه، اینجا مشکل همون وکیلان پارلمان است که همین پیشنهاد پرزیدنت رفته درست شرح دادگی نه. مثلا اگر مردم حاضر گران که خیر 2 ساله گوشت ذخیره کنیم چه خیلی ذخیره میکنیم؟ خیر آخر گوز ذخیره کن، گوسفند ذخیره کن، گاو ذخیره کن مگر نمیشه وا؟ امی اکا جان امی خودش اگر اکا جان پیش گپ میبخشی اگر امی پرزیدنت مو عقل تمیز داشته باشه یا تو همون چیزا را میخونه میگه بس ایشا 2 سال ما چخیل ما این چیزا را 2 سالی آدما را میگن ذخیره میکن. لیکن اصلا دلی اگر چیزی سویت کمی کنه کو نه این خودش دیونه به عقل میمونه. رحمانوف برای ما را вообще اوجه نمیدونم کدوم اوجه چیز گاب میزنه. مرد بانتای پرزیدنتی دایوسی نوما باید همه برادرها سرجم شه میزوت نوپو کپا کنیم ریشه شد که اول عاقبت خلق ما اول عیپه شد که نه همین دین دیدم خونه یک زنه که چپا کرد که گلاکو دادران شد. تو چی درجه میگن که طالبان میوه طالبان دادرین تاجیکستان همی حکمت رحمان فاکی خونه یک بربر کمبغل چپا میکنه. بله هم طالبان کاری شده باشه خونه چپا کاری شده است با چیکار میکنن؟ حالا با تشکر به شما. من نوبت رو با اجازه از شما به دیگران میگذارونم. اینجا
خواهش کرده ایستادن که ما هم وارد کنید چندین نفر. ها خدا نگهبانتون باشه اکا جان. همه تا وجه ما یگان گفتنی های خوب پیدا شد باز وارد شوید برادر عزیز. بله زنده باشید. تشکر به شما. دهقان گپ زنید. دهقان گپ میزنید شما؟ بله الو. بفرمایید برادر عزیز. تا اینکه ما نوبت را به دیگران گذارونیم یک بار از شما خواهش کردیم لیکن گپ زدن نتوانستید. بفرمایید برادر عزیز. در مسئله ذخیره کنی همین آدم با عقل این گپ یگان وقت گاو نمیزنه که 2 ساله ذخیره کنیم. 2 ساله ذخیره یگان چیز همین ذخیره کردن نمیشه آخه. بخون همین چندین گفتن که همین پرزیدنت بی عقل است، هیچ کس باور نمیکنه. انا کنیم همین مسئله ذخیره کنی موضوع که شدیم نو ثابت شده است که رهبر یک کشور اینقدر بی عقلانه گپ میزنه. والله قسم وای بی عقله وای همین یکو مشکل مردم پولی نداره که برای ذخیره پگانی شگیره. وای 2 ساله ذخیره بی عقل. دومش که در کجا باید میمونید؟ یک خلدل نداره که برای همین گوشت یا که مسکه در همین توپگه ویرون شما گفتن نداره مردم به خدا نداره همین شرایط که یک خلدل در مسئله 3 بار حاصل گرفتن و هم مردم آب خوردن نداره. من در قشلاق زندگی میکنم به خدا قسم. ما در قشلاق هم هر هنگی همی خیلی که در کوارتر زندگی میکنیم میکنن رنگ هوا میخریم همه چی تمام چی میخریم. بله به خدا قسم دروغه. یک بار حاصل گرفتن او نیست او ما همین من 30 در اومدم و 30 ساله او میکشیم. بله حالا تماشاگران عزیز یک بار دیگر از مسئولین تکنیکی خواهش میکنم که همون توصیه پرزیدنت و مردم درباره 3 بار حاصل گرفتن یک بار دیگر شنوانه از تماشاگران زیاد شدن شاید نشونده باشن. بران ولایت‌ها و شهر نایا خواجگی‌های دهقانی هر یک کشاورز و هر یک عائله را ضرور است که استفاده ثمرناک زمین پیش از همه زمین‌های نزد حولگی و پرزیدنتی ذخیره کردن و استفاده تخمی‌های اعلی صفت و با همین راه گرفتن تا 3 حاصل را مخصوصا در سال 2021 تامین نمایند. تامین نماید مردم، تامین نماید میشود. حالا ببینید تماشاگران عزیز این مردک خوب تا 3 مراتبه حاصل گرفته شده است. چنانه که پیشتر گفته گذاشتم برای یک بار حاصل گرفتن آب فراهم نشده است. حالا ببینید مردم در چه حالت است. خواهش میکنم مسئولین تکنیکی شرایط زمینداری مردم را در حالت بی‌آبی به تماشاگران نشان دهید. این ناحیه ظفرآباد جماعت مهنت آباد است. می‌گردید که از بی‌آبی قد گندم یک وجب است و در حالت خشکشوی است. تمام سر گندم خشک شدگی از بی‌آبی. یک وجب قد دارد. قریب که تمام گندم های ناحیه ظفرآباد جو گندم ها به همین احوال گرفتار شدن از بی‌آبی. طول 4 سال می شود که احوال ظفرآباد نمیخیر. بله. آب نیست، دیر می بیاید. قریب آخرهای مای زمین ها آب می بینند و احوال جو گندم همین. دهقان بیچاره غیر از پخته که همون هم نیمکاره آب می خورد دیگر یگان حاصل گرفته نمی تواند. بیده ها هم سوختند که مثال 2 دروی بیده از بی‌آبی سوخته رفت. دیگه به حیوانات خوشاق نیست. دیگه کنید. قد گندم یک وجب است. یک وجب باور کنید. حالا این نه فقط در ناحیه ظفرآباد در اکثریت ناحیه ها احوال همین است.
احوال همین است. ببینید یک حکومت دیگر شوی اقلیم، گرم آمدن تابستانی امساله، حالتهای کمابی شدن و هکذا را پیش بینی کردن نمیتواند. با دعوای این را میکند که من 12 سال پیش گفته بودم که ذخیره 2 ساله کنید. من امروز این حالت آمد، ذخیره 2 ساله کنید. حالا این گندم قدش یک وجب نشده است. این چند ماه پیش این نوار به ما آمده بود. حالا این همین رئیس جمهور برای ذخیره 1 ساله، یعنی برای رویانیدن حاصل 1 ساله شرایط مهیا کردن نمیتواند و مردم آب را تامین کردن نمیتواند. وقتی که قرقیزستان کمتر سیاست کرد، طرفش سلاح دراز کرد، از قزاقستان 3 میلیون دانه تیر گرفته آب را به قزاقستان داده میتواند، اما به زمین کشتزارها آب داده نمیتواند. وقتی که آب داده نمیتوانید، مردم از کجا ذخیره میکند؟ گندم نرویید، خشکسالی آمد. حالا دهقانان نه بودرین گرفته توانستند نه پمیدار. حالا هفته گذشته رسانه ها گزارش کرده بودند که در بازارهای دوشنبه، در بازارها عموما در بازارهای تاجیکستان خیلی پمیدار بودرینگ وطنی کم دیده میشوند. برای آب نیست. چگونه همین چیز اجرا می شده است؟ حالا برادران عزیز، اینجا من به بعضی از گفته های برادر فرهاد اشاره می کنم، بعد باز نوبت رو به شما می دهم. انشالله صحبت کرده رفتن می گیریم. برادر فرهاد و دینایف اینجا تشکر به ایشان که یک نظرسنجی گذراندن. گفتن که در یک ماه به یک عائله تقریبا 30 کیلوگرم کارتوشکا لازم است. 30 کیلوگرم در یک سال 360 کیلو می شود. بله 360 کیلو. لیکن تاجیکستان دعوا دارد که به هر یک نفر تقریبا 90 تا 100 کیلو در یک سال کارتوشکا میگیرد. 1 میلیون تن. یعنی اینجا ببینید، یعنی هر یک عائله در یک سال 1 تن کارتوشکا میخورد. لیکن از روی حساب میانه 360 کیلوگرم کارتوشکا بس است به مردم تاجیکستان. حالا ببینید این 360 کیلو کارتوشکا هم نیمی از مردم در روسیه قرار دارند. تقریبا 2 میلیون اهالی در خارج از تاجیکستان قرار دارند. یعنی حتی یک عائله، یعنی همین 300 عظیم برایت که 360,000 تن هم کارتوشکا نمیخورد در تاجیکستان مردم. 360,000 تن هم کارتوشکا نمیخورد. لیکن اینو گفته شدن ما 1 میلیون کارتوشکا حاصل میگیریم. باز رجب بای احمدزاده رئیس ولایت سوخت که با کنیه توشکابای مشهور است میگوید من در خود سوخت 1 میلیون تن کارتوشکا میگیرم. باز از پاکستان چقدر کارتوشکا میدارن؟ به همین چیز باور کرده ایستادید؟ از این میبراید که وقتی که همین قدر واهمه ها هست، یعنی گرفتن باز از پاکستان میدارن، از ازبکستان میدارن، باز برزم این کارتوشکا قیمت شده رفته ایستاده است. شما باوری دارید که تماشابینان عزیز همین حکومت جمهوری تاجیکستان قادر به گرفتن حاصل کارتوشکا است؟ 1 میلیون تن کجا 100,000 تن کارتوشکا گرفتن نمیتواند. دلیل من از کجاست؟ دلیل من از آن است که در یک ناحیه ثابت کردن که 140 تن 140 گکتار زمین را در 140 گکتار زمین کارتوشکا کشت کرده 1150 گکتار زمین نوشته‌اند. فهمیدید؟ از همینجا برمیآید. یعنی چند برابر؟ 9 برابر زیاد. 9 برابر. اگر 9 برابر کم کنیم 100,000 تن کارتوشکا گرفتگی هستن. اینا خلاص 100,000 150,000 تن کارتوشکا. دیگه همش دروغ است. دیگه همش اضافه نویسی است. و از این حساب
به همین قدر زمین ما کشت کردیم گفته پول تخمی گرفتگی هستند اینها، دارو گرفتگی هستند اینها، سوزشواری گرفتگی هستند اینها، چقدر به کارگر پول گرفتگی هستند اینها، معاش، همه این چیز رو به کیسه زدگی هستند. یا بده گیرید. حالا اینجا به نوبت سخن دهیم. جوان 21 ساله صحبت کنند. جوان 21 ساله بفرمایید. الو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. الو، بفرمایید. الو، اوکی شوکت جان. گوش میکنم شما را. کمتر. حالا شما میکروفونتون را خوب کنید برادر عزیز تا میکروفونتون را خوب کردن که ما به مهاجر بچه تن میدیم. مهاجر بچه بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. هموطنان عزیز شما هستین. همین من برای رئیسا گفتنی هم که همون چیه بس کنم. همین جنوب میرد، جنوب امامعلی رحمان میرد و یا از کجا میگرفته باشن همین خربوزه و تربوزه و هم میمونن و یا کاک بوده که همون خوجند روم دیگه نوعی ها روم کاک بوده اوجا آب است و این میوگی و همش همون دیخانو کردگی. برای خطاب من برای هم رئیسو هیچ که ما دم نکنن، هم خواب بس کنن همین چاپلوسی و دروغگویی. نسام دلیم برادر از نشان داد زفرآباد جای ما هم هست، جای ما آب نیست. چند قرار از خود میکنیم، ما خود ما اینا مهاجر خونه سوم روی میکنیم برای زمین، برای آب، برای نلاگ چند سونده خریدیم، یگان مایده فایده نیست، فقط زیان زیان زیان. برای هم رئیسا گفتنی هم که بس کنن هم دروغگویی و برآورده نشان میتین که کاک بوتا برای همش فایده خودشون یگان پیشروی نیست. چند قدر جدات کردیم با گفتیم با اینا امروز ناز میشد، پگه ناز میشد، یگان روزی ناغزی نیست. یگان آب برای یک برادر ویدیو کرد زمین دارد نشان داد که آب نیست. نسام دلیم ما کاشتیم اینا رسخود کردیم، با بانک پول گرفتیم، گندم کاشتیم، پخته کردیم، آب نیست. گرفتن امنیتی ها گرفتن محکم کردن اوه که حق گاوزد نکی دیسیتنا حق گفت که نسام آب نیست. بینین اینا برای رادیو آزاد روی کرد، نمیدونم کجا روی کرد، گرفتن محکم کردن اون بیچاره. وقتی که حق گاو میزنی بعضی خلقی با میبرا میگود که نه هست اینجا آب هست، ای هست، یگان چی نیست. راست گفت اوه همه جا خشکی، فقط زیان زیان زیان، یگان فایده نیست. ببین چند کمی رسیا کار میکنیم و فقط سوم روی میکنیم، برای آب دل روی میکنیم، برای نلاگ شمیتیم. یک سال 2 بار نلاگ میگیرن، یک سال 2 باری. کجا عدالت در کجا؟ باز انداز نفهمیدم. باز انداز رو باید پیش پرداخت کنی. 2 بار میگیرد که شوکت، 2 بار میگیرد. من خودم همین 11 کار میکنم، همین یک سال 2 بار سوم روی میکنم. من نمیدونم درد کی ده گفتن در کار. خیلی رئیسای نو ایش میبیاد جمع میکند که امامعلی رحمان میبیاد، ایش میبیاد میگه مکتب داره که اینجا کنی. واقعا من نمیدونم یک سال 2 بار 3 بار میگیرن. 2020 21 تیاگا میبیام 22 ته آخه میگه ولی 22 نشتا. کجا من 22 تا 21 من قرض ندارم. این میگه نه 22 هم ته با میبره خودشون چند دهنشون بیاد میگه نمیدونم چی درد کی ده گفتن در کار. خطاب برای رئیسان بس کنن رنگ همین اینا دیدن گوش بوزهای طالبا چی گرفتن. وقتی که طالبا اومدن اینا گرفتن رنگ همین خمیشه روزه میشن میگیرن شما بس کنه.
خب تشکر شما برادر عزیز. حالا برادر فرهاد، با فکرم که شما صحبتتون ادامه داشت. اول صحبت شما را گوش بکنیم، باز با دیگران سخن می‌گیم. تشکر. بله شوکت جان تشکر. من همین امورهایی که علاقه عادت کردیم بارها تکرار میکنیمش. برای مثال ما میگیم که حداقل 2 میلیون شهروند تاجیکستان عضو در هجرت است، یعنی در روسیه و در دیگر جاها. من همین امورها خیلی دیگه برای من شبهناک شدگی است. برای چی؟ برای که شوکت جان ببینید من دور نمیرم، از همین اویله خودمون نگاه میکنیم. ما در اویلمون 5 نفره، پیشتر من و دادرم فقط در روسیه کار میکردیم. خب دیگر همه اهل تاجیکستان بودن، ولی حاضر از اویله ما کسی در تاجیکستان نمونده، یکم نفر. حتی از فرزندامون هم کسی نمونده در تاجیکستان. یک مادرم تنها موندگی است. من فکر چون هجرت چند سال اخیر من اهمیت دادم. از سال 2015 اقلا این طرف من خیلی اهمیت جدی میتم به مسائل هجرت شهروندان تاجیکستان. از سال 2015 این طرف من بسیاری ها از دوستام، از رفیقام، اون برادرانی که در مسکو یک جا بودیم، همه میبینم اویلوی هجرت میکنن. خب گیر دینوی مسکو، پد مسکو میگن قریب نهایش نیست که شهروندای تاجیکستان زمین خریده خانه نساخته باشن. گیر مسکو خودش همین خیلی، یعنی ما همین عددی شهروندای تاجیکستان در خارج بوده چندان زیاده، من این را خوب اهمیت نمیدم. من فکر میکنم که در حال حاضر حداقل 3 میلیون زیاد ما در تاجیکستان مهاجر داریم. چون ما دیگه مهاجر حساب نمیخوریم، ما همه شهروندی روسیه را داریم. اویلوی کلا همه با فرزندا همه، یعنی من 5 فرزند دارم، همه شهروندی روسیه. دادرم همین خیلی خوب، خواهرام همین خیلی. این جوابی چی است؟ من فکر میکنم که اون دوستای نزدیکایی که من بودن در مسکو من میشناسم قریب که همه اویلوی هجرت کردن. من فکر میکنم عدد مهاجران خیلی زیاد شده است. این یک ما اکثریت ما دیگر اصلا 30% اون اموری که از پیش بود دیگر اونا مهاجر نیستن، چون شهروند روسیه شدن. اکثریتشون خانه دارن، خانه و در دارن دیگر در روسیه. اونها دیگر هیچ که اونها رو هم چون مهاجر حساب نمیکنن. اگر تاجیکستان میروند میانم اونها دیگر در شموری در اموری مهاجران نمیدونن. و روی کردن مبلغ هم اگر اهمیت داده باشید از سالهای پیش دیده خیلی کم شده. بله این همش ولی پایان این همش این فقط وضع اقتصادی روسیه نیست، چون دیگر با کی اون کنم. برای مثال من برای کی اون کنم؟ یک مادرم تنها هست، خب دیگر برای یک نگاه بیدی مادرم پول روان میکنیم، خلاص دیگر اون پیشتر خیلی زیاد. ما در همین جا ببینید عمر چقدر است. در 3 ماه اول همین سال 2021 مهاجران به تاجیکستان 359 میلیون دلار فرستادند. این رقم در مقایسه به همین دوره سال گذشته 103 میلیون دلار یا 22% کمتر است. انکو ببینید از روی معلومات آماری سال 2019 مهاجران تاجیک از روسیه به تاجیکستان 2 میلیارد سال 2019 ببینید سال 2019 2 میلیارد 6 میلیون دلار فرستادند. این به 33% مجموع محصولات داخلی تاجیکستان رسد می‌آمد. سال 2020 شد، در سال 2020 1 میلیارد و 741 میلیون دلار فرستادگی هستند. الکی این 835 میلیون دلار از سال 2019 در سال 2020 کم است. در سال 2021 در یک 3 ماه 359 میلیون دلار، یعنی اگر رفت همین 1 میلیون و 200,000 میشد یا نمیشد تا آخره. تا این وقتی عین سیزن کار
مهاجرین پول فرستاده نتوانستن، از این به بعد برای ذخیره زمستانی خودشان پول ذخیره میکنند بیشتر. حالا ببینید شرایط چی شده است. به 1 میلیون دلار نمیرسد. یعنی با این مردمی که در سال 2019 2 میلیارد و 576 میلیون دلار میگرفتند، تا سال 2014 2015 تقریبا 4 میلیارد دلار میفرستادند سوزشواری و خوراک ذخیره میکردند. حالا که این نرخ‌های سوزشواری، انگشت و دیگه و هاکذا نرخ خوراک 3 برابر کمتر از نرخ امروزه بود و حالا باشد پول فرستاده مردم 3 برابر کمتر از اون سالها است. مردم چگونه میتواند ذخیره کند؟ از کجا میتواند ذخیره کند؟ حالا اسدالله را پرسیم. اسدالله بفرمایید. اسدالله هستید؟ لطفا سلام علیکم. و علیکم السلام. سوزن تیجه نکه شوکت. شکر بفرمایید. الو. شکر بفرمایید برادر. هستیم، ما صدای شما را شنیده ایستادیم. اسدالله ما صدای شما را میشنویم. تو اسدالله سلطان گپ زنید. سلطان صدای ما میاد؟ الو. هست صداتون گپ زنید. اسدالله خواهش میکنم دوستان وقت دیگران رو نگیریم. اینجا ببینید چقدر مردم ما را انتظار هست. میتوانید از نو وارد شوید، میکروفونتون رو خوب کنید. حالا سلطان بفرمایید. سلطان گپ میزنید یا نوبت رو به دیگران تیم؟ سلطان هست؟ میکروفونتون رو فعال کنید. سلطان میکروفونتون فعال نیست. سلطان مهاجر بفرمایید. مهاجر میکروفونتون رو فعال کنید بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بفرمایید برادر عزیز. همین ما یک قید کردنی بدون که همین وقتش دا گفتن که سهمیه بگیرین، برای روغن سهمیه بگیرین. همین قدر مردم که سهمیه گرفت همین گیجوش گفتن دوباره برمیگرده به نزد مردم همین سهمیه گرفتشون. روغن ساز شد، سویت روغن گیجو رفته است که با گفته است که سویت قیمت می شود در تاجیکستان. ای پیشینه دیده. برادر عزیز در قاعده سهمیه گیری هست. حالا وقتی سهمیه گیری مردم رفت سهمیه رو از همون جماعت ها و دیگه و هاکذا پول دادن خریدن. هیچی نپرسیدن از سهمیه فروش، هیچی نپرسیدن این سهم من چگونه برمیگردد، کی به فایده میدراید، کی فایده میگیرد. ایرا مجبور کردن، مردم مجبور کردن که سهمیه بخره. به هیچ یک سهام حق ندادن که اقلا پرسد که این پولش کی باز میگردد، کی فایده بینی رو سر میکند. نپرسیدن. سهمگیری قاعده خود را دارد. همین میگن پیامبر صلی الله علیه و یک حدیث دارن، لا یلدغ المؤمن فی جوهر مرتين. میگن یک شخص مؤمن مسلمان از یک چقری دو بار از گشتم گزیده نمیشه. از داخل یک چقری مؤمن مسلمان رو دو بار گشتم نمیگذد. یک بار گزید تمام توبه میکند دیگه و چقری پا نمیخلد. این مردم ما باید چیز دیگر هم قید کردن اینجا. فریبش رفتم میگیرن، فریب دادم میگیرن، به فریبش رفتم میگیرن. همین خیلی یک چیز دیگر را قید کردنیم در اینجا. بفرمایید. همین پرزیدنت ما تاجیکستان همین رحمانوف نمیتونه که یک بار بروی در همین افیرا قطعی همین مردم گپ زنه. همین امکانیت ندارن گپ زدن ده. برادر گوش کنید برادر. مایل مردم اقلا گوید که 12 نفر ژورنالیستان همین رسانه‌دارهای نماینده‌هاش قبول کرده گپ زند. مایلش ما راضی همین نمیتونه. اگر نه چه خیلی پیشوایی میکنه، چه خیلی پرزیدنتی میکنه. نماینده‌های رسانه‌ها برای یک همین گپ زدن اقلا وای گویدن ما راضی. به همین وای گویی نمیبرید برادر. شما به مردم گفته ایستادید.
نه خطی در همین کانال شما یک بار داخل شده همین خطی شما یا که خطی خلق شد صحبت کنم برادر از شما بسیار بد طلب کرده شده. مایلش رئیس جمهور یک وزیر قطاریش برایت حالا ما درباره کارتوشکا گفته شدیم که عمرتون دروغ نوشته شده بوده است گفته شدیم. یک وزیر قطاری برایت یک انبارهاش نشون داد بین مخی مایل رئیس جمهور یک انبارهاش نشون داد بینیم چی کارتوشکا هست می نیست می 1 میلیون تن نه مایلش 10 برابر کم 100,000 تن کارتوشکا دارد یا ندارد. یک بار بر رسانه ها روان من اینجا 100,000 تن کارتوشکا ذخیره شدگی است یا فلان هزار تن سبزی ذخیره شده است گفته یک نشان تیان داخل مایلش رئیس جمهور ما راضی هستیم ما بسیار چیز بسیار بد طلب نمیکنیم برادر عزیز. همین چیزی که الیمنتر یک چیزی معمولی هست که در بسیار کشورها رئیس جمهور میبراید به سوال مردمش جواب میدهد به سوال خبرنگارها جواب میدهد. در اونجا نه فقط خبرنگاران داخلی بلکه خبرنگاران خارجی میایستند میپرسند که چیکار کرده ایستادی این خیلی گپ زدی این نشد انا این خیلی گپ زدی این خیلی نشد. من همین گپ رئیس جمهور می خودش گفته ایستاده است در پیام همین سال است که من 12 سال پیش گفته بودم که 2 سال ذخیره کنید 12 سال باز مردم 2 سال نه یک ماه ذخیره کرده نمیتونند. همین خیلی میگن تو همین جوانان آینده وطن ملت اید. جوانان میگن آینده وطن ملت اید. جوان تا 18 ساله را میرسه مکتب تمام میکنه میآید روسیه در کار میکنه چه خیلی وای آینده ملت وطن شود. بله حالا ببینید دانشگاه تمام میکند رسیه میبوید. بله همینجا گپی رئیس جمهور یک بار دیگه درباره همون اروپا گپ زدگیش مونید خواهش میکنم. حالا گوش کنید من یک چیز دیگر دارم همین برادر از اخوان برادر گپ دیگر دارم یک بار دیگر گوش کنید. حالا اینجا 1400 نفر شدن تماشابین ها خواهش میکنم لایک رو پخش کنید اینها ندیده بودن مردم یک بار دیگه گپ رئیس جمهور رو گوش کنید در آخر چی میگه. پایتر میسم شکرانه ما اونقدر دشواری و وزمینی که حالا در اروپا دیگر منطقه‌های دنیا است اون در نرسه پروردگار مردم تاجیکه دیگه دیدیم که کی کفالت داده میتوند در اروپا شنیده تماشابین عزیز یعنی انسان حالا با مشکلی هایی که در اروپا آمدگی است تاجیکستان با مشکلی ها با کریزیس ها رفته رسیدگی نیست. من خیلی از تاجیکستان اما شما گفته ایستادید که دانشگاه رو تمام کرد به روسیه مهاجر می شود. اروپا رو ببینید اروپا چی حال دارد برادران عزیز. در اروپا مثلا گریم در لندن در بریتانیا کبیر بیش از نصف تجارت رو یعنی زیاده از 50% تجارت رو ختم کنندگان نو یا مهاجران آغاز میکنند. مهاجر رفته در بریتانیا کبیر بیزنس آغاز میکنند. بیزنس بله ختم کننده برای در تاجیکستان ما بیزنس نمیشه وکدا مهاجر صبر کنید برادر سر میکنند. بعد صاحب کاران با نفری که مکتب رو ختم کرد به صاحب کاری یا به تجارت به یگان نمود بیزنس به یگان استحصالات حواس کرد بیزنس پلان نشان داد حکومت سرمایه گذار دقتش به همین بیزنس پلان جلب میکند میگوید که من همین خیلی بیزنس پلان وجود دارد مرحمت بتوانی همکاری کنی سرمایه گذار را با صاحب کاران نو روبرو میکند. در تاجیکستان چی؟ در تاجیکستان تمام میکنی مهاجر میشوی کوچه رو این بیچاره فلان 100,000 صرف کرده هر سال از ذخیره پدر و مادرش از ذخیره زمستانه پدر و مادرش کنده تحصیل کرد باز بیچاره میرود مهاجر میشود. چگونه ذخیره میکنه؟ حالا عمرعلی را گوش کنیم. عمرعلی بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بفرمایید. سلام خود را به بینندگان و شنوندگان این برنامه شما میرسانم. خب در این خیلی موضوع خوب برادر
مدینه فراد اون چیزی که من میخواستم در اینجا قید کنم همش گفتم و میخواستم یه دو چیز دیگه را اضافه کنم. باور کنید برادر شفقت، نه فقط در ناحیه ظفرآباد، من هم کلثوم هم خدمت ها هستم، از عینی، از هشت، خب حتی از مسجد، از دیگر ناحیه های ولایت سوغد و ختلون، دنغره، هم اینجاها تلفن میکنم پول روی که رسیه برایم، تلفن میکنم پول روی که رسیه برایم، میگم شما دهقان بچه زمین داشتین 2 گکتار 3 گکتار 10 گکتار، میگه عمر نیست، حاصل نمیشه، همش قرضدار تای قرض مونده. میگه برادر چیکار کنه؟ من گفتم یگان جو نرفتیم مثلا دعوا کنیم بگیم که خیلی مود عمر نیست، خیلی مثلا یگان سکواش یگان بای کنم مثلا تو که شما کار وایتون با فعالیتون با پیش بریم. میگه نمیشه. من میگه کجا رفتیم؟ میگه هیچ کدوم نمیکنه. بعد برادر درباره مهاجرت، همه مهاجرت بی ثبوت نیست. به خدا قسم هر یک مهاجری هست که دیپلم عالی قطعی، دیپلم سرخ قطعی بیچاره آمادگی های رنگی ما وری میساخه ما دیپلم میانه های آمادگی سترویکه در کار میکنن، آمادگی رحم رو با همه خیلی کادر بهترین من دیدگیم که همه خیلی سخنرانی میکنن. برادر شفقت من باوری کامل خطی گفتم میتونم که در پارلمان به مثل خیلی جوانو سخن کردن نمیتونن. ولی اول سخنایی که شما گفتین توی رئیس جمهور گفت مثلا ما با اروپا برابر نشیم، این چی؟ یعنی ما با لندن و از نیویورک و از گرمانی نمو پیشیم با فکر خودش. سبحان الله، این یک بدبختی، یک حسروی. یعنی ما یک بزرگ قول شدیم که حکومت این موده یک آدمی سالم عقل میکردگیش نیست، مردم خوک زدن نیست. حالا داوی تفکری خوک زدن، تفکری رئیس جمهور در همان سالهای اتحاد شوروی باقی موندگی. برای چی؟ در سالهای اتحاد شوروی نامعقول کدی احمد، نامعقول کدی صبر کنید. حالا ببینید در دو بنیگه دارد خواهش میکنم دیگر رو خواهش میکنم برادران عزیز کس به نوبت گپ زنیم. خواهش میکنم مختصر کنید. برادر اصلاح خواهش میکنم. تفکر رئیس جمهور در تفکر صلح‌های اتحاد شوروی باقی موندگی از وای زیاد شدگی نیست. برای چی؟ نامعقول کردی. برای چی؟ کسایی که به نوبت گپ زده شده است خواهش میکنم پایین فراوردمان مالش بیرونشان نکن، یگان چیز شاید گفتنی باشن. برای چی این خیلی است؟ برای اون که ببینید از اروپا تاجیکستان بهتر بود است، شرایط تاجیکستان بهتر بود. با شکرانه کنیم که به حالت اروپا رفته نرسیدیم. اونجا چقدر مشکلی ها شده ایستاده است که در تاجیکستان مشکل نیست. ببینید بگذار چنین باشه. حالا ببینید در زمان اتحاد شوروی مردم به خارج نمی‌آمد، خارج را نمیدید و مردم در همین یک روحیه نگاه می‌داشتن که گویا بغیر از همین SSR دیگه تمام جهان تمام در عصر میانه زندگی میکنن. حالتشان بسیار بد است، حتی بیناهای بلند آشیانه را ندیده‌اند، بسیار حتی با کفش‌های دریده و نیم گرسنه زندگی میکنن. همه جا جنگ و جنجال است. همین تینجی امانی آسایشتگی فقط در همین اتحاد شوروی است و خلاص. و مردم را در یک واکومی اینفورماسیونی نگاه می‌داشتند. حتی خبرهای خارجی گفته نمیشد در اتحاد شوروی. خبرهای خارجی را فقط بدش را میشنیدی، نیکش را نمیشنیدی. و حالا هم این رئیس جمهوری ما به این باور است که مردم درباره اروپا هیچ معلومات ندارد، همه خوبی در تاجیکستان است. اگر گوید مردم باور میکنند. در همین حالت قرار دارد رئیس جمهور. فهمشش همین قدر است. همین رئیس جمهور حق معنوی رئیس جمهور بودن رو داره. حالا برادران عزیز اسدالله شما گپ زدن میتونید؟ نوبت شما گذشته بود برادر. اسدالله میکروفونتون رو فعال کنید. میکروفونتون رو فعال کنید اسدالله. از استودیو میشود میکروفون اسدالله رو فعال کرد. میفرمایید اسدالله. سوزه تنجه نکه. الحمدلله بفرمایید برادر عزیز. سلام علیکم اکایشم. و علیکم السلام و رحمت الله. اوز مامیا میآید. مسئله همی ذخیره در سکسیا میگن، در شهر میگن. شما در اصلی چند زندگی کسین که گاراژ هم مثال میورین، انبار از مثال میورین؟
در عصر چند زندگی؟ عصر 21 بعد مقصد در شهر نگاه که یک کودک یک تلفن داره 1000 سوم 1500 سوم هر خورن هم برای گپ زدن سومکو سوما هم در خونه ذخیره کرده میشوه بانک هم ذخیره کرده میشوه. این مسئله شهرش مسئله دهاتش مردم ما بازی فقط رو بر روسیه آوردگیان چون که روسیه وقت کار کردگیان تیار خوردگیان دیگه کار نمیکنن. اگر همون زمین های هست همون زمین رو چی با که دست زمین انگور بفر مقصد ای کشاورزیش ای انگور همش میافتن میخوردن. این حوضی نمیکنن عیبی مردم ایجا عیبی مردم ای روزای آب هستن همش هستن نمیکنن. انگور شخصا در دهات ما 100 هکتار از زمین ای 100 هکتار 10 هکتارش اوسیل متر دیگه شن نگاه نمیکنم گندم میکنم و بانشا علف هم میدرایدن. اینم شما میخیزید من نمیدونم حیران میشم که ای دور مثل موازیت درن نمیدونه که مردم چی خیلی حالا ده های مردم ما برا ببین روز در 4 سوداگی چون که مکتب همه رسیار میکنن مردم دمی جهان چی با در شرایط در مشته حوزی نمیشیده چی با او چه مشته حوزی نمیشیده میشوه برای که حوزی در سر قدرت یک خونخور سوداگی برای نمکه نمیشوه. شما برادر عزیز سوالا بنابرای یک سخن گپ زنید یک سخن. بخیر وزیر در تاجیکستان قرار داری؟ این برادر دست همین ضعیفی اینترنت همه چی را روی خودش نشان میده فهمیدی؟ همین ضعیفی اینترنت خودت همه چی را روی نشان میده. همه چی را دامین در جایی که ما مثلا اینترنت خودش همین خونه دست در همون سنتری هم دوشنبه هم اینترنت نیست اخی چی میتونیم بحث میکنیم؟ شما دا اگر که جناب یالی بخیزه برا بلا بگیره بخی فلانی بخیز برا بک بعد میگه که یک کور نداره بلا گرفته مردم خیزون نیست. خبر اکرام نالات خبر هم جناب کاملا فهمیدی؟ اسدالله افسوخان هرش پوی فرد فکر شما اسدالله سوقی افسوخان هرش پوی اصلاح گپ زنید اصلاح گپ زنید. السلام علیکم. و علیکم همه نفرانی که در استودیو هستن سلام خود را میرسونم و امیدوارم که یک تاجیکستانی خود در داخل خود در بیرون وطن باشند همیشه در فضای و دوستی بردوام اقامت داشته باشند. و برادر عزیز شوکت محمدی شما در آغاز برنامه در آغاز همین سخن وقتی که من داخل استودیو شدم یک بسیار هم حدیثی از جناب رسول الله آوردید و گفتید که در یک غار انسان را یک مرتبه کژدم میگذرد و کسی که خیلی که در تاجیکا با یک مقاله دیگر هستی مرگزیده از ریسپانی الان میترسد میگن و هر یک بار اشتباهی که کرد در دفعه دوم دارد هوشیار میشد زیرک میشد فریب نخورد و خطاگی نکند. و البته همین سخنهای شما رو من میتوانم به مثال آن بیارم که تاجیکای ما در حقیقت هم ما یک بار فریب خوردیم ما یک بار به دامی دشمنای ملت تاجیک وارد شدیم و دشمن داخل میشد دشمن برادر اصلاح صبر از موضوع بیرون نبروید اب موضوع بیرون بروید شما از سوده بیرون میکنم. باشد قبول من در داخل موضوع دارم صحبت میکنم. درباره ذخیره من در داخل موضوع دارم صحبت میکنم خواهش میکنم همدیگه را احترام کنیم و گوش کنیم. همدیگه را احترام میکنیم فقط وارد موضوع شوید از موضوع بیرون شدید از استودیو بیرون میشوید. من همین در داخل موضوع گفته ایستادم که شما امروز در موضوع با همون دروغ و بهتان و نفرانی که شما داخل موضوعتان کرده هستید با هر یک دروغ و بهتان توانسته ایستادید و امروز کوشش کرده ایستادید هرچند که نمیتوانید مردم را فریب بدهید
وقتی که اگر موضوع شما درباره از ذخیره باشد، موضوع شما درباره دروغ بودن بعضی از آمار اینجا سخن میکنه، لیکن نفری که میبراید درباره رئیس جمهور دشنام میدهد، شما همین نقطه رو گویا که داخل موضوع و به آن نفر هیچ چیز نمیگوید. لیکن یک نفری که میبراید با شما امروز مبارزه، خواهش میکنم یک دقیقه، خواهش میکنم شوکتی محمدی، امروز در حقیقت نه تنها در تاجیکستان، امروز در تمام دنیا امروز مبارزه اطلاعاتی هست و امروز شما همچون گویا که خودتان رو مخالف می‌حسابید، لیکن در اصل مخالف باید برنامه مکمل داشته باشد که وقتی که یک عیب، یک نقطه رو کمبودی رو بگوید، در برنامه او همان نقطه افضلیتش باید نشان داده شده باشد. در هر یک برنامه شما وقتی که درباره دوزخ شما می‌پرسید، شما این برنامه مکمل ندارید. برادر عزیز، برادر عزیز، من اگر باز هم دور دراز تا موضوع رفتن یک ساعت صحبت کردو به موضوع داخل کردن نتوانید، من شما را از استودیو خارج میکنم، چون که ببینید چقدر نفران انتظار هستند. شما درباره ذخیره 2 ساله گپ زنید، امکان دارد یا ندارد؟ شوکت جان اجازه میکنم؟ بله امکان دارد و من خواهش میکنم با شوکتی محمدی برادر فراد آدینه ما صحبتمون به انجام برسونیم، بعد هر یک سوال شما باشد من دارم جواب میدم. نه شما صحبتتون با موضوع اصلا داخل ندارد. یک در اول شما در داخل موضوع میکنم و نهایت کنید سخن کنید، خواهش میکنم احترامتون ندارید. برنامه رگلامنت برنامه تون رعایت کنید. حالا صبر برادر رگلامنت رعایت کنید. خواهش برادر عزیز اسلام، من نومی حالا فرهاد جان صبر، لطفا صبر کنید. برادر اسلام، شما بتوانید درباره موضوع صحبت کنید یا نه؟ بله میتوانم. بفرمایید. و حجم محصولاتی که در دوام 2 سال باید مردم تاجیک چخیلی که رئیس جمهور اشاره کردن باید ذخیره کرده باشند، در تاجیکستان امروز در پاییزی معین قناعت بخش کننده امکان دارد و هستند محصولات های غذایی که آن در دوام 2 سال میتوان ذخیره کرد. به مثال که گندم را ارد نکرده در حالتی گندم بودن در خیمه های یعنی معین میتوان که آن را ذخیره کرد و شالی را همچنین هم به مثال که برنج نکرده در حالتی شالی میتوان که در دوام 2 سال خشک کرده آن را چیکار ذخیره کرد. لیکن بعضی حجم محصولات های هست که محصولات هایی که نمیتوان در دوام 2 سال آن را ذخیره کرد و نظر رئیس جمهور هم درباره این سخن را گفت. پیشگویی همین گونه بود که 2 سال وزنین، عموما نه 2 سال، همین حالت پاندمی که آمد میتوانست یک وزنینی را بالای جهان بیارد و در حقیقت این سخنهای رئیس جمهور سخنهای اقدام و سری وقتی بود و یک آگاه کرد ملت تاجیک، تمام مردم تاجیک را که برای که به وزنینی ها دچار نشود باید غم خودش را بخورد و باید در زمین کار کند. باور کنید شوکتی محمدی و فرهاد آدینه، امروز شما در تاجیکستان با علاقه باشید، همین زمان جهان شوی مردم ما را مجبور کرده است که اینجا برادر گفتند که آب نیست و دیگر امروز آب هست، زمین هست، لیکن مردم ما اکثرا در از زمین کار کردن، ما خودمون رو باور کنید به دیگر ساحه گرفته شدن، در زمین کم کار میکنند. حتی ترغیب میشود که شما در زمین کار کنید، باغ دارید بنیاد کنید، لیکن متاسفانه امروز در همین زمان جهانی شوی و رسیدن گویم به یک زندگی شایسته، مردم ما از زمین کار کردن حرکت دارند، خودشون یک دوری میجویند. تشکر. بفرمایید برادر فرهاد. گوش کن اسلام، من نام نسب خود تکینه نویستی دیگه نمیدونم چه باید احترام کنیم. همین نامی که موندی اصلاح دیگه اصلاح میگیم تا. خب شما در کجا زندگی میکنید؟ شهر یا دهات؟ من در شهر خوجند. خب بسیار خوب. شما در شهر خوجند امکان دارد که زمینی نزدی حولگی استفاده برید و دهخانه کنید؟ البته که در شهر خوجند در خانه‌های بلند آشیانه نه، لیکن امروز که خانه‌های نزدی زمین‌های نزدی حولگی تقسیم کرده شده است و مردم خانه‌های اقامتی دارند، در آنجا البته که امکان هست و 6 سطحی زمین چی میشود، هر کس از روی امکانات خودش البته که میکنند. بله گوش کن اصلاح گوش کن. من در دهات کلان شدگیم یه افسانه‌ای که تو میگی برای من نمیگذره. برای چون در دهات بگذار اگر شما 6 سطح 20 سطح زمین هم داشته باشید،
تو میتوانی در 10 ساعتیش کارتوشکا اگر بخوری، در 10 ساعتی دیگهش پیاز یا سبزی بخوری، دو نمودی محصولات میتونی از خودت بگیری. یعنی که در 10 ساعتی کارتوشکا بخوری و کارتوشکا استحصال خوب بتیار، تو میتونی ذخیره یک ساله کارتوشکا تا نگاه داری. اونم تا آخرش هم نمیشتد کارتوشکا. من 30 سال عمرم در دهات گذشته است، من یگان سال یاد ندارم که ذخیره کارتوشکا این سالمو تا سال دیگر گذاشته باشم. البته که در بین میپوسن، تو مجبور میشه که در بین اون رو یا که بروری. تو در بهار الکه ما میرویم اما تخمی رو با میخریم، از خودمون نمیمونه چون نمیستد میچی. این افسانه که شما و رئیس جمهور میگید برای آدم بیسواد است، برای مردم تهجایی فکر و به همین سوالی که شما داده اید من جواب بگم. گوش کن. مردم عادی فکر و برادر فرهاد اودینایف، برادر اصلاح به هر دوتون تشکر. حالا زنگ از واتساپ ایمو همین خیلی اومده ایستاده است که به هیچ گفتار راست نمیباید. یک زنگی از ایموی واتساپ قبول کنیم، بعد باز به استودیو برمیگردیم. یک زن از واتساپ. حالا گوش کنیم چی میگویند. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. شکر شما نگذاشتین، سلام هستین. من حیران روز همی بحث شما درباره چی رفته است. یک چیز باید ما هممون درک کنیم که ما زمینای وسیع داریم. 2 ساله ذخیره ما تامین هست. هر یک شهروند تاجیکستان 2 ساله ذخیره هست. ما بسته از اون که در کدام منطقه زندگی میکنیم، خود در دوشنبه باشه، خود در خوجند باشه، ما تاجیک مطلوبات داریم. تاجیک مطلوبات تامین کرده است بزرگویا. تمام مثال محصولات دیگه عضوقواری خدا را شکر در تاجیکستان پره. ولی نشده که تاجیکستان در هم چیز کمچین باشه یا که مثالمون نیوه. این بحثی شما اساس نداره. حوضی این بحثی که شما 2 ساله ذخیره میگید اساس نداره، چون که خودتان بینید ما بازارم زمین های کلان رو جمع مردم. تشکر به شما برادر عزیز. یک زنگ را از ایمو قبول میکنیم. تشکر برادر. الو از ایمو گپ زنید. الو سلام علیکم اکا. و علیکم السلام و رحمت الله. اکا جان احمد سوزین سلامتیون خوبه برادرها که در خیلی امیدوارم شما همه وقت خوب باشین، الله نگهبانتون باشه. امو کسی که از وطن دفاع کیسه ممکنه قطعا یک دست صحبت کنم. معلش بفرمایید. با کدام؟ با کی؟ اون امو کسی که از وطن دفاع کرده است بود کوز یک کمتر پیش. اصلاح؟ بله هستن همینجا. بفرمایید. سلام علیکم اکا اسلام. اصلاح هستن. اصلاح اکا اصلاح سلام علیکم. شما برادر فرزند مسلمانی نه؟ الحمدلله با فکرم. الحمدلله. البته شما همی پیشوای ملت همچو یک نمی پریزیدنت میگن همچو یک پیشوا قبولش میکنی خود یک مسلمان او را میشموری خود. برادر عزیز اولا پیش از اون که من به این سوالتون جواب دهم اینجا گفتن که از موضوع بیرون نروید، موضوعشون کارتوشکای سبزی بوده است. بعدا درباره جناب ولی وقتی که سخن میکنید البته من رئیس جمهور همچون یک شخصی مسلمان حساب میکنم و اگر از روی معلومات‌های دولت‌های اسلام باشه در قطار مسلمان‌های بهترین دنیا این نفر یک شخصیت شناخته شده است. این رو من نگفتم، یک توجیه نگفته است. یک نفری که شما یگو مراد پرزیدنت شد مسجد رو اومدگی است در حیاتش. خواهش میکنم نفری که از ایمو زنگ زده شدید خواهش میکنم وارد موضوع شوید، اگر نه شما رو خارج میکنید. فهمو این در مسئله کارچکا و پیاز میگن که در تاجیکستان همه چیز که قیمت های همه چیز محصولات دهقان عذاب میکشد، باید عذاب میکورش جمع میکنه محصولات یک هم دهقان یک فایده نمیبینه و فایده را کی ایوالو میبینه. تشکر به شما. خلا برادران عزیز اینجا سلام علیکم آقای شوکت جان. گفتند یک نفر انتظاری خیلی انتظار هستند و فکرم همین انتظار بالا بردار. آقای شوکت جان سلام علیکم به شما، سلام به تمام تماشابینان. میخواستم برادر اصلاح یک هم صحبت شویم. بفرمایید. همین برادر اصلاح درباره همین ذخیره ها گپ زد. مثال ذخیره ها همین حاجی آدم‌ها یک ماه ذخیره روزگارشون گذراندن در ندارن. 2 ساله ذخیره را با کدام مبلغ ذخیره کنن؟
همین سوال در جواب داره نمیودم. اصلاح شما به سوال شد. سلام علیکم. اولا اکای انتظاری اینجا نامناسب بشون چی شدگی هست، معرفی شدگی هست. بعد گفتید مردم امروز مبلغی ندارند که ذخیره یک ماهه و چگونه میتوانند ذخیره 2 ساله داشته باشند. و اشاره به چی است برادر عزیز؟ مبلغ 2 سالتون نگفته است که در صرف شما جمع کنید که در 2 سال چقدر مبلغ صرف میکنید. اینجا سخن درباره آن میرود که امروز در تاجیکستان زمین ها هست که ما باید کار کنیم و میگه که شما در همین زمین ها کار کنید، ذخیره 2 ساله مجموعه محصولات هایی که میتوان در دوام 2 سال آنها را به یگان ضرر از بارش و از دیگر، یعنی گیم آن میتواند که 2 سال ما ذخیره کرده توانیم، میگه همین رو ذخیره کن. دیگر شما مبلغی که میگید آموزگار با معاشش زندگی میکند، یک نفر دیگر از استاپولی زندگی میکند، این پول 2 سالته نگفته ذخیره کن. این گفته ایستاده است که شما از حجم مجموعه محصولات های غذایی در دوام 2 سال که میتوان ذخیره کرد آن رو ذخیره کرده باشید. برادر حالا خواهش میکنم اینجا بسیار یک فریب سخت رو به برادر من سوال ما جواب من نگرفتم که انتظاری خواهش میکنم. همینجا برادر اصلاح یک فریبی کلام کردن. اینجا برادر اصلاح اینجا تقریبا ما را 2000 نفر تماشا کرده ایستاده است. اگر اویلوی تماشا کرده ایستاده باشند تقریبا 4-5 هزار نفر تماشا کرده ایستاده است. شما حاضر این صدای شما ثبت شد برادر عزیز. حالا ما تکرارا بریده با میمونیم این صدای شما را. شما مردم را فریب کرده ایستادید و سخنهای پرزیدنت را نادرست تفسیر کرده ایستادید. و گپتان جواب میدید برادر عزیز؟ خب کدام سخنها رو ما اینجا گویم که به اینوبت نگرفته ایستادیم یا نادرست تفسیر کردیم؟ خواهش میکنم پوری تر گپ زنید. کدام مسئله نظر دارید برادر عزیز؟ تشکر به شما. گوش کنید برادر عزیز. همان جمله که آخرین بار ذخیره 2 ساله رو چقدر ذخیره میکردیم یک بار دیگر گویید. ذخیره 2 ساله رو گفتیم که یک بار دیگر یاد دید. اینجا برادر انتظاری به ما سوال کردند که مردم نمیتواند که گویا که از مسئله مبلغ سخن کردن. من گفتم که شما امروز کار کرده ایستادید 2 سال ما، یعنی ما گفتیم در زمین کار کنید و حجم همون محصولات غذایی که ما امروز داریم ذخیره کرده میتوانیم آن را ما باید ذخیره کنیم و در 2 سال من بعد برای که در دنیا یک وضع‌بینی میشود پیشنهاد شد برای از همین وضع‌بینی با سری بلند برآمدن و یک زندگی خوب رو برای فرزندان مهیا کردن به همین کار ما باید کوشش کنیم، در کدام سمتی نباشد. تشکر. رئیس جمهور 12 سال پیش کرونا ویروس رو خواب دیده بود می؟ من این سخنی که شما امروز به نوبت گرفته ایستادید، فرض کردیم سخن رئیس جمهور شما اگر به نوبت گرفته باشید و گوش هم کرده باشید، من از آن سخنرانی که رئیس جمهور 12 سال پیش کردن اینجا آن نقطه رو اشاره نکرده ایستادم و سخنی که در حقیقت هم در همین لحظه های وضعی این نه تنها یک بار و 2 بار در دوام 2 سال اخیر چندین بار یک بار دیگرمون همین برادر گوش کنه. یک بار دیگرمون اگر در یاد داشته باشیدان من یک اندیشه را 12 سال پیش بیان کرده بودم. شاید بسیاری ها در این یا یک چی حاضر قبول کردن یا یک هم خیلی بسیاری حتی بعضا سیاستمداران از من پرسیدن چرا ایمالش شما این چیز گفتی؟ 12 سال پیش بود. من مردم تاجیکستان مراجعت کرده همین پیشنهاد کرده بودم که کوشش کنید که در هر یک عائله ذخیره 2 ساله مواد غذایی باشه. باید داریم. آن همون دا آمدیم. الان همین سال نتیره ما زمستان این سال دیگه آمدیم. بینید این بدبختی را شنیدید برادر عزیز؟
و برادر عزیز شوکتی محمد حقیقت گوش کنید اینجا سخن گفته ایستاده از جناب عالی و من همین نقطه رو گفتم که در دوام همین 2 سال اخیر من از زبان خود رئیس جمهور در شهر خوجند که در ملاقات شرکت داشتیم همین سخن رو بازم تکرار کردم. در حقیقت ببینید این یک خیرتمندی یک نفر انسان است که آدم رو آگاه میکند و پیش هم گفته بود است امروز هم میگه پس اونم وابسته به وضع منطقه و جان دارد بیان میکند. برادر عزیز خیام دین، برادر عزیز گرامی خیام دین، همین جا ببینید رئیس جمهور خالبین است، بخشی است. الو و چی بود و پیشگویی میکرد؟ گوش میکنم این خیلی میشود 41 و 45 میشود. نامش چی بود؟ الو وانگ است. کی است رئیس؟ برای همین برادر عزیز حاضر ببینید. الو میدین برادر عزیز خیام میدید من شما رو از صدایتان میشناسم. اکا شوکت 1 مینوت اکا جان بخشش 1 سکوند 1 سکوند اکا شوکت 1 سکوند مرا اجازه تین صحبت ادامه میدیم. حالا برادر از یک نفر پشتیبانی میکنید خیام میدین که تمام کمیته امنیت در دستش، وزارت دفاع در دستش است، وزارت کارهای داخلی در دستش است، در دفاع شما است. شما نامتان رو تغییر میدید میبیوید در پشت پرده گام میزنید. شما رو چی مجبور کرده است برادر عزیز؟ بیایید یک صمیمانه صحبت کنیم. شما که یک شخصی باور کرده همین حکومت هستید، خصوصا در ولایت سوخت خیلی آبروی اعتبار خود را دارید. سخنور اوانگارد حسابیده میشوید. چه عذابتان کرده است به شما که از باطل، از دروغ، از فریبی نظر مردم، از بچشم مردم خاک پاشیدن شما دفاع کنید؟ شما خودتان میدونید که شما خودتان ذخیره یک ماه ندارید. خودتان میدونید در خاندانتان ذخیره یک ماه نیست. خیلی شما گپ میزنید و همین سخنهای پادر هوا را. شوکتی محمدی برادر عزیز از اونه که شما گفتید که برادر عزیز شوکتی محمدی با شما ما وقت دیگران را بسیار گرفتیم و در برنامه دیگر با نام خودتان وارد میشوید و این گونه به چشم مردم خاکپاشی را بس میکنید و واقعیت را میگویید. اکا شوکت همین پدرنالا تبگو автомат در دست میدونن چه گریه میکردی؟ این جوانمر نیست، این یگید نیست، این هم خدمت یا بناموس چوب. از خواهش میکنم برادر اسدالله بفرمایید. برادر اسدالله. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. میشنوید مرا؟ میشنویم شما را. درود و سلام خود را به همه تماشابینان میرسانم. امیدوارم که همه خوب هستند. درباره موضوع چی گفتنی هستند؟ ذخیره میگن اوزی یگام حاضر امی توجیکستان یک نظر کنه خونه هر یک خانه برید نانی خورده ندارن. از کجا 2 سال ذخیره؟ اولش این دویمش که این ناممکن است که 2 سال ذخیره از کجا گرفتن؟ این 2 سال ذخیره گفتن. اگر انسان عقیده داشته باشد، عقیده نزدیک به الله باشد، هیچ وقت این سخن یکمش نمیگه. الله تعالی میگه که همین روز زندگی همین خوراکت باشه، اگر فردا خودش الله پادشاه. یکمش اینه. دویمش که در تاجیکستان همه میدوند که یگان کار نیست، زندگی همه مشکل است. از کجا این 2 ساله توی یک هفته اینه یک روز خوراکش نمیو مردم؟ از کجا میگن که 2 ساله؟ این همه این دروغ است، این همه این ناممکن است، این همه شک آوردن به الله است. همین رو گفتنی هستم. تشکر باشم. زنده باشید. عزت الله بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کشفت و تماشابینان، در آیدی موضوع گفتنی هستم که در کیهو ذخیره دارن. کیهو ذخیره دارن اکای شوکت میدونه که همه وقت ما میدونیم توی 30 سال شد همه آدمایی که پولدار ذخیره دارن، همه آدمایی که تجارت میبرن، همه آدمایی که مردم فریب میکنن، از دست مردم پول میگن، همه
70% мардум захира 2 сола чӣ кунанд, чӣ тавр? ва ҳар сол ҳамин барномаро мо кадан мегирем, ин мушкилотҳо омадан мегирад, лекин ҳамин мушкилот ҳал намешавад. Барои чӣ ҳал нашуд? Ҳамина мо бояд назуда гирем. Барои чӣ? Барои чӣ на озуқаворӣ мебуранд аз тарафдорӣ мекунанд ки он вақте ки ва ё дар хонашон хӯрда пӯшидан доранд, не ки шахсони дигар аксарият 70% Тоҷикистон надорад. ҳоли зимистон аст, нарху навои света бинед, нарху навои сӯзишвория бинед. ҳоли нархи навои сӯзишворӣ қимат шуда ки ангиш қимат мешавад. ҳоли об надорем, свет надорем мешавад. ҳоли чӣ гап? Инора корора ҳамаш аз сиёсатшиноси дар парлумон ин корора бояд ҳал кунад, не ки ин корора ҳал кардан наметавонанд. Акай Шавқат, мо чанд сол шид ин барномаро гуфтестем. Ягон беҳбудӣ шида камқа. Ягон ташбур омад. Ино мебуранд фақат пештубонӣ мекунанд, хокпӯшонӣ мекунанд, чишми мардумам мепӯшонанд. Як бор рафта аз парлумон хонаи мардум тахтах кунанд, чӣ ҳамин сол захира кардӣ гӯянд дар ин таътиш 45 сомон кади куҷо захира карда мешавад? 45 сомонӣ захира карда мешавад? Намешавад 45 сомон кади захира. Вай кӯдакша хӯрона, вай орд хара, худаш ялинча орд 240-260 сомон ака. Куҷо ки захира мекунад? Як моҳашона захира карда натонистест янака. یک نفقه برای همین من گفتن 4-5 فرزند دارد، نفقه خور است، 250-300 سومونی معاش میگیرد، یک خلط آرد 300 سومون است. بله، برای همین میگم که این کار همین خیلی میگن در پارلمان ما میبرن یک سخن میگونن و تمام ایا چون برو وردن فکری مردم نمیکنن که اینها مردم از کجا میوه. اینا درآمد خیامیدیم درآمد اینا برادر همین شخص که حاضر گاوس اسودا بود برادر خیامیدین. من سوال با همین برادر دارم. اکا شفقت ممکنه یا؟ مالش میفرمایید. بله، آزی تو در کدام در تاجیکستان در کجاش و استقامت داری مثلا؟ همین از در برادر عزیز سلام علیکم. عبدالله به فکرم سلام علیکم اکا. اولا پیش از اون که همین سوالاتم جواب دادم جو شوکتی محمدی ادعا کردید که گویا من برنامه خدام نی بعدن به ویدیو سخن دارم. به همین مقصدی که من در خانه بودم اولا بعدن به معنای که اینجا هر گونه نام گذاشته. اگر من میترسیدم چندین مراتب همین خیلی روبرو صحبت داشتیم. من ترسی از هیچ کار، من فقط از خودم میترسم. بعدن صمیمی اینجا بحث است. ما در اصل همه تاجیک هستیم. نو بس از اون که موقع سیاسی داریم ما یک ملت هستیم. این رو نباید این رو فراموش کنیم. بعدا من در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان برادر که سخن کردن خطا میکنن. بعدا به سوال شما جواب میدم که من اصلا زاده پنجکند هستم و بعد از اون که سال 2012 به دانشگاه دولتی خوجند داخل شدم، بعد از ختم من در خوجند کار فعالیت میکنم. اصلا زاده پنجکند هستم و امروز هم میروم میگم اصل زندگی مردم آگاهم. تمام سوالتون میتی عزت الله؟ بله، خیامالدین برادر نگاه کنید. سوال همین نه یک 6 ماه پیشکی در تاجیکستان دیفیسیت کارتوشکا و پیاز بود، در حالی که در خوجند ایدی کارتوشکا و پیاز کردن. اون وقت که همین چیز دست نورست بود در تاجیکستان و اید گذراندن که ما کارتوشکا داریم. 12 سومون کیلو کارتوشکا تا 15 سومون شده بود. برای چی خشی؟ نمیشد که همین ایدو را جشن نکنن، کارتوشکا را برن در مردم سپا ارزان کنن تا 3 سومون 4 سومون شد. دیگه 12 تا 15 سومون خیست. خب اگر به انجام رسانیده باشید برادر عزیز عزت الله، مقصد از تجلیل کردن مخصوصا ایدی کارتوشکا و یا اینکه سبزی و عموما محصولات ها وقتی که در همین به نمایش گذاشته شده بودن، مقصد اساسی دوستی عزیز من همینجا قید کردم. باور کنید ما باید قبول کنیم که امروز مردم ما برای کار کردن از زمین خیلی دوری جسته ایستادن و باور کنید امروز در زمین ها کار نمیکنند. مقصد از همین من بازم قید کردم که ترغیب است که ما باید امروز به همین مجموعه محصولاتی که در حقیقت دارد به ما، یعنی امروز مقدار شهروندان زیاد شده ایستاده است و ما داریم در حقیقت هم اذیت میکشیم از نبودنش و امروز ترغیب کردند که در حقیقت ما باید به زمین کار کنیم. اید گفتن به معنای که هم کارتوشکا رو جمع کرده اینجا کاری نکردند. اون از آن مردم بود و در دستی مردم از خواجگی‌های دهقانی است. اون رو گرفته جای مثال یگان صرف نکردن، همش در دستی مردم است. از مردم کارتوشکا گرفتن آمدن دوستی عزیز و همش برای ترغیب است که ما باید امروز در زمین کار کنیم و به قدر همین نعمت رسیم.
خیامدین برادر برای چی مشکلی چی شده است که مردم تاجیکستان در زمین کار نمیکنند؟ از چی ترسیش گرفتن؟ از کی ترسیش گرفتن؟ بسیارش از اکثریت 60% میگه که باز میکاری بعد من تاخیر گفتم بسیارش اکثریت 60% ترسیدگی است. از کی؟ از اولادای من نمیترسم، من از اویله رحمانوف که میکاری یک اسمیا میگیرن همین خیلی است که شوقت همین گپ روز بسیارش میترسم. برای چی همین مشکل پیدا شدگی همین حقیقتا برای چی پیدا شد؟ برای چی با زمین کار نمیکنن مردم تاجیکستان؟ چی مشکلی اومد که همین از زمین از کاریش دست کشیدن؟ برادر عزیز من خواهش میکنم که ببینید همینجا نکته رو قید کرده اید که اگر ما با زمین مردم کارتوشکا نمیکارد یک محصولات دیگری غذایی نمیکارد گویا که از جانب عائله رئیس جمهور آنها گرفته میشوند. خواهش میکنم وقتی که سخن میکنیم به نکته اهمیت دهید که آیا امروز شهروندان رئیس جمهور به زمین ما گویا که چشم الو کردن. من باور کنید به شما کفیل هستم اگر دوستی عزیز بیاید در عموما شبکه اجتماعی یک دوستی پیدا میکنیم و من میروم به دهات جایی که زمین ها همین گونه خوابیدگی هستند که با یک یعنی گویم مواد علف یا دیگر یک محصولات سبزواتی که کاریدگی هستند که برای ما آن نیاز اول نیست با همین کار نمیکنند. مقصد امروز بسیاری روی آوردن به صاحب کاری. درست است که ما سطح و صفت زندگی ما از سال های پیش خیلی فرق میکنند. امروز مردم ما باور کنید از مهنت در اکثر مناطق جمهوری خیلی دور رفته ایستاده است. این نه تنها از اونه که میترسند دیگر و دیگر امروز آبیاری شدن زمین ها خیلی برآمده شده است و اون برادر عزیز خواهش میکنم همینجا من سخن شما رو میبرم به خاطر آنکه ملاحظه دارم به سخن شما همچون برنده برنامه. ببینید باشد شما هم برنده برنامه شدگی هستید. من چندین برنامه های شما رو تماشا میکنم برادر محمدی. یک نقطه من بخشش میپرسم یک سخن بخشش شما را اوانگارد چی کردید که سخنگوی اوانگارد هستم؟ راستی من نه اعضای اوانگارد هستم نه سخنگوی اوانگارد هستم نه از اوانگارد که مهم میگشتید خطی اوانگاردی ها میگشتید. بله نادرست خطا میکنید نادرست باشد. حالا صبر کنید برادر عزیز. ببینید شما گفته ایستادید که مردم تنبلی میکنن به زمین کار نمیکنن، درست است؟ تنبلی نه، مقصد زندگی پیش رفته ایستاده است. ببینید امروز وقتی که زندگی پیش رفته است تمام زندگی پیش رفته ایستاده است یعنی مردم از کار مشکل به کار آسان گذشته ایستاده است. بله همین خیلی گفتنی هستید. روی میارم به کار آسان. بله عزیز اوضاع اینجا شما بار روسیه سفر کردگی هستید؟ بله من در مهاجرت بودید در مهاجرت. با شما سوال همین کاری که در روسیه مشکلاتی که در روسیه هست با توفیل آن شما پول کار میکنید آسان تر است یا که در تاجیکستان به زمین کار کردن در وطن خود در پیش زن فرزندت آسان تر است؟ برادری عزیز شوکتی محمدی و عموما وقتی که من تا سالهای نزدیک 2 سال می شود که به روسیه نمیروم و من در تابستان وقتی که دانشجو بودم به روسیه به مهاجرت میرفتم و می آمدم. من مثال عادی میگم که وقتی که من طلبه مکتب بودم ما در زمین کار میکردیم و عموما به کارهای خواجگی. امروز ما در قیاس در زمین مردهای کلانسالی که به روسیه میروند آنها نه، همین جوانانی که امروز میخوانند دانشجو هستند در صنف‌های بالای مکتب‌های میانه میخوانند آنها در زمین‌ها در تابستان کار میکردند و در حقیقت امروز وقتی که درست است که اکثرا از اکثر اویلام در مهاجرت هستند آنها در مهاجرت هستند و کار و فعالیت امروز همین جوانان ما هم که باور کنید در جوانم در تابستان در بسیار مرکزهای خدمت رسانی جای کاری که مهیا است در مرکزهای شهر آنها در شهر آمده اقامت دارند و امروز من چندین مثال میبرم که در زمین برعکس در شهر میبیاند کار میکنند لیکن در زمین متاسفانه که در دیگر ضعیفا بسیارتر میمونند در زمین کار نکرده ایستادند در اکثر منطقه. من همه مناطق کشور رو در نظر ندارم. البته شاید از یک جهت این گفته شما هم درست باشد، شاید از یک جهت قبول داریم. من شخصا خودم این حرف شما رو قبول دارم که این گونه انسان هستند، اما برادر عزیز همین گونه انسان ها نهایت درصدی کم هستند. با کدام دلیل میگم؟ اگر در درصد کم نباشد مردم زمین رو پرتافته، زمین کشور رو پرتافته خراب کرده به مهاجرت نمی رود برادر عزیز.
با مهاجرت برای کار نمی رود. اینجا گپ اگر گپ درباره ذخیره رود برادر عزیز، بیایید ببینیم گپ درباره ذخیره رود. آیا زمینی که در تاجیکستان مردم کشت میکند، تصور کنید برادر عزیز، زمینی که در تاجیکستان مردم کشت میکند با تمام مردم کشور، حالا درباره کشت گپ زده شدیم، خیام میدیم، با تمام مردم کشور برای ذخیره 2 ساله میرسد، در حالی که شما ببینید، شما جغرافی را خوب میدونید برادر عزیز، 93% تاجیکستان را جغرافیاش را تشکیل میدهد. همگی 7% زمین است برادر عزیز. در همین 7% زمین آیا ما میتوانیم ذخیره 2 ساله کنیم؟ یک جواب داده میتونید برادر عزیز؟ نمیتوانید. ولی شما باشد اگر امکان باشد، حالا دعوا این است که برادر عزیز، همین چیزی که رئیس جمهور گفته است منطق ندارد. شما یک گپ بی منطق را طرف جانبداری کرده ایستادید. مشکل اینجاست که یک نفری باسواد، یک نفری باسواد، تعلیم دیده، یک جوانی که دانش اندوخته است میبراید کجا شد خیامیدی؟ میبراید از یک گپ های بی منطق جانبداری میکند. این نشانگری چی است؟ این نشانگری آن است که یا شما بسیاری بد زبان کوتاه شدگی هستید به همین گپ های بی منطق، به همین نفرانی که گپ های بی منطق میزنند، یا اینکه شما را چنان زامبی رود کردگی هستند که جهان بینیتون از همین گپ های فرموده شده چیز دیگر را قبول نمی کند. در کشوری که 93% جغرافی است، در کشوری که 93% جغرافیاش کوهسار است، چی خیل می شود سبزوات 2 ساله را ذخیره کرد و چی خیل می شود سبزوات را مونید. سبزوات این فقط سبزوات نیست، غله دانه است، چقدر هست. حالا ببینید ما در اینجا درباره ظفرآباد، از ناحیه ظفرآباد که شما میدونید از ناحیه پنجکند وقتی آمدنتون به همین راههای اسپیتامین و همینجا گذشته میبید، شاید به ناحیه ظفرآباد هم رفته باشید، در اونجا همکورسان هم شاید داشته باشید، یگان بار رفته باشید. در ناحیه ظفرآباد همین سال چیزی که من معلومات دارم، دلیل دارم، اثبات دارم و تمام معلوماتش در دستم هست، چقدر حکومت مردم فریب کردگی است، چقدر پول مردم را دزدیدگی هستند، اثبات دارم. فقط در برای همین گپ میزنم، گپایی که به اثبات هستند در تمام جمهوری امسال حاصل خوب شدگی نیست، خشکسالی اومدگی است. پرزیدنت، رئیس جمهوری یک کشور که تمام نهادهای پیش بینی کننده مثلا باد و هوا را دارد و هاکذا ها را دارد، درباره اقلیم گپ میزند، میرود در منبرهای بلند درباره دیگرگونی اقلیم گپ میزند، درباره دیگرگونی اقلیم گپ میزدگی نمیداند که در تاجیکستان امسال سال چه خیل میبیاید. گپ بی منطقی را دیده ایستادید. حالا ببینید در ناحیه ظفرآباد قد گندم یک وجب آب دادگی نیستند، پول را گرفتگی هستند. امیر رجب بای هست که چند بار روبروش ایستادگی هستی، امیر رجب بای احمدزاده است که پول مردم ظفرآباد را گرفته به کیسه زدگی است. پولی که از حساب بودجه، دلیل ها هست، موجود است، پولی که از حساب بودجه برای آباد کردن قبرها گذشتگی است به کیسه زدگی است. گزارش دادگی هستند که فلان 10 میلیون سامانی یا فلان میلیون سامانی ما صرف کردیم، قبرها را آباد کردیم. قبرهای آباد کردیم گفته گزارش میدهند، امید داشتن که اینها امسال سیرابی میشود، همه جا پروبی میشود و این فریبی کردگیشان روی آب نمیبراید. یکی خشکسالی آمد، قبرها را آباد کرده باشید، آب کجا شد؟ قبرها آباد شدگی باشند، آب کجا شد؟ حالا ناحیه مهنت آباد، جماعت مهنت آباد، حالا در اینجا ما چند از زمین پختش دلیل داریم، از زمین علف بیدهش دلیل داریم، از زمین گندمش دلیل داریم. جماعت مهنت آباد در سر آب قرار دارد. حالا این پایین آب ها هست که دوزخ شده رفتگی است برادر عزیز. شما همین حالت را دیده گفته ایستادید که مردمی بیچاره، شما درباره گفته ایستادید که مردم به زمین کار نمیکند. مردمی که به زمین کار کرده است، گندم کش کرده است، پخته کش کرده است، علف برای حیواناتش کش کرده است، حکومت نتوانسته است آب را دهد. حکومت گرفته است آب را به قزاقستان داد، آب مردم را از دهان مردم کشته گرفته به قزاقستان داد. شما به این گپ ها چی دلیل دارید برادر عزیز؟ چی گفته میتوانید برادر عزیز؟ اولا
اگر به انجام رسانیده باشد من به همون سوالایی که شما که امروز دادید جواب دهم اگر امکان باشد. اولا سخن کردید رئیس جمهور که در دستش یک تجهیزات باد و هواسنجی دارد. امروز گفت که ما باید نگفتم کماند دارد، تیم دارد در اینجا. تیم باشه من خواهش میکنم گوش کنید شما برادر عزیز، خواهش میکنم. و انا من ببینید گپایی که شما میزنید برای که گپ شما رو خطا گپ نزنم قید کرده میگیرم. اول شما من درباره تجهیزات گپ نزدم، درباره تیم گپ زدم برادر. خب باشه برادر شوکتی محمدی، اولا شما گفتید که رئیس جمهور همین سخن رو گفته است و تحقیر هم کردید. من به شما میگم که وقتی که حضرت یوسف قحطی 7 سال آینده رو پیشگویی کرده بودند، در آن وقت حضرت یوسف رو به دیوانگی نعوذ بالله گناهکار کردگی بودند و امروز رئیس جمهور گفته است و در حقیقت شما درباره منطقه ظفرآباد از مشکلی که سخن کردید و آن نفرانی که رسانیدند آیا به خدمات مطبوعاتی رئیس ولایت و یا اینکه شما یعنی رئیس ولایت رو گناهکار کرده ایستادید که اون مبلغ ها رو از خود کرده باشد و این معلومات رو نفری که به شما رسانیده است آیا اثباتی که اون نفر مقصدی تفریقه ندارد، مقصدی حل مشکلات اگر باشد، آیا به خدمات مطبوعاتی رئیس ولایت یا اینکه به روز قبول رئیس ولایت که هر هفته روز شنبه برگزار می‌گردد آیا مراجعت کردگی است و آیا اساسش هست که همون اثبات کرده میتواند که در خدمات مطبوعاتی رئیس ولایت که نوشته میتواند نوشته است و با او یک جواب نرفته است و مسئله مذکور مورد کاربری قرار نگرفته باشد. و دوم نقطه که گفتید که من مردم را گناهکار میکنم لیکن مردم امروز آب ندارند. من گفتم که نه همه این منطقه را در نظر دارم و من آن چیزی که در چشم دیدم و آن چیزی که خودم در چند منطقه سفر کردم و خودم مشاهده کردم از همان سخن کردم. درست است در ناحیه سپیتامین، در ناحیه ظفرآباد، در ناحیه مسجد، در با چندین ناحیه دیگر من میتوانم جبار و سلف نمبر کنم که خیلی مردم یک در زمین مهنتی صافدلانه میکنند، لیکن از آنه که امروز ایده گفتن برادر عزیز شما گفتید که ما نمیتوانیم ذخیره کنیم، من گفتم که ما در همین جاده مشکلی داریم در بعضی منطقه ها و عموما برادر عزیز امروز آن مشکلاتی که شما آب گفته ایستاده دیگر و دیگر در حقیقتا هم امروز کوشش دارد، لیکن دولت همه این مشکلات شما میدونید جامعه و یگان دولت به کمبودی و به مشکلی نمیشود و هر یک کمبودی ها مرحله به مرحله راه حل خودش مییابد. امروز من میدونم که گرانت های بین المللی برای حل همین مشکلات آب خیلی در تاجیکستان خوب برای مونده شده ایستاده است. مثال عادی ترینه که من میتوانم بگویم با آب آشامیدنی تامین کردن بعضی ناحیه ها مثل دیه من خود شما یا برادرایی که اینجا من تماشا میکنن ما در دیه ها 10 سال پیش چگونه آب نوشامیدنی داشتیم، آبی که ما می آشامیم. امروز همین آب نوشاکی ما در دیه ها در کدام سطح قرار دارد؟ اگر وجدان باشد ما باید خودمون خلاصه براریم. شوکت جان من یک دو سخن کنم. خیام‌الدین گوش که برادر وقتی که شما صحبت میکنید این پیشواتون به پیامبر و به دیگران برابر نکنید. اولش که اگر شما از موضوع آگاهی ندارید پیامبر یوسف خطا گپ نکنید. گوش کن. پیامبر یوسف علیه السلام پیشگویی نمیکردن، فهمیدی؟ اون تعبیری خوب میکردن. اون پیامبر بود یکی از تعبیری خوب بود. این تیمه را بگذار، خطا کردی دیگری خطایات اصلاح نکن، اصلاح کن. موضوعی که نمیدونی اون موضوع را مثال نیار. خواهش میکنم هم وقتی کمبودی کردی شما چقدر میدونید معلوم است شما هیچ کس رو تحقیر نکنید. شما یک برنامه تشکیل کنید. خیلی شوکت برنامه تشکیل کرده من دعوت کرده است سال دیگر رو شما برنامه تشکیل کنید. همون رئیس نوحیه‌تون رئیس نوحیه پنجکین تا دعوت کنید، بار دیگه رئیس شهر خوجند دعوت کنید، رئیس ولایت دعوت کنید، کویا بار دعوت کنید. ما هم قطعا صحبت کنیم روبرو. تو که میتونی قطعی ما روبرو صحبت کرده، چرا ما نداریم شرایط قطعی اونو روبرو صحبت کردن رو؟ همین خیام‌الدین صوتی تعلیمی دارن تاجیکستان تلویزیون خوجند کار میکنه صبح. برای چی مردم مهاجر در برنامه های شما راه نمی‌یابند؟
در برنامه شما همین سوال آماده کرده رو همتون میگیرید، این خیلی آزاد برنامه گذرونده نمیتونید. امنیت به شما سیناره نشون میدهد، سینارتون 4-5 بار از امنیت میگذرد. خواهش میکنم از خدا ترسید، خواهش میکنم برای دروغ از خدا ترسید، برای دروغ از خدا ترسید. یعنی دروغ گفتیم که شما مهاجران را، مردم آزاد را به برنامه هاتون دعوت کرده. برادر شوکتی محمدی، شما گفتید که امنیت ورق رو به دستی تو میدهد، سیناریا رو تو میروی برنامه میگذرونی؟ نمیدهد. قسم به بزرگی الله، من همچون شخصی مسلمان قسم میخورم والله این لایحه از جانب من پیشنهاد شده است. من به عوض برنامه‌ای که 2 سال میبرم یگان سامان یگان بار معاش نگرفتم. من سامان پولتون گپ نزدم، به شما پولم نمیخوام. ما میدونیم که شما را چهچه میزنونن لیکن به شما پول نمیدن، اینو میدونید. نه خواهش میکنم. از کدام زندگی شما از کدام من آموزگارم یک هفته به یک بار برنامه میروم اشتراک میکنم. من فعالیت اساسی من آموزگارم. چند پول الک میگیرید؟ من 2600 تومان معاش میگیرم. کورس علاوگی درس میدیم، باز مبلغ علاوگی برای آماده کردن ختم کنندگان به دانشگاه طبی و عموما خارج از کشور که در رشته طب میخواهند تحصیل کنند، من آنها رو آماده میکنم. باز مبلغ علاوگی در یک ماه از 3000 اضافه معاش از هر دو همین سمت اساسی کاری هم مبلغ کار میکنم. بگویی کوچک بشه. چند نفر در عائلتون؟ چند فرزند دارید؟ من یک خودم، همسرم و یک فرزند دارم. خیلی خوب. شما در عائلتون 3 نفر بوده. ما همین روز از چند نفر از تاجیکستان پرسون کردم. ولی تو دون خدا راست شد گفتی. تو راست شد گفتی 3000 سومون یک ماه درآمد داری در یک ماه. همین چند سومونی همین هر ماه در خوراکه میرود؟ برادر عزیز، من از همون 3000 که میگیرم، ما در دهه که گفتم که در زمین هم زمین نزدیکی کار میکنیم، مواد اولیه غذایی به مثال فرض کنیم کارتوشکا، سبزی که خیلی ذخیره گفتن، من نمیخرم. من از این چیزا خریداری نمیکنم. به همین 3000 که میگیرم باور کنید شما در یک ماه من از همین 3000 که میگیرم گفته ایستادم که در یک ماه به یگان مشکلی زندگی هم میگذرد و یک معرکه کوچکی که مثلا در زندگی است، به این هم امکان دارم که در یک سال مثال یک جشن زادروزی پدر است، مادر است، یک معرکه خیامالدین خواهش میکنم یک دقیقه صبر کنید. یک زنگ از واتساپ اومده ایستاده است، واتساپ رو گوش کنیم باز دوام میدیم ان شاء الله. سلام علیکم. و علیکم السلام. شفقت محمد سلام علیکم. میشنوید؟ شما رو. شفقت، همین شما چه تحلیل کردید خانه آدما را دیدید که در خانهشون ذخیره ندارن؟ شما دارید؟ من دارم. گوش کنید، من یک مثال حالا همین در کجایی که آدم که کار نمیخواد کردن تنبل است، همون مانیتورینگ از پلیس ما گوش کنید برادر عزیز. مردم چی گفته شده است؟ گپ مردم رو گوش کنید. وضعیت کشاورزی پر است. تنها در افسانه شدنش ممکن. فقط هست مونده جناب. 3 سال همیشه ده است. شما همچون یک شهروند تاجیکستان دارین 2 سال ذخیره گذارید؟ 2 ساله؟ نه. ندارم. من ندارم. من هیچ گونه ذخیره نکردم. هیچی ندارم، даже یک خلطه آرد ندارم. تنها در افسانه شدنش ممکن. از کدام خاطر امکان نداره به چیز؟ از اون خاطر که او معاشی که ما داریم و تنها حتی به یک هفته هم نمیرسد که нету ни средств, ни места посещения, где бы я мог хранить 2-летний запас своих продуктов. برای ذخیره غذایی اول پول در کار 2 سال داد. بعد این 2 سال ذخیره در کجا جا میکنیم؟ اگر اصلا بیکارم نه، یادم بیکار نمیکنم. پنسیونر مکا. اکنون نمیگیریم بیزیر میشه کسلا. برای که فقط هست مونده جناب. چی برای ذخیره؟ ما هر روز که زندگی کی میدونه که پگانی سال کی زنده کی کیسه وضعیت کشاورزی پر است، کیسه ما خالی است. ما همگی همین روزا ما داریم به پگا به خدا پادشاه. همین هر ماه چی مواد را دارین ذخیره؟ همه مواد را داریم.
نفری که از واتساپ زنگ زده شده فهمیدید می مردم در چول بوده؟ من فهمیدم شوکت جان، یک چیز به نظر گیرید شما. همون نفری که نمیخواهد، قابل نیست، نمیخواهد کار کند، تنبل است، انمون خیلی میبرد گپ میزند. شما خودتان نظم میدونید، باغ داشتید، در اش شما باغ داشتید، در اما باید شما میدونید که انسانی که در زمین کار میکند ذخیره‌اش هم میگیرد، بعد دیگه چیزاش هم زندگیش هم میبیند. لیکن برادر من باغ داشتم و ذخیره‌ام یک دو ساله نمیرسید، همین زمستون بازار میگذروندیم. من حاضر گوش کنید، همین من 40 سوتک زمین دارم، من دروغ نمیگم، ولی 40 سوتک زمین پرزیدنتی دارم، 60% ذخیره‌ام همون میشود، 60%. حالا ببینید برادر عزیز، حالا ببینید حتی در سالهای جنگ، بعد از سالهای جنگ شهروندی هم همچنین مردم ناحیه اشت، خصوصا مردم جماعت دیهاتی پانغازمه را خوب میدونند که باغی که ما داشتیم در اختیارمون داشتیم، از اکثری باغداران باغمان کلان بود، چند برابر من میدونم در اختیارمون بود برادر عزیز. ولی هیچ وقت من ندیدم که همون باغ با همراهی خدا رحمتی پدرم با دستان خودم آباد شده است تا آخر، و من یگان بار ندیدم که همون ذخیره حاصل گرفتگی ما برای 2 سال برسه. آخر من شما را گفتم مثلا گریم سبزی رو می‌آوردیم در همون چکورها برداشت می‌کردیم، چقدر کوشش می‌کردیم که همون رو حفظش کنیم، حفظ کردن نمی‌تونستیم، می‌پوسید یک قسمش با همسایه‌ها تقسیم می‌کردیم. شرایطی ما دهقان بودیم، شرایط حفظ کردن حاصلات باز مصرف علاوه‌ای طلب میکرد که من میدونم ما دهقانانی که نداشتیم، اکثریت کس نداشتیم خیلی شرایط. حاضرم همین خیلی است. من همچون دهقان به شما گفته ایستادم که این کار ناشیدنی است، این گپ بی منطق است. همین در قشلاق شما همین سال گذشته زیاده از 10 نفر از پشت همین باغبانی ماشین خریدن، ماشینای نمارک مرسدس، اوپل. درست برادر، قشلاق ما برادر عزیز، قشلاق ما 5000 نفر اهالی دارد، از بین 5000 نفر 10 نفر رو یافتن ممکن است برادر عزیز. من به این چیز ضد نیستم، این درست است برادر عزیز. من به همین برادر گفتم که یک مقداری کم درست مثلا گرفت میتواند که از حساب دهقانیش اونجا 20 هکتار زردآلو دار هست، 50 هکتار زردآلو دار هست، اونها نه فقط ماشین میتوانند که یک ماشین 2 ماشین میتوانند 10 ماشین بخرند. این خیلی ها وجود داره برادر عزیز. میکس اعتراف کرده رحمت شما با این برادر هم قشلاق شما من نشونم که من دهقان هستم. من 10 سال زیاد چید با شما دوستم، نمیدونم که شما باغ داشته ایست، یکیجا میدونه هم قشلاقی کن باشد. شاید برادر عزیز همین دانستگیشون خوب است. حالا یک زنگ دیگر از ایمو قبول میکنیم، بعد به استودیو برمیگردیم. ایمو الو گام مزینت از ایمو نفری که زنگ زدید. الو گوش میکنم شما رو. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر ما به همه برادر خیامالدین یک گپ گفتنی. بگویید. موضوع ما رو میفهمه؟ فقط تأخیر نکنید، از موضوع نبرید، خواهش میکنم. نه این موضوع بیرون نمیبریم، برای زمین. معلش بفرمایید. برادر خیامالدین میگه که زمین ها را کارگرای جناب رحمان نمیگیرن. میگه اوز من نمبر میکنم ایلینسکی رایون. خب 6 هکتار زمین هست، صاحبش مجبور کردم که زمین میپرتوی میره، نپرتوی ما شما رو میکشیم. ما در زمین کارخوشی کار میکنیم. و مردک زمین پرتو رفت گرفتن باغش کردن. این گپتون برادر عزیز سوال است یا نقل حادثه؟
نه یه مادر گفته سر که زمینه را هیچ کنه میگیرم. ما زمینه گرفتگی که از طرف رحمانوف گرفتگی هم ما همون زمینه را همش نامبر میکنم. برادر عزیز خواهش میکنم وارد موضوع شویم و خیلی میدونم میدونم تمام اهالی جمهوری میدونن اکثریت بیزنس های کشور مناپولی شده هستند از طرف اویله رئیس جمهور است. اینا خیام‌الدین استولت رد کرده نمیتوند. میدوند که فراز داماد رئیس جمهور است. این رو میدوند و دیگه شرکت هایی که هواپیمایی از اویله رئیس جمهور است. این خیام‌الدین همش میدوند. خیام‌الدین همه کارهای طلا از اویله رئیس جمهور است. ایرس از اویله رئیس جمهور است. این همش میدوند خیام‌الدین. ما از موضوع بیرون نبریم برادر عزیز. و زمین رو گرفتند. این رو همه میدوند. ما حالا بگوییم که آیا ذخیره 2 ساله کردن ممکن است یا نه و امروز مردم برای زمستان آماده هستند یا نه. همین حالا مردم برای زمستان شرایط آماده بودن دارد یا نه. ما این رو باید معین کنیم. اگر همینجا برادر عزیز گرامی ما خیام‌الدین که حالا خودشان رو کارمند ساحه طب معرفی کردن، یعنی عموما تخصصشون طب بوده است. یعنی حالا ببینید اینجا برای ما، من پیش از همه به همین برادر خیام‌الدین که در این برنامه شرکت کرده ایستادند و از حکومت پشتیبانی کرده ایستادند من تشکر میکنم. تشکر زیاد میکنم برادر عزیز. و یگانه خواهش من این است که برای اون که ما برای آینده درخشان کشور برسیم امروز چشم بگشاییم و به واقعیت نظر کنیم. ما مخالف هستیم. از کمبودی ها میگوییم. درست است، از کمبودی ها میگوییم. در جایی که از کمبودی ها ما گفتیم نابوده گفتیم ثابت کرده شود. من از برآمدهای برادر خیام‌الدین به چند جایش ملاحظه دارم. ملاحظه من همین است که برادر عزیز گرامی تشکر به شما که در این برنامه ها شرکت میکنید، از حکومت دفاع میکنید، اما بیایید برادر به چشم مردم خاکپاشی رو یک سو گذاریم و واقعیت رو قبول کنیم و اون جایی که مخالفان نادرست میگویند، تهمت میکنند، نابوده میگویند، با دلیل اثبات کنیم. در این حالت چی باقی میموند؟ تنها واقعیت باقی میموند و وقتی که مخالفین نادرست گفته ایستاده اند به مردم اینجا 2200 نفر 2250 نفر آدم تماشا کرده ایستاده است. در محضر عام آشکار می شود که مخالفین دارن حکومت را تهمت میکنند. اگر واقع بینانه گفته شود و در حالت مقابل دانسته می شود که کسانی که از حکومت پشتیبانی میکنند اگر از مخالفین حق را میگویند به درستی سنجیده گپ میزنند، دانسته می شود که جانبداران حکومت ناسنجیده گپ میزنند و وقتی که ناسنجیده دفاع میکنند مردم این نفرانی که تماشا کرده ایستادند میبینند که یک نفری که از حکومت دفاع میکند، از منفعت حکومت دفاع میکند، نادیده، ناسنجیده، غیر واقع بینانه گپ زده ایستاده است. هرچند یک نفری دانش اندوخته و نفری باسواد است و در نزد جامعه یک آبروی، عزت و حرمت و احترام خود را دارد، لیکن بدون سنجش گپ زده ایستاده است. زمین خشک را زمین تر گفته ایستاده است، زمین بی آب را با آب گفته ایستاده است، زمینی که در او حاصل رویانیدن نشد، آب رسانیدن نشد گفته ایستاده است. مگر شما بر رجب بای احمدزاده مراجعت کردید؟ اوی برادر، اینجا در برنامه یک نفر گفت که مراجعت کردگی را امنیت برد، زبانش را بست. این خیلی حالت ها وجود دارد می همین را قبول دارید می تو چرا فضا را بیزیب کرده ایستاده گفته برده امنیت زبانش را بست است. این گونه حالت ها وجود دارد. زمان شکایت نیست. شکایت کردگی ها را حالتش را چخیل کرده ایستادند. این را باید به اینابت گرفت.
برادری عزیز خیام میدین، شما هم خوب میدونید. حال اینجا برادری یک برادری دیگر داریم. اسدالله تشکر به شما نیست که از منفعت حکومت دفاع میکنید. حکومت کشور، وطن، حکومت کشور، تیمی حکومت اگر واقعا فایده مردم کار میکردگی باشد، سزاوار است که از او با عوض جان باشدم، با قربان کردن جان باشدم دفاع کرده شود، اگر به منفعت مردم باشد. اما یک حکومتی که تمام هوش یادش به منفعت یک عائله است، از او دفاع کردن این خیانت به مردم است، این خیانت به ملت است، این خیانت به وطن است، این خائنی است. یک عائله که تمام تجارت های تاجیکستان را از خود کرده است، از شرکت هواپیمایی تا همین یک سپراوکای طبی که به خواننده صنف یکم داده می شود، باید به عائله رئیس جمهور دالیه بدهی. مگر همین حکومت، مگر همین پرزیدنت سزاوار به پشتیبانی است؟ عائله رئیس جمهور، با عائله رئیس جمهور از همین خوجند تا به دوشنبه رفتن 15 مراتب پول میدی به عائله رئیس جمهور. یگان عضو پارلمان نمیداند که این مبلغ به کجا میرود. همین خود خیام‌الدین نمیداند که، همین خودی اسدالله نمیداند که همین پول ایرس میگرفتگی 15 مراتب از خوجند تا به دوشنبه به کجا میرود. نمیداند. به بودجه تاجیکستان میرود؟ نه. به کجا میرود؟ خواهش از نام ما گپ نزنید، اگر سوال باشد بپرسید. میدونید خیام‌الدین شما به کجا میرود؟ از آن که مبلغ‌هایی که شما در اروپا اقامت دارید، میدونید که در تمام دنیا اکثر دولت‌ها به راه پولکی هست، یعنی بعد راه رایگان هست. یعنی همین راهی که از خوجند به سمت جواب دیم از دوشنبه می رود، این راه پولکی است و مبلغی که آنجا صرف کرده می شود برای تعمیر همین راه صرف می شود. مثال عادی ترین همین یک راننده که بگذار خالص باشد، بگذار یک نفر از خویش و اقربایی که راننده باشد بپرسد که در خود همین سال تعمیر راه خوجند دوشنبه در کدام سطح قرار گرفت، باور کنید قریب 50% راه پورا تعمیر کردن. اینجا بیاید کمتر از موضوع برآمده، اینجا ببینید برادر عزیز. برای چی؟ برای اون که نفری که ذخیره کنید میگوید ذخیره مردم رو همش رو خودش گرفته است. ببینید برادر عزیز، در یک سال به حساب میانه ایرس 100 میلیون دلار درآمد میگیرد. به حساب میانه 100 میلیون دلار. شما اکنون حسابش رو دارید؟ من دارم حسابش رو برادر عزیز. تشکیلات های بین المللی مانیتورینگ کرده هستند. 100 میلیون دلار درآمد میگیرد در یک سال. شما بگویید که چند قدر رصد میکند برای تعمیر راه؟ از 100 1 میلیون دلار رصد نمیکند. 1 میلیون دلار رصد نمیکند. 90 میلیون دلار صبر کنید برادر عزیز. انا کنون همین پولی که چیده می شود، بگذار گفت شما درست باشد، یک قسمت معینش فرض کردیم 50%ش برای آبادانی راه مصرف شد، برای معاش آبادانی راه و هکذا معاش کارمندانش. 50%ش کجا می رود؟ میدونید من به شما گفتم که خواهش میکنم. بله سوال رو میدونید کجا می رود؟ نمیدونید. بله نمیدونم. از اونایی که شما در مبلغی که گفته دادید برادر شوکتی محمدی، امروز شما اگر همچون یک مخالف در ساحه سیاست داخل شدگی باشد، خوب میدونید که نقشه دورنمای هر یک دولت است و عموما امروز از اون که مبلغ رو که بگذار که شما گفتید 100 میلیون دلار، همون 100 میلیون رو ما هیچ ضروریت نداریم که در یک سال باید به پروژه خراجات کنیم. ببینید ما داریم امروز راه عینی پنجکن در کدام سطح بود، دوشنبه خوجند در کدام سطح بود. شما برادر استفاده و هر در کجا ذخیره می شود؟ پولی که گرفته می شود در کجا ذخیره می شود؟ در کیسه ای کی؟ در بودجه ممکنه در کجا ذخیره می شود؟ مبلغی که پورا در آنجا گرفته می شود و امروز من معلوماتی که مبلغ در کدام بانک ذخیره کرده می شود نمیدونم و عموما خود همان شرکتی که آن را دارد من میدونم
نه فقط شما خیامدین، یگان عضو پارلمان که حق دارد بداند که این پولی که از مردمش چیده می شود به کجا رود، یگان عضو پارلمان نمیداند برادر عزیز. برای چی نمیداند؟ من گفته ایستادم ذخیره کرده میشود برای من بعد شما دسترسی دارید به 63 وکیل پارلمان جمهوری تاجیکستان سوال بدهید که همین پول ایرس جمع میکردگی به کجا میرود؟ به سوالتون جواب میدهید یا نه؟ نمیداند. خواهش میکنم برادر شوقی محمدی شما از نام وکیل پارلمان سخن نکنید، چون شما از وکیل پارلمان اول بپرسید به شما که جواب ندادن، بعدا بگید که من پرسیدم جواب ندادن. برادر عزیز، وکیل پارلمان گفته ایستادم که به شما دسترسم، به من دسترس نیستم. برای هر یک نفر دسترسی داره. شما اگر کاروانی جمهوری داشته باشید شما نمیدونید، برای من با باوری کامل گفتم که به غیر از اویله رئیس جمهور همین پول ایرس جو میرود دیگه هیچ کس هم نمیدونه برادر عزیز. انا کنون جان من پرسیدگی معذرت که دپوتات بگم شما خیامدین ده وقتی که همین لوحیه وقتی پیش بینی شد در پارلمان پیشنهاد کردن که همین شرکت ایرس که شوتش رشد نشوتش در افشور است و مهر مخفی دارد که صاحب اصلیش کی است، مهر مخفی است. با حکومت تاجیکستان شرطنامه میبندد که راه خوجند یعنی چناق دوشنبه رو پولکی میکند و این پول رو این شرکت جمع آوری میکند. وقتی همین خیامدین نرفت بستولی وقتی که همین شرکت در پارلمان همین وقتی که تایید میکردن یکی از دپوتات‌ها یک دپوتات جرأت کرده سوال داده است، اینم محیدین کبیری بود، استاد محیدین کبیری وقت رئیس در پارلمان دپوتات نپرسید که صاحب اصلی این شرکت کی است، چرا نمیآید در پارلمان وقتی که ما حکومت با اون شرطنامه میبندیم چرا نمیاد به ما بگید که با کدام دلیل، یعنی که برای چی ما به این شرکت باید امتیاز بدیم و این راهی که ما با پول قرض ساختیم مردم تاجیکستان از خیتای 365 میلیون دلار پول قرض کرده این راه را تعمیر کرد ساخت و راهی نو ساختگی را به این شرکت باید بتیم که این از این راه پول جمع کند. برای چی؟ کسی جواب ندادش. رئیس پارلمان داده نمیدونست کی بود. برای همین گپ شده، برای بخاطر همین که این گونه سوال ها در آینده داده نشود دفعه آینده کبیری دیگر دپوتات نشد، سید مروسینی دیگر دپوتات نشد، فقط به خاطر همین بود که سوال های نیوگود میدادن. چخیر خیامدین من یک دپوتات پرسیده بودم و استاد کبیری این صحبت در اینترنت بر وقت کرده بود، همه میدونن این را ما حال در وقتی در حالا برادران عزیز آدینه فرهاد و خیامدین به هر دوی شما تشکر میکنم، تشکر زیاد که در برنامه شرکت کردید. اینجا بیشتر به شما سخن داده شد و به دیگران ظلم شده ایستاده است. حالا با اجازه هر دوی شما من نوبت رو به دیگران میدم اگر راضی باشید. تشکر. مسئولیت‌های ملی رو فراموش نکنید، نوبسته از موقع سیاسی ما دونیم که ما هر یک برنامه ما پیش از همه منفعت ملی است، منفعت ملت است، منفعت مردم است. فقط در برنامه‌های ما از منفعت یک اویله، این هم باشد اویله رئیس جمهور، صرف نظر شده است. تمام منفعت ملت همیشه در صد است، در صدی بالا است. تشکر به شما، به هر دوتون هم تشکر. یک مرد 60 ساله گپ زنید. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر عزیز، اینجا همین مسئله ذخیره ها بود. من یک چیز دیگر پیشنهاد کردنیم و از خود رئیس جمهور و آدم‌هایی که از اونها پشتیبانی میکنند پرسیدیم. در نزد حکومت ما اگنت ذخیره های مادی وجود دارد که وظیفه وی است باید ذخیره های مادی جمهوری ما را تامین نماید. ببینید میلیون ها سوم جدا کرده می شود و این اگنت ذخیره های مادی چی کار میکند کسی نمیدوند. من خودم شاهد واقعه بودم که یکی از اداره های آنها در پیشین قره بالا که پیش اونیورسیته بود در همونجا جا داشت.
آنها برای همچه یک مسخره بازی اگنت ذخیره یک جمهوری باور کنید آرد موندگی و یک 30 لینچه کارتوشکه و 20 لینچه پیاز این از اگنت ذخیره این از ذخیره مادی برای یک جمهوری 10 میلیون آدم. بله اینو بینید که آخر ما برای مسخره بازی این اگنت جدا میکنیم برای چی کار جدا میکنیم و خود رئیس جمهور نمیگه که بیاید ما همچون رئیس جمهور همچون آدمای حکومت مردم به ما باور کرده است و ما باید این ذخیره ها را ما باید کنیم حکومت باید کند خلق خودش نمیتواند که هر یک کس برای که یک کس دارد یک کس ندارد اگر 10% همین در جمهوری من باور دارم که اگر 10% اگر ذخیره کرده تواند از جهت مادی 90% مردم ذخیره کرده نمیتواند. تشکر به شما. خب مایل تشکر زیاد به شما برادر عزیز. از داخل باختر گپ زنید. از داخل باختر. السلام علیکم برادرو. امی که این گیجو شد طرفدار امام علی. گپ زنید چونکه بسیار گپ زدم. من هم یک گفتم که در جای ما یک آدم هم طرف خیش تباره که جناب 300 گکتار زمین خریدگی گرفتگی زمین های پرزیدنتی را همه خود کرد. مردم قشلوق خیست که مقصد ما کار نمیکنیم قطع زمین داد کار نمیکنیم و یک قشلوق میبره در همین قشلوق یگون تد نمیسه 10,000 اویله در همین قشلوق مردم مجبور قطع همون کار کرد و سوزی حالا فوی باید همون زمین پرزیدنتی همش باخ کردگی زمین های پخته همش باخ کرده گرفتگی مردم در درون همون زمین میگرد فقط و وای کو زمین از درگیجو زمین است اما آدرسی زمین اتیاد که ما بریم همونجا زمین نگیریم کار کنیم آدرسش اتیاد شو یک اونجا نیست از گفت همون جمشید علیم که آره سنگ شخصی کرده گرفتگی هم تشکر میکنید. سلام علیکم برادر شوکت محمد سلام خود را به هر یک بیننده شما میرسانم. بهترین موضوع را امروز ماندیم برادر شوکت ذخیره 2 ساله چخیلی که رئیس جمهور گفت من به رئیس جمهور گفتنیم که اولین شما به خودتان همه ذخیره 2 ساله را کنین برای زندانیان و افسرانی که 2 سال یا که زندانیانی که از آزادی محرومند خودتان میتونین همه ذخیره را کرده یا نه. برای برادر شوکت محمد زندانیانی که در زندان میشینن از طرف حکومت میخرن و میپوشن ما باید اینو باید بگیریم که همه زندانیان در 2 سال چی میخرن. رئیس جمهور هم باید استاتیستیکا براره که ما جمع کردیم 2 ساله ذخیره برای زندانیان برای افسرانی که 2 سال با عسکری میروند یا که پشت پنجره میروند. این آدمایی که این سفسطایی میگن که 2 ساله ذخیره این برادر یگان ناممکن است در تاجیکستان. با اولی که امروزه تاجیکستان نگاه کنیم این ناممکن است برادر جان. سلامت باشین برادر. تشکر زیاد. مخصومی عبدالستار بفرمایید. سلام علیکم برادر سلام خیر و کل مبارزان میرسونم برادر نام برادر اسدالله میگه که اینجا موضوع درباره همین ذخیره های مقصد 2 ساله هم برادر گفت که مقصد آدمایی که شهردن در بانک ذخیره کنن همون سومکو که همون آدما بگیرن در بانک ذخیره کنن برادر نام شوی خلی رئیس جمهور به یکم با عقل آدم سالم راست میگیره و گفت که در 2 سال ذخیره 2 سالی را بگیریم بکنن در اوایل که او که دوز آدمایی هست که 300 سومایلک میگیرن در یک ماه او یک جمعه است او عقلی به عقلی او بیچاره پیر شده بگو استعفا برود دیگه رحمان فی استعفا چاپلوسای خیلی نبروین دیگه نلسین خیلی سلامت باشی برادر زنده باشی. خواهش میکنم بدون تاخیر گپ زنیم بسیار خوب میشود احترام یکدیگر رو نگه داریم بسیار خوب میشود. شاهرخ گداف گپ زنید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. اکا شوکت پروست حیران میشیده که میگن که ذخیره 2 ساله
10% агар захира кардатона, онам бародар бисёр гапи зур гуфт, 10% захира кардатона, 90% дига ҳамин рӯз кор мекуна, ҳамин рӯз мехӯра. Агар ҳамин рӯз кор накуна, фарзандиш мемира гишнагия. Чувайқа шумо мардуми тоҷик иқа савсата гав мезанед? Бале. Дар бораи IRS ҳукумат аввал нигоҳ мекуна раҳи ки мехоҳад пул кор кардан, раҳи кӯҳнаи мардума кордор намеша. Раҳ ремонт мекуна, метия мардумда агар барои отдельно пул кор кардан хоҳад, барои худаш месоза, барои одамое ки пул доранд, одамое ки саросимаянд, пробка намонанд гуфта ба ҳамун раҳи пулакӣ мераванд. И чӣ гап буда ки раҳи мардума ремонт кунуму гирум пулакӣ кунам. Анаму одамое ки ба ҳамун раҳ мераванд, мебиёянд, анаму одамо худшон гунаҳгоранд ки талаб намекунанд ки ин раҳи СССР ай вақтуш буд, раҳи мардумӣ буд. Чихел шумо мегире ремонт мекуневу пулакӣ мекунед? И дар куҷо гуфтагия хали гап? Бале. Я хеле мекунед сабон бинан қадар мелеси. ҳамин Шоҳрух Гадоев бародар, ташаккур ба шумо. ҳамин саводи шуморо фикр мекунам на дар парлумон доранд, на дар ҳамин дастгоҳи иҷроии президент доранд. яъне ин бародар гуфт ки бояд роҳе ки пулакӣ мешавад, бояд як роҳи алтернативӣ дошта бошад. як роҳи алтернативӣ тибқи қавонини байналмилалӣ, роҳе ки пулакӣ мешавад бояд як роҳи алтернативии дигари бепул дошта бошад. ҳамин бародар донишаш, ҳамин бародар фаҳмишаш дар ҳамин намояндагони на парлумони Тоҷикистон аст, на дар ҳамин ҳукумат аст. Ташаккур ба шумо Шоҳрух. ҳоло Сафарзод бифармоед. баъд аз Сафарзод як занг аз WhatsApp ва як занг аз имо қабул мекунем. Сафарзод бифармоед. Сафарзод ҳастед? Салом алейкум Шавкат ҷон. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Салом ба ҳамаи халқи тоҷик. мегӯяд ки шеъру қадими тоҷико ҷаҳонро хуррамӣ аз деҳқон аст, аз ӯ гаҳ зар, он гаҳ бӯстон аст. мегӯяд қадри заргар бидонад, қадри заргар заргарӣ. деҳқона дарди давову ҳама чиша худаш медона. Ки мерава айҳоли деҳқон мепирса? Ки мегӯянд ки дусола захира. Майлаш халқ дусола захира мекунад. билети самолёта арзон кунанд. ина марҳамат 1 сол захира мекунад яхил оила. бигиранд наву ҳамаи нархи навое ки дар ширкати фароз мондагии нисбати андозу нисбати наву гулакҳоро дар мактаб рафтан, гулакҳо дар форма харидан, дар техникаҳо, дар тамоми чизое ки пулои ҳавоӣ мегиранд. марҳамат халқ битвона захира карда. халқ ай куҷо меёра захира мекунад? ин як тарафи масъала. оғоз мо омадеса? садоятон хуб аст. раванд. ана деҳқон дарди худаш медонад. ки мерава пеши деҳқон мепирса ки чӣ дард дорӣ? вақте ки духтар пеши бемор меяд мегӯяд ки куҷо дард мекунад? ягон кас мепирсад деҳқона? бале. мо ҳам деҳқонем, мо ҳам бачаи деҳқонем. бигем ами халқи тоҷик ман бовар дорам ки аксарият деҳқонай. замина ҳама дӯст медорад. халқи тоҷик вори меҳнаткаш халқ нест. халқи тоҷик вори халқи ба овру ба номус нест. бояд ки ҳозир фақат фикри модар замини худмон накунем. мо як модари якҷоя дорем ки ҳамин замини Тоҷикистонай. барои ҳамин хирондани пӯшондани ҳаму моро ки бихиронаву бипӯшона ҳамун замин, мо бояд аввал замин да якчи битем. барои замин якчи додан нигоҳбин кардан чикан аввал акаи Шавкат хитоб бисёр дуруст нақл ки ҳамин мағзи сар дар кор, одаме дар кор ки охи ҳамин чизоро идора карда битона. мисол дар Германия, ина ҷое ки шумо ҳастед, дар Германия мисол замино тақсимот шудагие ки бояд давлата мисол як хоҷагӣ деҳқонӣ ёки якчанд хоҷагӣ деҳқонӣ бояд ки пирра ба ангур таъмин кунад ёки пирра ба себ таъмин кунад. ҳамин чизо тақсимот шудагӣ давлат аллакай медонад ки ҳамин сол чӣ қадар ҳосилнокӣ бояд ки ҳамин хоҷагӣ бигира, давлата таъмин кунад ёки фалон маҳсулоти дигарша ва дигар маҳсулотое ки намераса бояд захира кунад.
از اون جمله دولت میدونه که در ذخیره دولت چقدر است. آیا دولت خودمون 2 ساله ذخیره داره که دولت اداره کنه؟ همین را میدونه خلق، همین را حکومت داره میدونه، گفته خودت همین را پارلمان میدونه. بله تشکر عزیز. این همین گپ هم ما گفتنی بدیم که دردی میگم که دهقان باید که همه طرف یک کس حمایت شوه، یک دردش فرسیده شوه، زمین باید بتی بعد حاصل بگیری. بله تشکر به شما. حالا یک زنگ از واتساپ قبول میکنیم. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. آوازی مرا میشنوین؟ صدایتون هست بفرمایید. الو صدایتون هست بفرمایید. صدای ما رو نمیشنوان چی؟ صدایتون هست بفرمایید. برای می ذخیره زمستان گپ زدیستین اکای شوکت خواهش میکنم که همین مردم ما یکمش که بسیاری از مردای ما بیکارند، یعنی که مردای ما از عهده زمین بسیارش نمیبرایند، همین کار نمیکنن، تنبلی میکنن. برای چی؟ در ناحیه ما زمین بسیاری آدم ما زمین دارن، از زمیناشون حاصلای خوب میگیرن. در کدام ناحیه؟ پیاز میگیرن. در کدام ناحیه؟ ناحیه خوالین. ناحیه خوالین کارتوشکای خوب میگیرن، از میوگی ها سیب میگیرن که از سوخت مردمی سوخت میان از اینجا سیب میبرن. خیلی زمین میگن که نمیته. اگر بکنیم در زمین نزدی مکتب، اما در نزدی مکتب خونمون در نزدی مکتب اهمیت میتن. زمین نزدی مکتبی ما امروز همین مثال یا هر ما وقتی که شنیدیم از یک سوال به شما خواهر عزیز، خواهر اپای عزیز، یک سوال به شما. شما دهقانی میکنید خودتون؟ زمین میکنید یا که درخت کلانسول دارید؟ درخت دارید؟ درخت کلانسول هم خونه داریم، درخت معده هم داریم. در نزد مکتب خونم در نزد مکتب هسته. زمین کورم دارید؟ وقتی که بی ما در نزد یعنی خواهر عزیز صبر. شما زمین دارید؟ زمینی کورم مثلا کارتوشکا پیاز سبزی میکردگی زمین دارید؟ ما در نزد مکتب زمین در کور دیم، خطی کورگرام. زمین ما از کارتوشکا. سلام علیکم. ممکنه گپ زدن؟ تمامی چیزا کردگیم، تمامی چیز خوب شدگیه. اگر ما بخواهیم. یک سوال آخران به شما خواهر عزیز، یک سوال آخران. در یک سال شما از یک زمین چند مرتبه حاصل گرفته میتونید؟ اگه در اینجا یک میتونیم که 2 مرتبه، اول سال پیش 1 مرتبه میگرفتن، واسه مردم علاقه میفهمه که زمین چه خیلی پرو میدوزن. نه شما نه مردم مونید خودتون، مردم مونید خودتون از یک زمین 2 مرتبه حاصل گرفتگی هستید؟ 2 مرتبه حاصل گرفتگی هستیم. بعد از زمین ما پیاز میکنیم که پیاز ما چی کرده برداشته حاصلش رو به جای و چیز کرده هستید؟ پیاز بعد پیاز تمام. تمام. چی؟ تمام نمیوبید خواهر عزیز. ایمو رو پیوست کن. الو ایمو هست؟ با واتساپ دیگرش. الو ایمو بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. ما درباره موضوع درباره 2 ساله ذخیره تاجیکستان برای مردم ما ایرا حس میکنم که یک بسودی به فهمیش یک پرزیدنت ایشون که چی درجه را به سعود هستی 2 ساله میگه ذخیره کنید، باقی مردم جای کار نداره، مردم بیکار خواهد در وطن میگه 2 ساله ذخیره کنید، در کجا توغری میگیره؟ بله درست میگید. یا به سعودی هست این ای خلای که اپای که بود از خوالیتم خوالی پگودش ای پگود ای دیگه طرفو فرق میکنه در خوالین اکسیل است یکلی 2 اصول میگیرن مردم یا مردم میمنوود خود ای راست بگم
خلق نوبات اومده ای نوبات از فوانی کوی میوگی امورا خریده سی نوبات میده برای تو در نوبات بسیار چهار نوشته اونست دوجه خوش تو ماگه اونست ای سینا میبرد انا در فوانی در نوبات ایسا خاگود از تاوتن که از میوگی هم بشود ایسا به طبیعت هم میشود ایسا به تو بگو که چون بگو که او بتن ایسا طبیعت هم میگیرن میوگی برد. بله تشکر به شما. برادران عزیز، حاصل از یک زمین دو برابر گرفتن امکان دارد، اما سه برابرش من از رئیس جمهور شنیدم شاید تپلیسه کنید، گرمخانه کنید و هاکذا کنید و سه بار حاصل گیرید، شاید این هم امکان داشته باشد، اما برای شرایط مخصوص لازم است. همین شرایط مخصوص را 90% اهالی ندارد. ما چی گفتنی هستیم؟ اکثریت را به اینابت گرفته وقت رئیس جمهور گپ زده نمیتواند، او حق معنوی رئیس جمهور بودن را ندارد. یگانه فکر ما این است. لیکن اگر شرایط را موافق کنید، اول در ماه‌های ینور در گرمخانه یعنی تپلیس کوچت ها را بسابزونید، بعد از آن برابری گرم شدن به بیرون گیرید، در حال حاصل آن را گیرید، در باز یگان چیزی دیگر بکارید، شدنش ممکن امکان دارد، لیکن شرایط مخصوص لازم است که 90% این را ندارند و یک رئیس جمهوری که شرایط 90% را به اینابت گرفته گپ زده نمیتواند، او حق معنوی رئیس جمهور بودن را ندارد و کسانی که این متن را به او دادند و این فکر را به او دادند، اونها هم حق معنوی در اطراف رئیس جمهور بودن را ندارند، اونها همه خائن هستند و به چشم مردم خاک پشت ایستادند. حالا اینجا حاجی اکبر. بله السلام علیکم. حاجی اکبر میشنوم صداتون رو، بفرمایید. اولا سلام به همه اشتراکچیان. امروز موضوعی که شما گرفتین بسیار موضوع مهم اینه که همین چی سود میتید برای شما، همین یگان فایده میارد تحلیل همین برنامه‌تون. تشکر به شما برادر عزیز، بهترین سوال رو دادید. مرحبا. تشکر به شما برادر عزیز. من همین سوال را کیها باز پایده ایستاده بدم. برادر عزیز، همین سنجش را باید رسانه ها گذرانند، از مردم بپرسند که حالا ببینید ما از پلیس را نشان دادیم که ذخیره 2 ساله دارید یا ندارید، شرایط مردم مهیا می شود. حکومت گفت که ببینید مثال عادی، حالا اینجا هستن نفری که به ما سوال دادن یا برآمدن؟ بله همینجا. بله که گپ زده ایستاده است، پای نفر را خواهش میکنم. ببینید حکومت گفت که ذخیره 2 ساله کنید، بله، بعد رسانه ها مردم را میپرسند که آیا شما امکان ذخیره 2 ساله کردن را دارید؟ مردم میگوید که داریم. بسیار خوب است. اگر مردم گفت که ما این ذخیره را نداریم، توانش را نداریم و حتی برای فرد ذخیره کردن نمیتوانیم، برای یک هفته ذخیره کردن نمیتونیم، یک ماه ذخیره کردن نمیتوانیم، 1 سال ذخیره کردن نمیتونیم، 2 سال در کجا؟ وقتی که مردم این را میگویند، حکومت این را میبیند و به همین شرایط مردم نگاه کرده حکومت مردمی باید کار کند. همین کار رسانه ها در تاجیکستان نمیکنند، از مردم نمیپرسند. وقتی که از مردم نمیپرسند فقط مردم را مجبور میکنند که همه خوب است، همه طلا است، همه جانانه است بگویند. حکومت هم خودش را فریب میکند، هم مردم را فریب میکند. در تلویزیون مردم تماشا میکند، خودش تماشا کرده ایستاده است، در اونجا 4-5 کس برآوردگی هستند، 4-5 تا آرتیست را برآوردگی هستند، گفته ایستاده است که من ذخیره 2 ساله دارم، 1 ساله دارم تا 3 ساله دارم. لیکن مردم 10 میلیون مردم تماشا کرده ایستاده است که این گپ دروغ در خانه ذخیره. برادر شفقت، همین ذخیره 2 ساله منم دارم، حکومت باوری اعتماد از بین میرود. به حکومت باوری اعتماد که از بین رفت، بین مردم و بین حکومت فاصله ایجاد می شود. بین مردم که بین حکومت فاصله ایجاد شد، این حکومت کارناشایی هم حسابیده می شود. برای چی؟ برای آنکه با مردم کار کردن نتوانست. وظیفه این حکومت با مردم کار کردن، برای مردم شرایط بهتر و خوبتر مهیا کردن و صاحب کسبان شخصان حرفه‌ای را برای خدمت به مردم جلب کردن است. این پایده خودتون بگید، پایده هم برنامه‌تون چی است؟ مردم چیکار میکنند؟ 2 ساله ذخیره کردن میتونن؟ صبر کنید برادر عزیز، این کار را کرده نتونست حکومت کارناشایی است و همین را
با مردم انا همین گونه رسانه ها نشان میدهند. انا همین است مقصد ما برادر عزیز. فهمیده استودید؟ شفقت برادر، مردم حق دارد وقتی که دانسته شد که این حکومت کار ناشایم است، این رو من آشکار میگویم. مقصد ما است. مردم ممکن نگم زنه ناشایم است، از عهده نبرای است، این حکومت رو گیرد به جایش دیگران رو انتخاب کند. این رئیس جمهور رو بگیرد به جایش دیگران رو انتخاب کند. همون هایی که گپشون گپ است. یک گپ 12 سال پیش گفته است، حالا گفتم نمیمونه آدم گپ زنن. مورد گپ زنیم اوکی. ما وارد برنامه شدیم، اول شما را گوش کردیم. به زوری وارد برنامه شدیم. مایلش من چیکار در اومدم، خدا نصیب کرد در اومدم. ما هم سلوچاینا ندر اومدم. ما اوچرد استودم. برادر شفقت، همینجا گپ در سر اون میرد که شما با تنقید کردن یک طرف هیچ وقت خوشبخت نمیشوید و مقصد نمیرسید. شما باید برنامه عمیقی خیش داشته باشین که انمی رو قطعی شما مشکل دهقانا رو حل کنین. اف شما که فقط میخواید با تنقید یک طرف آبرو گیرین، این کار شما نادرست است. آیندهش هم چاه برای خودتونه. درست برادر عزیز، من همچون یک رسانه دار صحبت کرده شدم، نه همچون یک رئیس حزب. همین گپتون به یک رئیس حزب راست میگوید، به یک رئیس سازمان راست میگوید، به یک گروه، به رئیس گروه سیاسی راست میگوید. به من راست نمیگوید برادر عزیز. شما رسانه نیستید برادر، شما رسانه نیستید. شما شبکه تبلیغاتی تشکیلات تروریستی حزب نهضت اسلامی. شما برنامه دارید، برنامه. من از روی پرینسپی روزنامه‌نگاری گپ زده شدم. روزنامه‌نگار باید همین کار رو کند. از روی پرینسپی شما روزنامه‌نگار نیستید. برادر شما یک همین گپ ده، ما یک گپ زنم، همین گپ ده. من چی گفته شدم؟ از روی پرینسپی سیاستی مثلا گریم گروهی سیاسی داری. شما فردا مویدی کبیری رهبر پیمان ملی تاجیکستان برنامه دارد، شامگاه وارد شوید به او سوال بدید، این گپایتان رو بگید که چی برنامه سیاسی داری در این باره برای برطرف کردن مشکلات مردم. با گروه 24 وارد شوید، با برادر حسین شریف اشورف، با سوراب ظفر سوال بدید، بگید که برای آینده ملت چی برنامه داری. من همچون رسانه دار وظیفه‌ام این است که مانیتورینگ گذارانم و شرایط مردم را بپرسم، مردم شرایطش را بگوید و تمام همین قدر و با جامعه آشکار کنم که مردم در چه شرایط است. من همین مورد من گپ زنم. ژورنالیست و یک روزنامه‌نگار و یک رسانه‌دار وظیفه‌اش این است که به مسئله ها با نظر تنقیدی بنگرد. با نظر تنقیدی یا واقع بینانه؟ با نظر واقع بینانه، با نظر تنقیدی. یعنی نه واقع باید نه تنقید نه تعریف کند، واقع بیند. شما همون ژورنالیستای حکومتی ایکو خودتون تنقیدشون میکنید، یگان فرقیت نداره. شما این طرفی دریایید یا این طرفی دریو. فهمیدین؟ شما ما شما تنقید نمیکنم. مقصد ما همین است که شما ژورنالیست روزنامه‌نگار نیستین. شما یک تبلیغگر حزب تشکیلات تروریستی که حکومت تشکیلات تروریستی اعلام کرده است، تبلیغگر همین حزبین. شما خودتون هیچ وقت اینجا روزنامه‌نگار تحلیلگر نکنین. التماس اکا شفقت. تشکر باشید. برادر عزیز، شاید شما درست گویید که تا به حد روزنامه‌نگاری ما نرسیده باشیم، اما کوشش ما این است که همین نزاکت ها رو رعایت کنیم. درست گوید که تا به این حد که شما چشمدار هستید ما رفتن نرسیدگی باشیم، اما کوشش ما این است که همین نزاکت ها رعایت شود و از نام یگان حزب، از نام یگان گروه گپ نزنیم. از نام حزب، از نام گروه، حزبدار و گروهدار رهبریتش گپ زند. ما این برنامه که پیشنهاد کنید، شما تنقید نکنید، پیشنهاد کنید. نتونم 60 خواهش میکنم میکروفونشون رو کوش اونا را دفقام کی اسدلا را من چی میگه. حالا عزیز حاجی اکبر، خواهش میکنم اینجوری خواهش میکنم وقتی که گپتون رو تمام کردید طرف مقابل گپ زده شده است، خواهش میکنم جنگ زنکی نکنیم. اخی یک دیگر رو گوش کرده گپ زنیم. زنکی نکردم، شما جنگ زنکی میکنید. حاجی اکبر رو پویم پرتو نمیتونه این دادم بحث کرده. اکای شفقت همی آدم مانه منی از نشم گاو زنم.
غریب مهاجر سلام عرض میکنیم با کل مهاجران. السلام علیکم. السلام علیکم. شوکت اکبر میشنوید؟ میشنوم گپ زنید غریب مهاجر. یازده شامون گپ زنه یازده شو. برادر ما از نام همین مهاجران یک معلومات میکنیم. السلام علیکم. بخشش زیاد منوبت است. التماس یک رعایت کنید رجا. برادر عزیز ما از نام همین مهاجران خودمون که در مهاجرت هستیم همین یک خواهش داریم که خیلی که موقع من چون هر وقت گفته بودیم خیلی اینجا برآمد تحقیری نیست، باید یکدیگر حرمت عزت کنیم. در وقت برآمد کردن هر کس موقع خودش باید گپ زند. مقصد اینجا برآمد برای دشنام برای و اختلاف یکدیگر نیست. هر کس فکر خودش بیان کند، چون که برآمد خیلی که آزاداندهش هستند. من فکر من چون هر وقت در جانبداری پرزیدنت موزه جمهوری تاجیکستان است با بچه خاطر ما موقع ما معین میکنیم. شاید اینجا با سوال پیدا شدن بعد ما با او جواب میتیم. بعدا همین گفتنی هستم که مسئله راه روی اینجا قید کرده گذاشتن موضوع در باره راه IRS شرکت و رفت. مثلا پیش اگر بگیریم اینجا بسیار نفر هستن شاید ندونن یا شاید دانده فراموش کرده باشد. به خاطر میارم که شرکت IRS با ما اول البته با ویای پیشنهاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان راه ساختن طرف خوجند رفتن. اگر اول ما البته سلام علیکم برادر شوکت همین غریب شما دیگه اون سوی 96 گام نزنه اصلا راهی میکردی تو بگاره میرستی یا که در راه یا که زنده میموندی مرده میموندی نامعلوم بود. یا امور راهی که اس روز اینجا گفتن گذاشتن راهی اس بود یا که شاید یگان زبچست ماشین میشکست سوزش واری راست خود میشید. بسیار پرابلم بود هم در سمت دوشنبه طرف ولایت ختلان هم در سمت دتا پریوال تونلی که در سمت خوجند دوشنبه ساختن. البته مقصد اینجا برای مبلغش اینجا گفتن شرکت IRS همون مبلغی که میگیره و شرکت همون مبلغ در تعمیر راه صرف میکنه برادر. تمام همین شرکت در راه صرف میکنه. برادر غریب مهاجر همجا شما رو میدارم. دیگر مسئله نه ما یگان سال 90 را گم نزدم برادر گوش که وقت میتن مسئله دیگر مسئله برادر غریب مهاجر صفحه نخونید خواهش میکنم. کجا شد غریب مهاجر؟ باید اگر ملت در پیام خودشان همین سال البته رنگ چخیجا غریب مهاجر تمام غریب مهاجر از پایین گوش کنید. ممکنه نباید شرکت IRS صورت حسابش در جزیره ویرجینیا است. یک ساعت از بانک‌های تاجیکستان صورت حساب شرکت IRS رو نداشته باشد و باید مخصوص در ویرجینیا باشد صورت حساب شرکت. برادر جواب چی؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مهاجر جواب غریبی مهاجر جواب تیم برای چی شرکت IRS مخصوص صورت حسابش در خارجه باشد و مخصوص شرکت خارجی باشد. این راه با پول خطای و قسما با پول تاجیکستان بنا شد. اما چرا شرکت IRS یک شرکت خارجی است و در تاجیکستان باج خراج انداز نمیسپارد از پول جمع کردگی است و پولی که جمع میکند به صورت حساب ویرجینیا میرود. برای چی؟ غریب مهاجر گپ زنید. من همینجا هستم. گپ زنید سوال با جواب دید. جواب نیست. دیواشتیش گپ زنید. دیواشتیش گپ میزنید. دیواشتیش هستید. اکراموف صالح گپ زنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. این همین برآمد شما را گوش کرده استم. همین شما نوید جدا قید کردین که شما چه هستین؟ روزنامه نگار هستین یا برنامه ساز گفتین یا چی گفتین کو؟ خیلی یکم وظیفتون ایران سوما روی کرده استن. شما وظیفتون رو خمجا برآمد کردن ده. چندی روی کرده از ایران؟ کیفتن سنشونده؟
چند راهی کردید از ایران کیتانسی نشون دید؟ شما کیتانس راهی کنین که همین شرکت ISR مبلغش ویرجین میروه. میتونین کیتانس پیشنهاد کرده. برادر تمام شما یک بار IRS گفته به اینترنت زدید؟ برادر شما کیتانس پیشنهاد کنید. برادر اکراموف صالح برادر عزیز خواهش میکنم شما وقتی که این سوال رو دادید دو سبب دارد. یکمش در این باره تمام معلومات ندارید. اگر این طور باشد خواهش میکنم شما رسانه ها رو پیگیری کنید حتما معلومات پیدا میکنید. یگان جدا یگان خیلی معلومات نیست. شما یکم سببش این است که شما معلومات ندارید تماما درباره IRS. به رسانه ها داخل شوید حتما معلومات پیدا میکنید. دویمش خودتان رو به نادانی میزنید و میدونید. دویم بیگزار که مبلغ ها به ویرجین رفته ایستادند. نهوز نگاهداری راه را که تامین کرده است اینا. راه وایرون شوی داره. برادر عزیز نگاهداری راه در یک سال راه شکست و ریخ داره. راه اینقدر دراز است. از کدام مبلغ میشه از مبلغ درآمد برقرار همین خیلی میستد. ما گفته ایستادیم که درست نگهداری راه $1 میلیون پر صرف نمی شود. در یک سال $100 میلیون درآمد دارد ایریس. فهمیده ایستادید؟ $99 میلیون کجا شد؟ شما از کجا میدونید که $100 میلیون درآمد دارد؟ برادر عزیز برای فقط و دلیل گپ زنید. با فقط مورد شوید. حاضر من به شما فقط و دلیل کوبم برادر عزیز. وقتی این برادران رو میگیرم از شما خواهش میکنم. از شما یک خواهش دارم. شما به رسانه ها وارد شوید. من معلومات ها را دریافت کرده میمونم. شما به واتساپ من مراجعت کنید یا اینکه به برنامه آینده من وارد شوید گویید که من مخصوص برای گرفتن معلومات درباره اینکه $100 میلیون درآمد میگیرد و به شرکت ویرجینیا میرود یا نمیرود به کجاش میرفته است در این باره به شما معلومات دهم. از کدام رسانه ها گرفته شده است، تایید شده است، تایید نشده است، به شما معلومات میدم. با شما رسانه ها دا باوری دارین؟ رسانه ها دا چیزی خواهن رنگ شما این همین چیزی فورا گفته است؟ نه رسانه ها من که گفتم میگیره فت چو کچ گفورا زده استن چه خیلی که نمینم رسانه های نه خواهد کرد من رسانه رسانه ها دا کی باوری داره؟ رسانه دا یگان باوری نیست. باوری نیست یگان همین مبلغ حالا صبر کنید برادر عزیز. مبلغ گرفته. اسدالله را گوش کنید. خب اسدالله بفرمایید. اسدالله پایان کن. اسدالله را برار از چی؟ جمشید شریپوف گپ زنید. جمشید آواز ما هست برادر شوکت؟ هست آوازتون بفرمایید. سلام علیکم همه برادران. یک کدومش هم اجازه رحمانوف دفاع داره؟ انامین اکراموف صالح کو یک خیلی میدون برای این مرد بچه بینیم اول ما در پشتی پرده قطعی زنه قطعی عروسو در وقتش در نکلاس می نویسیم گام می زدم. اینترنت بکره شخص شده است همینجا خیلی چسبیده است. من لبوی خیلی گپ میزنم برامده. بله فهمیدی مرا؟ چرا اینو هم در کجا قرار داری؟ در کجا قرار داری میگم؟ شنبه در کجا قرار داری؟ دوشنبه ها ممبری هم بشه دیپو کانت برای تشام وزیر علاقه یا اینترنت خوب به توقی اینترنت نداره امروز دنیا رو امروز مردم شکم شه پیش اینترنت یک اینترنت خدا جون نداری خدا دادن که خدا زایت بمره رامون ممبری امروز گوش کمره شکی خدا زده. خواهش میکنم برادران عزیز خواهش میکنم بدون تحقیر من گفتم که من شما سخن کنید برادر جمشید شریپوف من گفتم که شرایط اینها رو بفهمید. همین قدر گپ بس بود. چی شرایط فهمیدم میخوان؟ چی شرایطش؟ ما بسه من شرایط صد عصری 15 زندگی داره شرایط نمیاد. هنر نداره اومده کار کردن ده اونجا دا روین کار کنه نخو چی خبر رسونده است مردم ده هنری کار کردن نداره.
جمشید یگان ایجادا گوش کمارا شکی айдаст немтаи шумо паданалато ами ватан айдаст уно рафтаисаз айдаст немтаи шумо ватан ягон ҷо нарафтеста гӯш кумара ватан ягон ҷо нарафтеста ватан ҷоштай тенҷи бадай фаҳмиди мара ҳунари кор кардан надорен хай бирен дигар ҷода кор кунед халал нарасонед дигарода ҳамаи шуруғуро андохта инҷода малаш як качу кач гахора задестен дусола захираи дусолаи сусу برادر Бародар Шавкат я дахамоне суҳбат кунед. ҳоло ҳамаро хомӯш кун. инҷо ҳамин бародар икромов соле як гапи хуб гуфтанд. халал нарасонен гуфтанд. халал нарасонен чӣ гуфтани гап медонед? дуздӣ кунемам, ғорат кунемам мардумро, тамоми дорои миллатро ба яғмо барем ҳам. касе тона дар намона. Шавкати Муҳаммадӣ, Шавкати Муҳаммадӣ, касе тона дар намона гуфтагиан. کسی تونه در نمونه. بردن مال ملک ملت دارایی ملت کسی تونه در نماند است. تشکر به شما. دفعش کنین آدم رو از اینجا این خواهین رو. خورشید تجی. برادر شوکت یا دقیقمون صحبت کنیم. نه برادر عزیز. کسی که گفت که مال ملک مردم رو به یک این شعور دولت داری نه مورمون یا دقیق صحبت کنیم. حلال نرسون گفت که کسی که چیکار کرد تواند در نماند یعنی من توانسته ایستادم دزدی کرده ایستادم توانسته ایستادم غارت کرده ایستادم این ما با غارتگرا سر کار نداریم برادر عزیز. ایشان محمود بفرمایید. کسی میبراید با منطق صحبت میکند به خاطر ملت صحبت میکند مرحمت اما کسی میخواد سلام علیکم برادران در مبارز سلام علیکم مردم کشور صدا هست شوکت جون صداتون هست بفرمایید برادر موضوع ذخیره کردن برادر شوکت همو پرزیدنت روزی گفت کو وایش مونده برآمد تاریخیش مونده 12 سال پیش گفته بودم 12 سال پیش ای گفته بود به همو گرد اطراف خودش ربط داره برادر شوکت ای با گرد اطراف خودش داره که چی قبضه ذخیره کنه که این مردم میخیزه هر روز همه قمیز نمون که گریخته بتونه این ربط با ذخیره مواد خوراکه و خیلی نداره بعد دویمش ذخیره ای وظیفه دولت های حکومت ذخیره خوراکه ذخیره دورواری ذخیره حربی ذخیره تمامی که همه انسانیت در کار مخصوص جایگاه ها زیر زمینی بالای زمینی در اوجا ذخیره میشه اینا ذخیره ها را در مردم در کجا جا میکنه 2 سال این با کدام عقلش گفته 2 سال این من نمیدونم یگان رمکه نه دولت داری ده و نه زندگی کردنی مردم ده هیچی توغری نمیبیه این روش سیاه میکنه یکمش دویمش بعد که آقای شوکت ما فقط رقم دارم که وقتای همی زلیونی بزرگ بود که برادر شوکت برادر بکنیم باور کنه مخصوصا کارگرای مقاماتی که در همین ذخیرهای دولت کار میکنن دزدیده آورده در مردم میدادن که بفروشه خب باور که دروغ ما در دروغ نمیزیبه ما در تهمت هم نمیزیبه ما مقابل تهمت و دروغه همین خیلی هست نه آقای شوکت بله دروغ و تهمت هم خیلی پدرانتی با قفا میبره با پیش نه من نمیدونم که مردم ای کجا میروه با حمایه ایم خیلی به حکومت میکنه بعد حالا برادر بودر گفت برادر بودر یک برادری مثال میفهمیدگی و ما نفهمیدم که همین حوزه نفهمیده امام علی میگه که پسیکولوگ آوردن در کوی دیوانه شه و برادر بودر جون این 6 سال پیش دوی محمد اقبال گرفته گیش دیوانه شده این نمیفهمه دنیا چی گپه نه همین گوش کنی آخری چیزشه که مرا پرسیدن 12 سال پیش شما همین یک گپ گفتی همون گپ بول امام علی با جای امام علی شریف میشه انیق گوش کنی شرشون اوش گفته ای دهش نگپا میگیرن از زبانش هیچ چرا نمیگیره دیگه من مراجعت با آزاده رحمان پدر تا شرمنده کردیستن شما هم باور میکنی خلق یونه یتیم شما رو شرمنده کردیستن این مردمی که میبروی حمایه کردیستن ای پدری تی حمایه نداره این دزدیای خودشونه
пеш бурдистиям ин номи падари тра мегира уна ки корои худошона кадистиям. تشکر به شما. تشکر زیاد نفران زیاد انتظار هستند. تشکر میکنم به شما. حالا خورشید تیجی بفرمایید. سلام علیکم شوکت. پیش از سخنرانی شما من یک آگاهی به مسئولین تکنیکی دارم. خواهش میکنم وارد شدن دیگران را محدود کنید و به همه کسانی که خواهش سخن کردن دارند 2 دقیقگی وقتیم، چون که وقتی ما هم به پایان رسیده ایستاده است. بفرمایید. حالا زنگ از واتساپ و ایمو هم هست. بعد از این نفری که سخن میکنن خورشید تیجی از واتساپ و ایمو سخن قبول میکنیم. بفرمایید خورشید تیجی. خورشید تیجی گپ زنید. شوکت شما منم یک گپ گفتنی بودم که همین طرفدارای حکومت میبراین. من یک خواهش دارم که همین رو پرینیمت کنی، یعنی که با چهره آشکار تمام چهره آشکار یا رو پرینیمت کردن در کره. حالا برادر من به شما موافق هستم، فقط این که اونها شرایطشون رو فهمیدن در کار در تاجیکستان شرایط یا باید داشته باشند. در اگر شرایط نداشته باشند تمام نبراین از ظلم دفاع کنند. این شرایط رو هم فهمیدن ممکن است برادر عزیز. در همین برنامه ها شرکت کردن گران ان شاء الله واقعیت رو درک میکنن، گرچه که ظاهرا نباشد هم باطن که حق پرست میشود، حق را میشناسد. فطرتا انسان که حق را دوست میدارد حق را قبول میکند حتما. برای همین هم برادران عزیز ما با آنها عذر بدهیم، بگذار بدون سیمایشان هم باشد بیاین گپ زنن، شاید آنها خطاگیشان رو در همینجا درک کنند که نادرست میفهمن. آنها شاید بعضی نفرانشون همین قدر دانشمند هستند لیکن زومبی کردگی است، دیگه هیچ چیزی نمیفهمن. خورشید تیجی تشکر به شما. یگان چیزی گفتنی دیگر ندارید برادر؟ یک گپی دارم. امی خطاب 5 مینوت امی گپ زدن تمام و بیرا چکنی نیم ساعت ایستاگی اینجا مردم 3000 10000 آدم ایستاگی. قبول دارم برادر عزیز. رحمت. قبول دارم برادر عزیز. مهاجری از چی؟ مهاجری از دست بفرمایید. از دست کی رفتید؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر خواستم قطعا مو یک طرفدار همین رژیم امروز خواستم صحبت کنم که قبول نکردن و میگه که شرکت ایرس ایشوز رهایی چیه، میگه نک در منطقه خطلان رهایی سال 1980 موندگی یگان راه رسوز کردگی نیست در منطقه خطلان. اصلا در شهرکا رفتن در نوریو رفتن یگان راه رسوز کردگی نیست، همش پیش بعد دیمش میگه که شرکت ایرس سومس بروخی ماشینا نالوگ میسپره، پول نالوگ ماشینا کجا میره وقتی راه رسوز بعد شرکت ایرس با پول خیتوی سپرده با پول خیتوی سپرده چیز سوز کرده همیگان رو قرض خیتوی چی به قرض نمیسپرن اگنی 4 میلیارد سوی قرض تاجیکستان. بله از همین پول اقلا قرض ایرس همین راه را ایرس نمیسپرد، باز از بوج پول جدا میکنند، گدایی میکنند، باز میپرسن که همین قرضمون رو بدیم باید پول تیم. اما چه پس اولگا اگر همین رژیم هم خیره و برادر شوکت تمامی بویگاری تاجیکستان در خیتوی میچن والله قسم باز همه قری کنه تیلو در مهاجری از دست رژیم شما ذخیره خیلی ذخیره زمستانه برادر خیلی ذخیره یا ماه زیاد ذخیره ندارم در خونه یگون والله قسم همین گندم کم ترک هست قسم نمیخورم 7 ماه میرسونه تمام. تشکر به شما. امین بفرمایید. امین. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر جان 3 بار ایسر نو هم قفا میپرته یا آدم میدره ایو پایان میستم جداد میکنه همین کدوم هم برنامه را جا بجا میکنه بخششده اما چیست قانونیش همین مقصد همه را برنامه بکنه. من میدونم خطون نمیکنین دیگه آدم میکنه مقصد برنامه را جدا پروست همه 3-4 بار قفا پرفتن خیلی مایلش هیچ گب نی هم گفتانیم که قبول
نفری که این مسئله رو بست و بند میکنه در اکای شکایت شما را شنید حتما به نوبت میگیریم برادر عزیز. بفرمایید. یا با مقصد همین چند باره میشه رنگی که خیلی هم یک دیونه را میبینم میدره هم مقصد اگون گپای بیجا میزنم همین نارکوتیک همین شما دا اوجه میخوایم بتونیم یا سخن بگیم. چند برادر دیدم بیچاره میستن اجداد میکنن میبرن میرون. خیلی لشهر چی باشد نباشد گفتی همی شما واری همو اقلا هم قرض خیتوی بتن که ما همی قرضا نامشه یک سنه شیم ای خیتوی هم قرضور ای جاش هم قرضور ای دو ساله ذخیره اقلا آدم را بپرسن که همی روغان اوزی میتونن ذخیره کده هیچ نه روغان تول که روغان میدونی 100 چند سامان روغان میشه ای گجا میها اقلا روغان یا برنجشی که قیمت یا دیگرش یا سوزی این قدر در این قیمتی ایگجو همی کله همو او که کلان شده رنگ خرس باری باید بابشه فکر نمیکه ما گفتی هم برادر باری همو کارمندای خودش را گفته که مقصد همی ذخیره کنین که خلق یه روز بخیزه اگر شما نام شهر رنگ همی نام هم پریزیدنت افغانستان واری بگریزیم برین دیگه ما هم شما دا کار ندارم شما مدام مثلا همون 4 ماشین پولا شد. زنده باشید برادر عزیز سلامت باشید. غریبی سرسخت بفرمایید. سلام علیکم. بعد از اون واتساپ به پیوست میکنیم. غریبی سرسخت سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. امی برنامه تون مسئله اوزوقواری بود ذخیره زمستونه لیکن این خیلی گذشت رفت طرف ترازو بعد رفت خیتوی بعد دیگه موضوع یک طرف مون ما یک چی میگم همجا اوزی در برنامه تون 2 نفر جنگجول کردن مبینه هم میدونه چی به خاطرم اومد سالهای 97 2015 نهضتی غیر نهضتی بود حاضر اینجا چوپلوس خوین شدگیه تقسیمات حاضر همین خیلی شما امسال به نظر میگیره که مردم مقابل هم دیگر منصودین به خاطر سیاستی دروغین تون همین از که در پیش خودتون در برنامه تون جنگ کرد یک رشته کی گفت یک سی دیگر لعنتی گفت. برادر عزیز غریبی سرسخت خواهش میکنم ما در منفعت ملت باید متحد باشیم. این رد نشدنی است. در منفعت ملت باید متحد باشیم. برای منفعت ملت برادر عزیز در پارلمان های کشورهای متمدن دست به گریبان میشوند. حالا او در پارلمان ما همیشه کله خم وقتی سخنرانی خوابش رو میبرد کی طرفدار کی ضدگان هم خیلی تگمه رو زیر میکنن با دوام خواب رو میگیرن. این برادر حکومت دوری هم نیست. این عضو پارلمان بودن هم نیست. برای منفعت ملت برای پیشروی ملت در پارلمان های کشورهای متمدن دست به گریبان میشوند. برای پیشروی ملت رنگ سال برادر عزیز همین 5 پنجه برابر نیست. همین حکمت دارد. 5 پنجه برابر نیست. یکیش کلان یکیش خورتر یکیش غفستر. این حکمت دارد برادر عزیز. و صبر کنید برادر عزیز. و فکرها که گوناگون هستند به اینجا کوریده میشوند. در تاجیکستان شما فقط فکر اندیشه یک نفر رو میشنوید، فقط جنابتان رو. حتی وکیلان پارلمان رو حرفشون رو نمیشنوید. وزیران رو حرفشون رو 6 ماه به یک بار میشنوید، فقط در نشستی مطبوعاتی. اما یک کشوری متمدن، یک کشوری که پیشروی رو میخواهد، در او کشور فکرهای گوناگون، اندیشه های گوناگون به میان میبیایند و سنجش میشوند و بهترینشان خوبترینشان و استفاده داده میشوند و فکرهای نادرست از بین برده میشود. اما برای آنکه فکرهای جالب، فکرهای سازنده، فکرهایی که به آینده کشور مساعدت میکند، باید فکر درست نادرست نگفته شنیده شود. فقط جناب را نیو تمام مردم را شنیده شود. همه مردم دوستدار وطن هستند، همه مردم دوستدار ملت هستند و همه مردم پیشروی را میخواهند، خانه آبادی را میخواهند، کنجی امانه آسایشتگی را میخواهند. برای همین هم فکر درست است نادرست است باید گفته شود.
باید گفته شود، شنیده شود. و فکرها میتوانند مقابل هم باشند، مردم میتوانند مقابل یکدیگر باشند. فقط اینجا یک شرط وجود داشته باشد، باید تحمل پذیری. ما باید تحمل یکدیگر را داشته باشیم. حالا چند نفر برآمدن ما را به چند گپ متهم کردند، لیکن ما به آنها برادری عزیز گفته مراجعت کردیم. این مهم است. هموطنی عزیز گفته مراجعت کردیم. این مهم است برادر عزیز. وقتی که ما هرچند فکرهایمان به یکدیگر راست نمیگیرد، اندیشه هایمان دیگر است، باید اندیشه های دیگر در یک کشوری که خودش را احترام میکند، پیشروی را میخواهد، ترقیات را میخواهد، اندیشه های دیگر باید سرکوب نشود. برادر شفقت یک سخن میگم بعد من میبرویم. برادر عزیز، شما مردم را مقابل هم قرار داده ایستادید. همین فکرتان از زمان عصر 21 تقریبا 100 سال اخیر ماندگی است. شما حاضر در نزد شما 2 نفر جنگجو کرد، این همون واقعی وافچک یورچکا به خاطر نمیبیاره. برادر گوشت به استخوان نمیشود. یک از یک شما برادر عزیز، من شما قبول داشته باشیم که وطن عزیزمان تاجیکستان قشرهای گوناگون را دارد و سالهاست که وزارت معارف کار خودش را نکرده است، تربیت درست به مردم نداده است. ما باید این را قبول کرده توانیم که این گونه مردم هم داریم و ما باید قبول کرده توانیم که این گونه مردم حق شهروندی دارن، حق سخن گفتن دارن، خود درست میگن نادرست میگن. سخن درست و نادرست بعد از گفته شدنش بعد جدا کرده می شود، تا گفتن آن جدا کرده نمی شود. برادر عزیز، برای همین سخن ها باید گفته شوند، حرف ها باید گفته شوند، پیشنهاد ها باید کرده شوند، ملاحظه ها باید گفته شوند. برادر عزیز، سخن پیش از آن که گفته نشد او را به بدون یک جدا نمی کنند، بعد از آن که گفته شد بعد به بدون یک جدا می کنند. برادر عزیز، این را ما باید قبول داشته باشیم که مدت 30 سال است که معارف کشور، ساحه معارف کشور به تربیت مردم کار نکرده است. اینجا پریچم ساحه معارف برنامه شما است. برنامه شما مردم حقارتچی را دارد، تهمتچی را دارد، بی‌ادب را دارد، رد کرده نمی شود. همین ها برادران من شما هم. مگر در برادر دادر خواهر خودتون یک نفری مثلا گفتم اخلاقش از شما بدتر، اخلاقش از شما خوبتر ندارید؟ یا خیشی بد ندارید؟ یا همسایه‌ای بد ندارید؟ داریم. همین چیز رو چرا ما واقع بینانه نظر نمیکنیم؟ فانتازی داریم، فانتازی. یعنی میخواهیم که همون پیشوا حضرت یوسف از 12 سال پیش گفته بود ذخیره 2 ساله کنید، به همون چیز که همون به معنی سرمانه تغییر کنیم. واقعی میشود نمیشود فرق ندارد. گپ زنید برادر عزیز. اکا شفقت، التماس شما من درست فهمید. در برنامه شما حضور آخران بحث جنگ شد، طرفدار شما وای برآمد گفت که ای پات حرام، گفت با وای گفتش که ریشکی الکای بحث شد. برادر صبر، من هر چه پایان کردم از استودیو بیرونشون کردم. الکای وای دشمن بدن هم دیگر قطعی. برادر عزیز، برنامه شما زمینه میگذارد برای دشمنی زمینه میگذارد. برادر عزیز، غریبی سرسخت، شما خواهش میکنم فانتزی نخونید. شما برنامه‌های روزی شبکه ژیرینوفسکی یک نفر کوچکی نیست، در پارلمان دوم دولتی روسیه است. برادر عزیز، برای می فانتزی که کار نبرید. برادر عزیز، خواهش میکنم. تریدر 82 بفرمایید. Салому алейкум ва рахматуллоh. Ва алейкум ассалом ва рахматуллоh. Шавкат ака, масъалаи оне ки раиси оила 12 сол пеш шумо гуфтед, оё вай дар хобаш гуфта буд ё чӣ хел пешгӯӣ кард? Ва ин ё пешгӯӣ кардагиш не, ва ин ё расшод кардаги ака. Ман ёдам аст ҳамун солҳо кор мекардем, нисбатан кор кардан, тиҷорат бурдан, соҳибкардӣ кардан хело ва хело сабуктар буд. Вай то ҳамун солҳои 2009-2010 нисбатан акон ҳозирава нигоҳ ка камтар дуздию ғорату зулм мекарданд. Аз ҳамун солҳои 2009-10 вақте ки ҳамин теми роғунам сар шуд, зулмашон барзиёд шуд.
дуруғашон бар зиёд шуд, дуздишон бар зиёд шуд. вай одам медонад ки ақлаш ҳаст ин хел дуздию зулми мардум як рӯз як мушкилиҳои зиёд ба оварда мерасонад. Барои ҳамин пеши худаша тоза кардан ба пеши роҳаша ва ҳамин ба ваи худаш фикри худаш як маслиҳатҳои гӯем ҷолиб додааст ва фикри худаш. 2 сола захира кун, ин кун, вай кун. Лекин ба ин ҳамаш вай медонист ки вай одам ҳамин хел мушкилиҳо сари миллат мебиёд. дуздидан гири, ғорат кардан гири, зулм кардан гири, албатта як гушнагию, қашшоқию ягон чиз сари миллат мебиёд. Аз ҳамин сабаб вай одам пешаки рӯи худаша тоза кард ки диди то ман гуфта будам. Агар шумо чанд бор суханош ба ҳамин контекст мегӯем русива, ҳамин нуқтаи асосиш ба агар назар карда бошдам, вай гуфтааст ки диди то ман гуфта будам. Одам пешаки медонист ки ҳолати миллат ана хел қашшоқӣ мешавад. ҳамон ба худаша барои сафед баровардан пеша тоза кардагӣ. خوب تشکر به شما. خواهش میکنم از واتساپ زنگ قبول میکنیم. واتساپ. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. خواهش میکنم کمتر بلندتر صحبت کنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. شما این مسئله ذخیره را داد زدین؟ ذخیره. بله. الو. بله. الو. شما مسئله ذخیره ای که شهروندو برای ذخیره از سال نگفتین شما کو؟ همین برای شما چی مهم است؟ برای من مهم است که بدانم که مردم هم همین ذخیره رو دارد یا ندارد. مردم برای زندگیش پیش بردن، برای یک که مقصد فرزندو را تربیت کنن، زندگیشون پیش برن، همه وقت ذخیره خودش داره. 2 ساله 2 ساله چند ساله هم در کار شود دارن. شما چند ساله ذخیره دارید؟ ما 10 ساله را بگید 20 ساله را هم ذخیره دارم. اکای شوکت ما در همه سایدی نیست که نمیره. فهمم سبب چیه که شما همین مسئله را یک موضوع میکنید برای افتانیت؟ برادر عزیز که از واتساپ زنگ زدید خواهش میکنم برادر عزیز از واتساپ زنگ زدگی این سوالی که دادید به این سوالتون علیکم من جواب داده هستم، میتوانید برنامه رو تماشا کنید. اگر دیگر سوال دادنی باشد بفرمایید. نه شما سوال ما در جواب کنید. شما سوال ما در جواب کنید. با یک سوال 2 مرتبه در یک برنامه جواب نمیتونم برادر عزیز. با این سوال ما جواب محمد برنامه رو تماشا کنید. دیگر چیز گفتنی باشد بفرمایید. سوال ما در جواب تیک تمام. شما برنامه رو تماشا کنید. عبدالواحد بفرمایید. اکای شوکت سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. ما را میذارم سایدینی که قطعی ما گپ زنم و تو گپ نزن. خارجشون کردیم. میموندی تا ما یک دد هنگاپش میزدم بعد گم میفهمید که 20 ساله در سر قرض بزنم. برای که ما این حوزه اکای شوکت خزینه رو گفتم ما اینا همین ماه همه روی میکنم یک قبچه آرد میگیرن با ماه دیگه نگاه میکنم و تمام میشد با ما روی میکنم. ما یک ماه را ذخیره را دارم و یا میگه که 2 ساله 3 ساله 2 ساله 3 ساله من یک جا ذخیره میکنم. همین نفره که ذخیره 10 ساله 20 ساله 40 ساله هم در کار باشد دارم گفته شده است و حق همسایش هم ملتانش این طور گفته شدن که یک قبچه آرد رو میفرستم بعد از 2 ماه برای یک قبچه باز آرد پول میفرستم هم ملتانش این رو گفته شده است. معلوم است که یک نفر بی انصاف است. به انصاف به درجهش روش سیاه میکنه که 20 ساله را داشته باشه. به حالت همدیارانش نگاه کرده نمیتوند برای که یک خدش طاقت دیده نمیتوند که 8 میلیون آدم میگرن نگاه کند و که یا ذخیره یک روزش دارد یا خیرش یا نه. من یک تشمن که نه دیگه که موبان یک مدت 2 کس بندگی کرد این در 7 دادم در کار، این در 3 دادم در کار، این در 40 دادم در کار. در مثال میگیریم بعد در این بودجت من یگون سوم میمونه که من یک قبچه آرد بخرم یک طبق اوقات پیشمیگی همسایه در تقسیم کنم.
بله برای که خدا را یک خودش ای خدا دور شده کو یک برین نان دادن نمیتونه حق اوراحش یکی آدم خدا قریبه خشت میبره میفروشه یا نمی خشم میته به همسایه‌اش. زنده باشه. بعد رو دیگران میتیم با معذرت از شما برادر عزیز دیگران رو پیوست. مهاجر روسیه بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر. همین جنوبی پیشوای پاسوای خبرنامه کردید. یک سوال پس کردیم که اگر اهالی قشلاق ذخیره کنند بیشتر قریب از 1 میلیون آدم در سکسیو زندگی میکنند در یک خانه زندگی میکنند و چه خیلی ذخیره دستولا کنند در گجو همون دستولا در سکسیا در کوارتیره ذخیره دستولا کنند. این سوال کی جواب داده میتونه بانه؟ بله یگان کس نه درباره همین گپ نزد. زیاده از 1 میلیون به فکر قریب 2 میلیون آدم در کوارتیر و در شهرها زندگی میکنن. اینا خودتون یک هم خیلی پریستاوی کنین که در کوارتیر ذخیره دستولا را چخیل میکنین. ای پیشوای حرام آخی چی بگو مطرح تو عقل داری نداری تو کلت غوز کردی شکم دم کردگی آخی تو منطقی گپ زدن نداری. در سکسیا چخیل همین تو ذخیره میکنی ارد گندم و کارتوشکا و پیاز در قشلاق جات سوزی را نمیشه و کارتوشکا را با یک حال زور ششم و گفتی گپو که ذخیره میکنن میپوسد در کوارتیر چخیل 2 سال ذخیره کنی. ذخیره میکنی در بالای ارد گندم خواب میکنی در بالای ارد برنج با کلاشکه روان رو در طور سر بگیری جانه ساخی اوخی همین چوپلوسایی که نه خیلی برآمد میکنن اوخی به این صوفو بکنم بیاید به تاخیر گپ زنیم به تاخیر همین گپای میگفتیم اون رو بگویم تاخیر نکنیم حقارت نکنیم مایلش اوخی نمو فکر کنن که اوخی کجا در این است سوالی این یک بار خودتون فکر کنید سوالی بی‌نهایت مهم است در کوارتیر در گجا این همین سوال در کی جواب داده میتونه همین چوبسو در گجا ذخیره کنه. بله تشکر هست ببرو جواب بگه که در کوارتیر در گجا دیگه رو میگذاریم. کتگی چی بود دوامش خونده نتونستم کتگی گپ زنید نومتون درو دراز شده رفت گپ میزنید کتگی در تاریکی چا کرده شدید اوی کتگی من از دوشنبه گپ زنید من از دوشنبه گپ زنید گپ میزنید مهاجر گپ آقای شوکت گفت که در دوشنبه السلام علیکم جز ذخیره کردن از خود الو من از دوشنبه گپ زنید میگم همون سون باشه در هم بازار دمیره میخری. بله او یادمایی که میگن این سومی خیلی خیلی این در دوشنبه فقط سوم جمع میکنی سوم خیلی راست خود بهوده نمیکنی. بعضی همه آدمایی که من مقصد گیپرازم در 10 سال زندگی کردیم میروند در یک هفته یک کینوی ترکی را تا 4 تا 5 تا دیس شا میخرن 4-5 تا دیس که حاضی 3 سوم 4 سوم دیس چی با سوم میافته دستم برای کینوی ترکی خریدن برای تلفن اینترنت اومدن شد گذروندن این قدر و برای ذخیره کردن سوم نبدسته. مسئله دهات شده مردم دهات دالی همون تا لیل نگر گورش نکنن خاطری ها جمع نمیشوه چون که لیل با دیار بیا زمینوش نای سر گردان کنه و مردم در بالای سرش نبسته و سویتی بود سیوز آدم فقط غلام همچون غلام باید هم خیلی کار کنه امکانیت داره. بعد آقای شوکت گفته که 93% ایما کوه کو در چخیل میشوه در مومن آباد باغ کردن همین
بگیم بربر هم خیلی درازه بلندی 1200 متر میرسه قریب نو جباق شید کو های اونجا هم تیپه اینه که زیاده 50 گکتر های میشود در کو هم در همه جا امی آدمی زحمت بکشم مهنت کنه میشود همه جا میشود برای چی در همسایه ما خیتوی قشاق بود نه که 16 ساعت کار کردن 16 ساعت بعد به این درجه رسیدن مردم ما نمیکنه یک بچه راستی روی میکنه 10 نفر دیگه هم را نگاه میکنه که سوم روی میکنه نمیکنه میره قشلاق در کارگر در کار میشه کار در نمیره 50 سوم میگه من نمیرم 100 سوم میگه من وقت ندارم که در قدر خرطه زده میشینن در چهارراه چهارراه 24 ساعت داده میبینی 24 ساعت در دهات 24 ساعت داده میبینی برادر عزیز از دوشنبه شما از ناحیه مومن آباد بله از ناحیه مومن آباد که حوض اسدلای هستم که همین قدر درو گرفتیم برو کو برادر عزیز امیر شاهزاده رئیس ناحیه‌تان بود بله امیر شاهزاده رئیس ناحیه‌تان 140 زمین 140 هکتار کارتوشکا کوریده گفته است که ما به 950 هکتار زمین کارتوشکا کوریدیم ما یکمش که امیر شایفه عقیده مرا بگیری امیر شایف خودش ای ناحیه مومن آباد ای شاینه بود یگان دستی یگان کس گرفتگی نبود ما شخصا خودم نگاه کم عقیده مردم زمین خوجگی شلوق ما 120 بنا های 120 بنا ما در شهر زندگی میکنم ما سال 2008 همین شهرم ما رفتم نوبت پاداش رفتم دیدم که گومول آب نمیاب بخوره اومده بچه ها خواهد مسئولیت کردیم رفتیم 20 متر 40 متر نوه کردن بدیم نه که مردم نخواست مردم ایش آورد بعد من 3 دو پیش رئیس ناحیه اومدم 3 دو پیش رئیس ناحیه اومدم آدم را روی میکنم میه آدم جماعتش میره دیگه خیلی چی میکنه مقصد جواب دروغ میترایسته بعد من 3 دو دروغ گفتم نام خیلی چیه که مردم خودش مرا اتهم خط خزوندن همین کار گفتن نکنه اتهم که وقتی که جنگ چی را گرفت من کار نکردم که برای فایده مردم که 400 800 تا گاو او میخوره 500 600 تا مول مایده بعد این مردم چه خیلی کی کنه باید این مردم باید کی کنه که شنبه میگم تشکر برادر عزیز از دوشنبه من برای اون به این برادر سوال دادم که آخر امیر شاهزاده نماینده پرزیدنت در مومن آباد بود نماینده پرزیدنت رو فریب میکند به جای 140 هکتار زمین 950 هکتار میگوید 7 برابر زیاد خیلی فهمیدم حالا ببینید رادیوی آزادی با استناد به رئیس تازه تعیین اداره آمار ناحیه مومن آباد می نویسد گپ درباره 1105 هکتار اضافه نویسی می رود نه آن طوری که اشاره کردن 900 یا 950 هکتار یعنی امیر شاهزاده زمینی کشتی کارتوشکا را 7 برابر بیشتر نشان داده است نماینده پرزیدنت رئیس را در یک ناحیه پرزیدنت تعیین میکند بعد پرزیدنت تعیین میکند جمهوری ما جمهوری پرزیدنتی است بعد وکیلان مجلس خلق ناحیه او را تصدیق میکنند تمام او رئیس او نماینده پرزیدنت است نماینده پرزیدنت به چشم ملت خوک میپوشد زمین را 7 برابر زیاد نشون میدهد بعد زمین را که 7 برابر زیاد نشون دادی حاصل را هم 7 برابر زیاد نشون دادی نباشد چه میشود خبرت کندگی میشود سید ساق برادر خوش آمدید برادر مهاجر گپ زنید اول بعد نوبت رو به سید ساق و دیگران میدیم مهاجر گپ زنید السلام علیکم اکا من گفتنیم که رحمانوف گفتنیم که ما نداریم شرکت مثل باید دامادای خود چه گفتن ما خطا فهمیدگیم وای
شرکت ها داره میتونه که 2 ساله چند ساله 5 ساله 10 ساله هاشونه ما میبخشه در این شهرهای مثال مهاجری هستیم ببینه روسا میبیاین همین مگزین که در آمدن من همین یک چیزا ببینن که همین سراکش حالی تا چند های میگیرنش اگر سراکش قریب باشه میبینی پشتی مگزین همه هم میپرتوین ما با کدام عقل در کدام عقل تو غوری میبیاید که کدام نمودی محصولات 2 سال میسته یکمش دویمش که همین مهاجر و همین مردم همین ملت همین بلیت های دختر رحمان فهم هیله اسپید میکنن همین هم اسپید نمیکنن قرض میکنن اولی وای خروکای 2 ساله اوسو بیسته همین زگران پاسپورت همین دخترای رحمان فهم اسپید نمیکنن در کجا 2 سال دیگه ما پیشکی زنگ میزنه پدر و مادرش بیچاره غریبه که پول رایی که ارد نداریم یا یک چی نداریم چای قاق نداریم چون گنبس قطعی کودکان میکنن و کدامش در قنج سفید رزه یه مومالی باشه 2 ساله وای داماده خچک بتای نفهمیدش ما در سر یک کارتوشکای من دهقانی کردم باز اینه میگه میشوه من در سر یک کارتوشکای من 40 تا رئیس بود وقتی که من پولی با سر پولی آمده بودن من دادم وقتی که آمده در کارتوشکای من در کار شد یگان رئیس ندیدم وقتی که همه حاصل کارتوشکا را چیندم 40 تا رئیس پاپکا در دستش زمین به زمین پولی آب جمع میکنن آخه من گفتم تو پولی آب بهار گرفتی باز میبی همین کارتوشکای من این قاق شد این همین در پیش شد من چینده رنگی اولوچای چو آب ندادی میگم اگر پولی آب ندادی من در پرکرور در چی میتیم گفتم برای در کدام میدی بده برای من فرق نداره پرکرور یا آباشی دیگه قدی رو یا پولخور حرام خور باور کنه نمیخیله که وقت کانال من خودم کوم او من خودم بیارم از او کشم به آبی بعد چی من روز برم من همین عبید پولی جماعت میشینن نمی چیکار کنیم او تا یا زمینای خوجگی دورگر 20 سومانی 40 سومانی 50 سومانی بیار میریم در رستوران بیشه پلنگون قدی دخترکا با عبید مبید همشون میکنیم این همین کارای یگان برنامه اولش که باید حکومت خودش برنامه داشته باشه انبار داشته باشه حکومت یا ایده نمیتونه کم ترک نرخ پایان فروره ای کجا 2 ساله مثل که نوبت دیگه رو با ظلم نشود برادر تشکر به شما مهاجر بسیار همین با دل گرده و با همین چی گم میزنن یک سکرت میدونم میکروفونتون رو فعال کنید یک سکرت میدونم میفرمایید سید سوق بفرمایید سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید فیض آوردید برادر عزیز. سلامت باشید. با عرض سلام و ادب و احترام به همه شما بینندگان عزیز و به خصوص به شما مجری محترم. راستش ما از سالی که یاد داریم صاحب بریم در تاجیکستان فقط هر پیش از چهاربینی های زمستان در مجلس های حکومتی این حرفای رحمانوف همیشه تکرار می شود در هر سال تقریبا که مردم 2 ساله ذخیره‌تون رو ببینید که سال آینده خدا میدوند وضعیت ما چگونه است، چون از خودش هیچ باوری و میدوند توانایی هیچ این رو ندارد که مردم رو به راه سری و پوری و معیشت مردم رسیدگی کند و واقعا این حرفا همیشه بود و هست و حتی ما مردان کارگرا رو میدونیم، حتی کسانی که در روسیه قرار دارند واقعا خانواده هاشون رو میبینیم چگونه شکایت میکنند وقتی میگویم ما از مغازه ها قرض میگیریم، راستی گپ تا ماه دیگر فرصت نمیکنیم این قرض رو بپردازیم، همین قدر توانایی نداریم که این قرض رو بپردازیم و باز برای ماه دیگرمون مواد خوراکی و یا دیگر محصولات از همون مغازه قرض بگیریم، چون همیشه مغازه همین گونه عادت شده بود که به مردم قرض میدادن. و اما در مورد مخالفت این برادران همیشه مخالفت میکنن با همه مردم و نمیدونم خودشون رو وکیل مدافع رحمانوف قرار دادن به خاطر چی، به کدام سبب، والا این معلوم است که به کدام خاطر. ولی در کتاب شیخ که احیای علوم دین خوانده بودم میگوید که وقتی که یک قوم با یک عادت
به یک خصلت عادت میکند، راستی همون دیگر بر همون عادت میشود، دیگر نمیتوند اون رو از خود دور کند. مثلا به همین تملق گرایی و همین چاپلوسگری وقتی عادت میکند یک مسلمان هم که باشد، دیگر همون یک کار روزمره همون شخص میشود. واقعا این برای همین بسیاری اعضایان فرمه جاو همین گونه شده است که دیگر نمیتواند چند سال بعد راستی همون شیوه غلامی پیشتر دوران پیشین به اونها دست میدهد یا بدون یک نمیدونم برای خودشان یک پیشوا یا که نمیدونم چی میگویند میگیرند. ولی بیایید از فقط همین حرفی ما رو نبینید ما مخالفین، حرفی اشخاصی کسانی که هیچ مخالفت نداشتن با همین حکومت چی میگویند در این موردی رحمانو. مثلا عطا میرخوجا میگوید که در آن کشور که پیشوایش عصا از کور میدزدد، عطا میرخوجا خوشبین است، عدالت جستجو دارد. این عطا میرخوجا فکر نمیکنم که یگام پیمونی باشد و یا یگام سوسیال دموکرات باشد یا که یگام نهضتی باشد. و اما در مورد مخالفت باز برمیگردیم به مخالفت همین مردم. در زمان قبل از جنگ‌های شهروندی وقتی که مردانی آزاد اندیش آمدند، آزادیخواه آمدند، به خاطر بهتر شدن زندگی مردم پیشنهاد کردند، حتی علمای کرام پیشنهاد کردند که بیایید همین چیل گرفتن و نمیدونم 7 گرفتن و سال گرفتن در یگام جای مقدسات دین ذکر نشده است، بیایید همین رو ما کم میکنیم و بیایید همین بدعت ها رو نکنیم. در همون دوران با همین آزاد اندیشان چی تهمت ها زدند، نمیدونم وهابی گفتند، اینها از جامعه ما نیستن، گفتن اینها نوآوری میکنن. ولی چند سال بعد به یک کلمه گفی، به یک حرف امینها اومدن، به یک افکاری اونها اومدن، امروز اومدن تنظیم تشکیل کردن، گفتن که نه این از ما نبوده است و ما خطا کردیم. ولی امروز برای ما فحش میدهند، در اینجا نمیدونم حرفای ناسزا میگویند. این هم باز چند سال بعد به همین حرفای ما میگن که واقعا ما در اسارت بوده هستیم و در غلامی بوده هستیم، زندگی ما بهتر از این باید میبود. این رو ما بر وقت توقف میکنیم. بعد من نکای شوکت کمتر از موضوع میبرایم، یک موضوع مهم برای من پیش اومده است، این رو ذکر میکنم با اجازه شما اگر دوستان وای نکنن. در کشور تاجیکستان مثل این که از همون ریاست مبارزه بر ضد جنایت همون اوباب میگویند که مرا دستگیر کرده بودند، از من چقدر پول گرفته بودند. یک هفته شد، حدود یک هفته شد، برادرم بابای سید احمد را هر روز برده آورده ایستادند، چی به اوباب چی به کمیته دولتی امنیت ملی. بیایید من یک چیز میگم، پس از همون آخران برآمده که ما با شما داشتیم در مورد مهاجران توپی طرفین قرار میگیرد، گفتم خیلی موضوع داشتید تو اگر یادتون باشد. بعد از همون برادر من رو بسیار میبرند، نمیدونن تحقیر میکنن، دشنام میدهند، لازم باشد همسرت رو میاریم، لازم باشد خواهرات رو میاریم، لباسایش رو نمیدونم چی میکنیم، باز خودشون میگن که چگونه ما افرادی حاجی حلیم رو اینگونه کردیم، آوردیم، بسیاری تهمتایی که ما با اونها زدیم میگویند با عهده نگرفتن، امضا نکردن، ما زنهای اونها رو آوردیم در پیششون، پیراهنای تنشون رو پاره کردیم، اومدن امضا. بیا مجبور نشیم برای شما همین کارو نکنیم. گفتم با برادر من همین گونه چیز کردن، تحقیر کردن. ولی من میخوام بگویم که آخه شما مرا برده بودید، برای چی گناه برده بودید؟ یکم شما خودتون میدونید که هیچ گناه نداشتم و گفتید که ما میدونیم که تو هیچ گناه ندارید. من رو سایبرهان دیویژن میگفتن، همون سایبرهان دیویژن نعمت و سایبرهان سید جعفرویچ، الان سردار شعبه چند همین سال قبل سردار شعبه ششمی منطقه حصار بودن. اون وقت سرداری شعبه مبارزه بر ضد اکستریمیستی همون اوباب بودن، ما رو بردن. خود شادی حبوشی بیا در همین پخش مستقیم با من همه اینها رو فکت و حجت دارم، به قول روستاکی فکت آشکار دارم. من میگویم که کی برد بر شما پول داد، شما از دست کی پول رو گرفتید؟ $30,000 از من گرفتید، وگرنه من رو زیاده از 10 سال تا 15 سال روانه زندان میکردید. همه شرکت های من رو امنیت رفت، شرکت های ساختمانی من رو نمیدونم به قول خودشون که ریویزیا کرد. همه اینها تازه برام من انداز میسپاریدم. یک صاحب کاری بسیار فعال بودم. حالا برادر من چی گناه دارد که او رو هر روز میبرید و این گونه تحقیر میکنید؟ بیایید من پیشنهاد میکنم اکای شوکت، بیا یک فیلم مستند درباره من بسازیم.
تمام گذشته‌هایی که او با مادر من رو برد چند روز محکم زندانی کرد، از اونجا بیرون آمد تا خانه چند بار فشارش بلند شد. خواهر من رو چند مرتبه بردم، شوهر خواهرم رو چند بار. مرا با برادرم روز سوم درگذشت مادرم در شعبه کمیته امنیت رودکی بردن. بایوف یونس سردار اون شعبچه بود. چگونه دشنامه‌های قبیح به مادر من داد. 3 روز گذشته بود از فوت مادر من. با ما این گونه خطاب کرد، چی تحقیر کرد و گفت که یک کوچک در نزد قانون قدر دارد، شما ندارید. بله برادر سعید اسحاق، خواهش میکنم. حالا این طور هم که باشد حتما در تماس میشویم، ان شاء الله که در این باره صحبت میکنیم. چند نفر علاقه نوشتن که از موضوع خارجی نشویم. ان شاء الله در این باره حتما صحبت میکنیم و یک برنامه مخصوص هم ان شاء الله که امیدوارم حرکت میکنم، کوشش میکنم داشته باشیم. نه من موافقم با این حرفای شما آقای شوکت، ولی فقط من گفتم همین فرصت استفاده کنم امون حرفای ما رو بشنون. اگر اون قدر ناموس و ننگ مسلمانی دارن بیان در پخش مستقیم با اونا صحبت میکنم. در پخش مستقیم بعدی شما بیاین، خود شادی حفیظاده بیاد. من برای من اون چیای کوچک رو نفرستاد، من با اون هیچ حرف ندارم. من میدونم که کی مرا در قوای برگذاشت، کی از ما چند سوم گرفت. دادری وزیر محمد علی رحیموف از ما چند سوم گرفت که با ما رفیق بود، در حج همراه ما حج میکرد سال 2013. تا این حد اینها نمیدونم مقدساتش رو گم کردن که برای خاطر پول دنیا همه چیز خودشون رو میفروشد. باز امروز ملت تحقیر شده است. 2 ساله ذخیره خوراکتون رو بکنید نمیدونم. ما در تاجیکستان وقتی همین حرف رو اول شنید 2 ساله ذخیره‌تون رو داشته باشید، ما برای خودمون یک بار شیشتیم همین قدر فکر کردیم. ما یک صاحب کاریم، همیشه پول داشتیم. آخر فکر کردیم ما از زیاده 3 ماه 4 ماه بسیار از 6 ماه زیاد ما نمیتوانیم برای خودمون ذخیره کنیم. من نمیدونم این سفسطه هایی که همیشه میگن هر سال تکرار میکنن ملت رو، نمیدونم اینا چی خیال کردن این گونه بازی میگیرن با تقدیر ملت و هیچ پروا هم ندارن. تشکر برادر عزیز. سلامت باشید برادر عزیز. سلامت باشید. زنده باشید برادر. عبدالله را گوش میکنیم. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. شوکت محمد، شما نازید اینجا سلامتی خوب است؟ امیدوارم شما هم خوب باشید. بهترین برنامه بود. شما همجا یک نوار موندین وابسته به وای اروپا گفتن که مثلا اون تشویشی که در اروپا است خدا به تاجیکستان نیارد. بله. این مسئله را موندین یک نوار بود. همین کمبودی مثلا در اروپا گفته روبر دولت برآمد نکند. اونجا اون نوار وابسته به کرونا ویروس گفته بود، نه که شما ایرا تو داده در برنامه‌تون توغری کردین. البته شما دانش دینی دارین، سطح دینداریتون خوب است، چرا برنامه را بر دروغ میکنین؟ همین سوال دادنی بودم. برادر عزیز، پرزیدنت درست گفت که شرایطی که در اروپا است در تاجیکستان نیست؟ نه، گفت حالتی که در اروپا هست در تاجیکستان نیست. مثلا در حالتی که مثلا کرونا ویروس در اروپا بود، این برنامه ایرا خشوع گوش کن، این برنامه در اون حالتی بود که اروپا را سرازیر کرونا ویروس جکیده بود، که تاجیکستان نسبتا سبک بود. شما همین را گرفته در این برنامه تون جاری کردین که انا ایرا ببینید که اروپا این خیلی است، تاجیکستان این خیلی است. صبر کنید برادر عزیز. هیچ وقت در یگان حالت با نظر فریبی من برنامه نخواهم برد برادر عزیز. همان زمانی که رئیس جمهور کشور در این باره گپ میزد برادر عزیز، در این باره گپ میزد، در شهر خوجند عید نوروز را جشن گرفته، تمام کشور را یک بار شب روزی همین برآمد پرزیدنت را بینید و تهلکه همون شب روزانه مردم را ببینید. فقط اون شب روز رئیس جمهور تن نمی گرفت که به خاطر چند رقص و بازیش، به خاطر چند کارش تن نمی گرفت که در تاجیکستان کرونا ویروس وجود دارد یا ندارد. همون شب روز در کشور 10 نفر جان می باختند. نظر مردم را رئیس جمهور فریب میکرد و بودنی وجود کرونا ویروس را تن نمی گرفت. در اصل حالتی که در اروپا بود، در اروپا بود و در تاجیکستان نبود. عزیز عبدالله، در حال گفته ایستاده بود که این همون شرایط اروپا به این تاجیکستان آمده است. خدا را شکر شرایط تاجیکستان از اروپا بدتر بود. فقط پرزیدنت پنهان نگاه می داشت، سبب فوتیدن قربان شدن هزارها نفر شدگی بود. به همین دروغ بافیش، به همین فریب نیرنگش سبب فوتیدن قربان شدن هزارها نفر شدگی بود، تنها به خاطر آن که
فقط پافشاری میکرد بگوید که در تاجیکستان کرونا ویروس وجود ندارد. کرونا ویروس پافشاری نکرد که کرونا ویروس وجود ندارد. نه که شما همه موضوع را گرفته، همه معنا را گرفته در برنامه‌تون سر مردم گران کردن خیلی تو میتین. ای با نمیدونه یک مرده که دین اسلام با خبر مردم تهمت بر دروغ میزنه. چی گفته توپ دادیم؟ آخه این گپ درباره کرونا ویروس گفته، شما گفتید ترقیات اروپا را به تاجیکستان آوردیم. باید درباره ترقیات نگفته که تاجیکستان خیلی اونجوری خیلی. تو برنامه را سر کردید پیش از همین نوار موندی که برنامه این تو خب بگذار گپتون بگذار ما خطا کردیم. همین نفر را شما نجات دهنده سیاره گفتگی نیستید؟ ما همین نفر نجات دهنده سیاره به اون خاطر میگم میگم سوال دادی گوش کن. سوال دادی گوش کن. نفر را عبدالله همین نفر را شما نجات دهنده سیاره گفتگی نیستید؟ من یکم بار قطعی شما واسه با همین برنامه گپ میزنم. یکم مراتب. نه صبر کن. برادر عزیز خوش میکنم من خطا سوال دادم. همین جانبداران همین پیشوایتان همین نفر رو همین امام علی رحمان رو نجات دهنده سیاره گفتگیش رو شنیدگی هستید؟ سوال رو نجات دهنده سیاره را ایرا تاجیکستان نگفته، ایرا دولت‌های جهان اعلام کردن که همچون نجات دهنده که سیاست صلح پرور گوش کنید. تو آخر سوال دادن گوش کنید. سوال دادن گوش کنید. بو ما شما را گوش میکنم. صبر کنید. آفتاب محتابش نگفتن، همین اتم میرخوجه حاضر نامش بردن آفتاب محتابش نگفتن و نجات دهنده سیاره همین اروپا به سیاره وارد نمیشود. این کجای اروپا را نجات داده است؟ نه اوجا ما با اروپا کار نداریم که شوکت محمد جو گپ درباره ملت تاجیک رفته است است. برنامه شما واسه با ملت تاجیک است. انا گپ در اینجا رفته است که سال 92 شما بر این کاستوم برو پوشو بسیار بود نه که وطن یک متش نخست که حمایت کنه. امروز تین شدن گرفتن رفتن اکا ای دور گپ میزنید. با برنامه تو کدام دولت ما پیش میره؟ کدام استراتژی پیشینه پیشنهاد کرده که دولت باید پیش رود؟ درباره استراتژی گپ زدید. خاموش برادر عزیز. درباره استراتژی گپ زدید. با من یک استراتژی سال 2015 2020 کی اجرا شده است گپ زدید. یک استراتژی 2015 2020 اجرا شده است. یک استراتژی مهمه که انشاءات استراتژی مهمه که برای خلق تاجیک برای ملت تاجیک ضرور بود. این در دوره شوروی نساختن. دوره شوروی را ساختن نتونست. همین را بیت ما گپ بود کنم با سوال سوالش جواب میدم ماشا. شما درباره روغن از میگید. روغن استراتژی من فکر بیان کنم با شما تو سوال تین. عبدالله من درباره استراتژی 2015 2020 گفتم. کدوم استراتژی که در سال 2015 کشیده شد 2000 تا 2020 اجرا شد. خب یکم در 2016 اگریگات روغن یکم اگریگاتش به کار درآمده. اگریگات 20 سال پیش بود. دیم در مرغاب اگریگات به کار برآمد. در شهر خروق گیس به کار برآمد. همه همین جهت‌های استراتژی بود. یک کارخانه و یک زواد ساخته استادن همین رو به نظر کم میگیری و یک برنامه بردروغ درست پیشنهاد میکنید. کارخانه رو گفت همه همین را به نوبت نگیری و یک برنامه بردروغ که سر مردم تو میتی ایرا به نوبت نمیگیری. در نهایت اش راه ماشین محکم کرده خلق بیچاره گذشته نمیتونست یک راه بیچاره خلق مرده شک زنده نمیتونست او را به نوبت نمیگیری. امروز دای جو گپ میزنی خلق حاضر ما کفاج دعوا داره با یک چهره نامعین با یک چهره خود شیرین کرده که میبروی. برادر عزیز صبر کنید در نهایت اش راه ماشین که محکم کرده است. شما خونه شما کای در کجا همین منزل استقامتی خودت همون دهه وای اشخ خونه همون دهه ده راه را محکم کردی. تو حضر دعوا رفته است که همین شوکت محمد محکم کرد یک گبر بود هیچ کار گوش نمیکرد. تو حضر راه مردم محکمه نامعقول کرده است. برادر عزیز نامعقول نیست 100% درسته. چه نامعقول 100% درسته. من درباره خودم گپ زدنی نیستم. اون در نوحی اش در دهه خیشخانه من خونه ندارم. او خونه پدرم است. تو رفته بین پدر من به دو همسایه‌مان راه دادگی است. از حساب باغ خودمان به دو همسایه‌مان کوچه دادگی است. کوچه دو همسایه‌مان از حساب باغ ما است. از این طرف خونمان برادر عزیز یک کوچه بود که پدرم دادگی بود به مردم. پدرم دادگی بود از این طرف باغمان دادگی بود. موتورسیکل ها میگذشت مردم میگذشتن باغ میده دادگی بود. سال گذشته برادر عزیز
کمیته محلمون آمد خاموش باش برادر عزیز. سال گذشته کمیته محلمون، حالا من همین سال با خبر شدم، خبر نداشتم، در تماس نبودم. سال گذشته کمیته محلمون اومد خاموش کرد، گفت که کمتر دیگر از همین باغتون میدهید، خواهش میکنم تا اینکه ماشین ها گذرن. باز 1 متر دیگر در آورد. برادر عزیز، تمام اهل قشلاقمان را بپرس، تمام اهل ده را بپرس، تمام ناحیه را بپرس، از کجا میزنی تو؟ دو طرفی باغ ما از حساب باغ ما به همسایه ها باغ کوچه داده شدگی است، از حساب باغ ما. تو میفهمی میگی یگان چی دودگی نیستی؟ چه با دروغ میگوی؟ یگان چی دودگی نیستی؟ تهمت نکنی، تو تهمت نکنی، صبر کن. وقتی که یک چیز رو نمیدونی، تحقیق نکردی. من حقیقت میگم عصبی میشه. حقیقت گفتم من رای ماشین محکم کرده بودی. بو امروز به دولت ملت خود خدمتگار شده. چی خدمت کردی به دولت؟ برادر عزیز، اونجا رای ماشین وجود نداشت. صد فیصد وجود داشت. تو رفته بین اونجا. من دیده گفته ایستادم. من دیده گفته ایستادم. چی با دروغ میگوی؟ رای ماشین محکم کردی، باغ کردی، نو گرفتنش. در کجا؟ در نام خشتخانه. نه. او صد فیصد چی با دروغ میگوی؟ چهره تا اونته نمی راست نمیگم که دروغ گفته ایستادم. مردک، من در خشتخانه باغ ندارم. یک انم راه را باغ کردی که نه سپوریدیش. چی؟ برای که تو خودت نیستی اما جا انم رای که گفتی که نه اونجا یک موتورسیکل میگذشت، اونجا رای کلان بود، او را تو گرفتی. اوه دروغ نگو، دروغ نگو. اون خانه در سال 1980 بنا شدگی است. در سال بعد بنا شدن دست بعد سال 90 گرفتی زمینه. چی دروغ میگویی؟ دروغ نگو. آخر من سال 1990 هیچ کس زمین نگرفته است. من زمین ندارم. شوکت محمد، من در دهه زمین ندارم. یک، در سال 90 هیچ کس زمین نگرفته است در اونجا. دو، خانه پدرم، خانه نوی پدرم سال 80 بنا شدگی است. سال 80 بنا شدگی است. تمام همه اهل ده ها میدونن. ترا صدقه پدر دکون مرد خدمتگار بود، نه که تو همه را جزیر کردی. او که خدمتای آدم تو زیر پا کردی. برادر عزیز، پدرم خدمت کردگی است. همون پدرم راه دادگی بود. او راهی پدرم دادگی راهی همسایه را هم با خواهش همسایه من زیاد کردگی هستم. وقتی که خودم بودم همسایه ها میدوند، همسایه ها میدونن. نامش رو میگیرم. من همسایه‌ات قد گپ زدم. نه همسایه‌ات ای خودت میگن که هم کورسام هم جوب میگه که نمی تلویزیون در برآمد نکنن، میگه که اینمی آدم یک آدم اینم خیلی گبر بود. بس عبدالله در الله جواب میتیم. تو به خاطر تحقیق همین گپ بیرو دهی ما اگر همین حق همسایه های ما بگوین که همین زمین کوچه را گرفته در آورده خانه‌اش کرده است، من دیگر برنامه نمیکنم. مردک بوری یک همسایه من چیزا میکنم پیشنهاد میکنم شما دا یک همسایه دیگه مسئله نکرده است، برعکس راه را ترک کرده است. یک صبر کن گوش کردم عصبی نشو. عبدالله خواهش میکنم صبر کن. اینجا بسیار اولشی که تو موضوع را دیگر کردی توانستید به تو تشکر که فکر مرا دیگر جا بری. هنرمند بودی، به تو تشکر. لیکن در قرآن کریم عظیم الشان خداوند میفرماید که اذ جاء بكم منافقون بنبأ فتبینوا. عذر اگر نواد و مبادا خطا کرده باشم. خطا کردی نه که منافق گفتن کافر گفتن وظیفه تو نیست. نه من تو را منافق گفته که نگفته ایستادم. وقتی که یک نفر با یک خبر پیش تو میبیاید، تو وی را تحقیق کن. من تحقیق کرده گپ میزنم که شوکت محمد عصبی نشو. در اصل راه دولت گرفتی، زیر راه دولت استثمار کرده گرفتی، امروز باخته با چهره درست میبرو. عبدالله صبر کن، از تو یک چیز رو میپرسم. تو رفته خانه مادر ما رو دیدگی هستی؟ قسم خور که خانه ما رو دیدگی هستی؟ نه همه شدید همه نوارش همه پرتام. تو چه خیلی همسایت قبول دارن میگن. عبدالله پدرت احترام میکنم، پدرت میگن مردک خوب بود، آدم انسان بهترین بود، گوش نمیکنم. لیکن خودت میگن هم خیلی گبر آدمی بود که دلش به یگان کس نمیس. میکروفونش رو بکش. گوش کن. با تو سوال به نام الله قسم بخور که تو خانه مادر مرا دیدگی هستی؟
خونه دیدگیم اکی شوکت محمد من گفتم امروز وظیفه که تو به سوال من جواب بده. به نام الله قسم بخور که خانه مادر مرا دیدگی هستی. لیکن گپ در همه که حقیقت گوش کردن نمیخوای در عصبی میشه. من ریال کار گفته استودم روی دولت گرفتی در خانه استفاده بردی امروز باخته پاک دامن میگیری. ما دولت رو چقدر باور کنیم؟ میکروفونش خاموش کن. یک نقش اگر جواب ندی دفعت بکنم. میکروفون نکش. در کنسر گوش کن. گپ مرا گوش کن. خطا عبدالله به نام الله قسم بخور خانه مادر مرا دیدگی هستی. قسم خورم که من خونه مادرت دیدم. به همین خاطر من خطا گفته استودم که در همین برنامه خطا شیرین نکن. تو از ظالمی. خیلی خطا بود. خطا دانا میگیری، خطا دیندار میگیری، خطا اسلام میگیری، منافق. در کدام قانون اومده که مسلمان زیاد گم نزن. فقط همین قدر بگو که خانه مادر مرا دیدگی هستی. گفتم که دیدگیم برایم راه دولت گرفتن. راه دولت گرفتید با خونت همراه کردی روی موتورسیکل بود اینجا نمیکشی. با من نامی کس من اینجا دستم نمیرسد به یگان کس دستم نمیرسد. من در دور هستم. من وعده دادم که نوار قطعی با خودت پیشنهاد میکنم. وعده دادم که نوار قطعی پیشنهاد میکنم کروتا قطعی خونت. در باره دیگه سوال نتی. من خطا یک سوال دیگه دارم. من وعده کردم در وعده میستم. سوال دیگر وقتی که اینا درباره میگن که مقصد دین اسلام با خبر تحقیر مثلا پس دادن یک از دیگر از روی اسلام از روی آداب از روی علم ممکن نیست. بله. از روی غیبت در اسلام حرام است. بله. میگه مرد باشی در روی آدم گپ زن. همین تدون خدا همین سال 90 باز مقایسه کن که چه خیلی بود دولت داره. در کدام حال بدیم؟ در کدام حال بده مردم جوهر مکه میخوردن مردم جاروب میخوردن نه از به من بود کنم با شما گپ زنیم. همین یک مقایسه که ما کجا با کجا برام اومدیم یک بار دل سبالای دل دمون نه آداب دارد نه اخلاق دارد نه تمیز دارد. گوش کن کدام زواد فابریکه هایی که در دوران اتحاد شوروی کار میکردن حالا حکومت امروزه کارفرمایده توانسته ایستاده است. گوش کن وقتی که جنگ شهروندی در دولت میشود یک روزه جنگ شهروندی از بس من میفهمم فکر من میگم شکوش کدام زواد فابریکه رو میدونی که در جنگ شهروندی نابود شدند؟ کی شوکت محمد شما در سین سال ما کارین اگه یک منوت گوش کنید من میگم فکر من دلش گفتن تون میگیرم. وقتی که جنگ شهروندی در دولت در تمام دولت میشود اگر جنگ بیرونه باشد باید میگه 6 ماه میکشد نه که یک روزه جنگ شهروندی الکی 100 ساله ها قفا میبرد ملت دولت چون که نه ترم میکنی با دولت نه من رم میکنیم چیزی که میسوزونیم میشکنیم میفروشیم. لیکن همین جنگ چند سال دوام کرد 5 سال پر دوام کرد تو با یک سازشنامه اومدن از بس همینجا دار عبدالله رو یعنی نه تو رحم میکنی نه من رحم میکنم حالا نه امام علی رحم کرده ایستاده است نه مخالفینش. بله من جنگ شهروندی را حالت شگفته استادم شما نفهمیدین متوای گپاز به تلفنش رو بکش برادر عزیز اگر نه شما فکر تاخیر ای گوش کنین یک بار تلفنش رو بکش خواهش میکنم گپ نزن عبدالله. اگر همین گپ درست باشد که نه تو رحم میکنی نه من باشد و این گپ تو نه امام علی رحمان نه مخالفانش باشد حالا به همین کشور رحم نکرده ایستاده نه من همین مخالفینش رو قبول دارم نه همین امام علی رحمان رو قبول دارم. فهمیدی برادر عزیز؟ آزی گوش کن یه بار گپ من تاخیر گوش کن کردن باشد 100 سال دیگر رحم نمیکردگی باشیم برادر عزیز و سوی یک نه شما محتوای گپ کردن نداری با خاتمه دعوا میکنی قابلیت گوش کردن داری گوش کن من فکر بیان کنم بعد درباره فکر من بگو. من میگم که جنگ شهروندی وقتی در تمام دولت میشد او را نه تو میبخشی نه ما چیزی که دولت است تام میشکنی من میشکنم. لیکن فکر کن که 5 ساله جنگ چند ساله قفا میکشه یک ساله جنگش یا 6 ماه جنگش 100 ساله قفا میکشه. انا که 5 ساله جنگ ایسو چند قفا میکشه چند سوچ کرد چند امر برقرار کردن وقت در کو 600 سال می انا مقدار دای نوبت بگیر خطا ای موقع میونه میگیری گپ میزنی خطا رو تا شیرین میگیری نه در اصل چی کردی با دولت ملت. تشکر این رو فرار گم کنه. مردم عزیز شنیدید ما باید 600 سال دیگه انتظار باشیم.
600 سال دیگه با منتظر باشیم که نویر چویر اتبیره تبیره امام علی رحمان به سر این ملت چه بدبختی‌هایی می‌بیارد و میگوید که ما 5 سال 6 سال جنگ دیده بودیم، باید 600 سال شما اهل اولادی مرا صبر کنید، هرچی میدوزدم، هرچی میخورم، هرچی میکنم، هرچی غارت میکنم، 600 سال باید تاجیکستان به خودش نبیاید. همین هم منطقی گپ شد. حالا که با تهمت اینها میخوان مرا زبان کوتاه کنن. الحمدلله حلال زاده هستم، الحمدلله پدر و مادرم با نان و نمک حلال مرا کلان کردگی هستن، الحمدلله با پول مال چوپانی دهقانی کلان شدگی هستم، الحمدلله به حق همسایه ها پدر و مادرم کوچه دادگی هست، باز پرسیدگی هستن کوچه رو وسیع کن، باز وسیع کردگی است. انا همون پدر و مادر من است. تمام همدیاران هم میدونن از دو طرف خونمون کوچه دادگی است. میفهمید؟ دو بار پرسیدگی هستن، دو بار وسیع کردگی هستیم به خاطر ثواب، به خاطر رضایت حق سبحانه و تعالی. این را نفر میتواند کند که حلال خورده حلال زیستن میتواند و برای ثواب از حق خودش گذشت کردن میتواند. تهمت را ببینید، به جای آن که تشکر از دو طرف مادرت از دو طرف باغ غش به مردم کوچه داده است گوید، این میگوید کوچه مردم را گرفته. توبه کردم سبحانه و تعالی. کمیته محله رو گپ زنم، همسایه هایی که کوچهشان را از حساب باغ ما وسیع کردن گپ زنم. یک سبحانه و تعالی. ببینید مردم رو با تهمت بخواهد زبان کوتاه کند و میگوید که 5 سال جنگ کردی، 500 سال باید امام علی رحمان را صبر کنی، باید 500 سال دیگر این کشور به خودش نبیاید به دست. گپ رو دیده ایستادید، بهانه رو دیده ایستادید، یافتن گپشان رو. حالا از یکایی که شما معذرت میخوام، من واقعا نمیتونم درباره تهمت خاموش بیستم. حالا اینکه این تهمت ها از پشتم چقدرها گفته شده است اهمیت دادگی نیستم، لیکن در رو برو دیده بینا وقتی تهمت میکنه انسان نمیتوند صبر کند. شاید دیگران صبر کرده توانند، لیکن از یکایی که شما عذر میخواهم که این مردک توانست مرا از خود اداره کنی بیرون کند. حالا برادران عزیز، اینجا چند نفر وارد شده هستند. از یکایی که شما خواهش میکنم مفصل مختصر صحبت کنید تا اینکه برنامه رو به آخر رسانیم. به خاطر آن به یکایی که شما سخن میدهم که اینجا به امید وارد شدید، وگرنه وقتی ما خیلی گذشتگی است و اینجا به حق شما صحبتی. سلام علیکم اکا. التماس اکا نوای دباو چی خطیه گپ زنم. التماس اکا. نه برادر عزیز، خواهش میکنم سخن خودتان رو بگید بفرمایید. من خودم همه اکا کی میگه کی قیمتی آبادی در چیه؟ اور در دوره در 2000 در دوره جنگ خلطه اور چند سوم بود؟ این سوال. سوی چند سوم بود 1 کیلوواتش؟ انا میور سوالش دیگه بحث میکنی این همه خلطه اور 700 سوم بود. تنجیش دیگه از 600 سال گل نه 300 570 سال دیگه توقعات کنیم و خوبی حرما. بعد برای همون رستم گفتنیم اکا کی میگن که خدمت کردگیان، خدمت احمدشاه مسعود کردگیای خدا رحمتش کنه. انا وای فرزندش از در افغانستان پنشیر میگن، انا هوای چاپلوسو، انا وای میگن فرزندی پدر مدروی شلقاس میکنه آبادیش در گیس روز کرای سویتا کدوم روزای 50 دیرم یا سامان میکنه. چکارش میکنم؟ خیلی آباد دمو در کار نیست. تشکر برادر. جنگ ساز بود که آرد ارزان میخوردیم، جگاری بیپل کنجاره بیپل بی تشویش کمی سیر بدیم بی تشویش. هم میدور ما گب میزدم اکا خیلی قبولش نکرد. جا بچه ها رو هم بودن قطش گب میزدن. مالش تشکر برادر عزیز، وقت دیگر انشالله. مالش یک نفر با نام حق. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خان تبزان
дар падаршон алод ё мардумро чикор кардан ки хеле гапҳо мезананд. ё воқеият нами гуноҳҳои кардагӣ хишон ами ҷиноятҳои кардагӣ хишон ҳуй мекунанд дар калаи шумо задаист ин падарналатҳо ё як чи анда ка бандитанд ё чи нестанд ё падарналатҳо соки мардума хӯрданд тамоми чизи мардума кажидан гирифтанд ё вообще гапҳои барои мардуми камбағал нест. барои ҳама ка дар пеш фақат ба пеш иншоаллоҳ. ташаккур ба шумо бародар азиз. қабул кунед гап занед. салом алайкум ака Шавкат. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. агар он бародар мара мешнава, ман ай Чапаев мешам, ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ. як бор бира ба ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ бубин ки хисрбачаҳои ҷаноби олӣ ба чӣ коро машғул ҳастанд ва чанд калхоза хусусӣ яъне шахсӣ кардагӣ ҳастанд. нафарое ки воқеан чӯпонзода буданд, имрӯз миллионеру миллиардер шудагӣ ҳастанд. имрӯз миллати тоҷика ғорат доранд ин авлод. ту медрои дар инҷа барои як қитъаи замин ё як роҳ суҳбат мекунӣ. бира ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ Чапаев калхози ба номи Сафар Ҷумаев бира ҳами калхоза шахсӣ кардагӣ аст. ҳоҷи Раҳматулло гуфтани инсон хисрбачаи ҷаноби Раҳмонов ном муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. агар бовар намекунӣ бира ҳамин ноҳияда бубин, ба чашми сарат бубин. калхози Сафар Ҷумаев шахсӣ кардагӣ аст. имрӯз раиси калхоз ба ном Хол гуфтани инсон писари ҳоҷи Раҳматулло аст. як инсоне ки таваллудаш 90 аст, на савод дорад, на ягон мафкура дорад, на ягон бигем ҳеҷ. як инсони сип сиёҳ девбарзангӣ раиси калхоз шахсӣ кардагӣ. ана ҳақиқат бародар. тӯҳмат нест, ҳақиқат аст. ҳо зинда бошед. Муслим гап занед. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. бародар созен тинҷен. шукри аллоҳ. ман ҳами ҳар барномада ҳами пашти як савол ҳами як гапа фақат мақсад пешниҳод мекунам ҳами бародарои мухолиф да ки хеле бадбахтҳо агар бародар пистолета дар пешонишмон бо ки ҳами сафеда мегӯянд не сафед нест сиёҳ ай. мақсад ёдам гап маъне надорад бародар. ман ҳамун сухани шумо да розӣ намешам ки ё одамо дар инҷа диромаданд мақсад ҳақqa мефаҳманд ай ноҳақӣ дур мешаванд. не бародар ҳами ҳар як барномада ман ҳами иштирок мекунам, чи ай 24 чи ай Муҳаммад Иқбол чи ай шумо ҳамқа меган мардум азобша нишон мета, гишнагиша нишон метан, ё фақат меган не ҷаноби мо наҷотдиҳандаи сайёра ай. тамом бародар. ҳамқа гуфтанем ки ҳамиёда кам вақт ҷудо кунем бародар. балаш хуб шудаст бародар. саломат бошед. аллоҳ нигаҳбон. бародар муҳоҷир як гуфтан. салому алайкум. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. ман гуфтанем ки ҳами як савол хучонда тиян дар ми ҳамқа масалан телевизорда меган меран ика завод ҳами иншоотҳо ҳуй мекунанд дагҷо ҳамаҷа гуфта мешавад ки аз буҷаи давлат пул гирифта шуда ин иншоот кушода шудагиай бо ташаббуси соҳибкорони давлатӣ. ин давлати мо фақат соҳибкоро месозанд. пули буҷа куҷо меравад? пуле ки налог метем, налоги хона, налоги раҳ, налоги ин, налоги вай, ин куҷо меравад? фақат соҳибкоро месохтиянд. ҳама шахсӣ шудагиай. на соҳаи тандурустӣ духтар мери 10 сомон 5 сомон пули справка, пули ин, пули вай, пули дига чите. дар ҳами Русия агар дар давлати Русия агар шаҳрвандии Русия дошта бошӣ мери тамоми масалан хов мери духтарда чӣ корӣ мекунӣ намекунӣ бепулай. агар шаҳрвандии Русия дошта бошам як варақ метиҳам мегардӣ. бо имкониятш бошад доруот ҳам ай тарафи давлат дода мешавад. агар кӯдак таваллуд шава вообще. ешони Маҳмуд, ҳоло ин бародар ба як масъала ишора кардан, ҳатман баъд аз ешони Маҳмуд гап мезанам. ешони Маҳмуд. садои ма ҳаст бародар Шавкат? бародар садотон.
ما با مردم کشورمون با برادران با مبارزان التماس ما یاد باورم نداریم نداشتیم و نداریم. باز همین عبدالله برومد پگه خانه شما میروه همسایه شما را کم ترک میجیقه دو نواری دروغ و راست میکنه و بیچاره میترسن. التماس مردم با این سیناریو با این اسپکتاکل یا التماس باور نکنید. مسئله همسایه های ما تقریبا تا 20 سالگی هم حالا تقریبا 21 سال باز من در اون قشلاق نیستم. تا 20 سالگی هم در اونجا باشم یگان همسایه ها ما بدی نکردیم الحمدلله. با همه همسایه ها عمیق زندگی کردگی هستیم. برادر دادر خواهر زندگی کردگی هستیم. به یگان همسایه چشم الا کردگی نیستیم. توی من کردگی نیستیم و دوستانه با رفاقت زندگی کردگی هستیم. به انصاف آنها به وجدان آنها حواله است که بدگویی میکنند یا نیک میگویند. به این مسئله بی‌پروا باشید برادر عزیز. میترسن آقای شوکت میترسن بدگویی میکنن. ما با مردم فهموندیستم که ما همین چیزا را هر روز دیدیم فریبو اینو اسپکتاکل اینو سناریو این آدم باشه خونه مردم چپا میکنن. عدل و انصاف داری شیری مادر خورده چی خورده تو تشکر برادر عزیز. پلتکنی را نبینی و اومده تهمتی در شخصیت آدم از دور شوروی چی داره چی نداره تو چه میگین دور شوروی را میگیری میاری یک مشکل یک چیزی که دقیق باشه التماس کنکریت نه دقیق تو سال 15 و 20 سوال میته که ابجکتو استراتژی را یک چنومر نمیدونی روغون گفتی روغون مسئله روغون از دور شوروی است کم ترک داری شما این نچاله ای پیداشویش نه نقطه‌ای که باید پیدا میشید از دور شوروی را موندگیان تو 15 و 20 سوال برادر ایشان محمود تشکر زیاد به شما. زنده باشید. ضد شیطان ها. سلام علیکم برادر شوکت جان. زنده باشید. و علیکم السلام. بفرمایید. برادر تانی بدون که همین بدبختایی که میبروین هم خیلی راستی گپ پالیتیکای شیطانی گپ میزنن. شیطانن این بدبختا شیطانن یا دروغه یا میخواهن که همین برنامه را من اهمیت دادم ده مثال یک تقریبا یک 20 مینوت زیادی برنامه را سر شما را گفتی همون گپای کلابی ما که ویران میکنن این همین منطق همین برنامه را یه سن دیگه میبرن. منطقه در برنامه چی گپ رفته سای او چی برده سای چی آورده سای مثال یک خیلی کد که شما من اهمیت دادم در این برنامه دیگه بغیر ایمو انسان هیچ کار قبول نکردین. اکا جان بخشش ده برای سخنه من شما را هم نرویتون ویران کرد دیگه شما هیچ کار قبول نکردین قطعی همو یا همون چاپلوسای درباری هم یا چاپلوسای شیطان یا را کو همی خو گب من گروه بیان شو نشه یا را همون زناشون ببرن در پیشون همی گفتی گپا زینا بکنن کو روزی هم یا همی خیلی انسانو هنده به ناموس دایوس یا را دایوس میگن اکا دایوس. زنده باشید برادر عزیز. تشکر به شما. سوربان تیجی بفرمایید. سوربان تیجی گپ زنید برادر. هستید سوربان تیجی؟ سوربان تیجی دیگه کس رو پیوست. عبدالمولان بفرمایید. السلام علیکم برادر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر شوکت یک تا خواهش داشتم. بفرمایید. علاقه دیگر برادرو به شما گفتند این با منفیتی همه ما مبارزون است. همین من نقطه نظرم به شما انیق است. من یک از شما خواهش دارم که همین اون کسی که می دراید و از رژیم دفاع میکند با سیمای خودش برایت گپ زند تا خلق و بشناسد. یک تا مثال عادیش انمی عبدالله برادر ما باید وی شناسیم که او کی است و بعد با وی باور کنیم که او حق است یا شما حق هستید. شما با اونها رخصت ندید که فیک برآمد کنند برادر شوکت.
این پویزه شما در نمیشود، این با منفیت شما نمیشود. اگر و یا فکر برآمد کنند این با منفیت ما مبارزون نمیشود. بگذار همین حاضر برادر محمد اقبال چخیلی که کردگی است که از رحمان رو دفاع میکنی، برا با سیمای خودت گپ زن، نمیکنی برا بخیر. از شما بار دیگر خوش میکنم برادر شوکت. محمد باشد برادر عزیز عبدالمالون. فکری شخصی بفرمایید. سلام علیکم برادر جان. و علیکم السلام و رحمت الله. همین دو کلمه میگم، وقت بیشتر نمیگیرم. وقتی که همین برادر هر وقتی که سوال میداده که بعد از جنگ کدام مواد و فردی که در کدام حالت قرار داشت یا دارد گپ میدونه که در دوره جنگ همون قدر اهالی تاجیکستان بولش نمیخورد. علومین زواد پوره کار میکرد. تکستیل حکم کودک بودم وقت من یادم که حال چیزی میفهمم که دوره جنگ دوره‌ای که ای 30 سال استقلالیتی که این تعریف میکنه آبی دهش میره پدر گفته ای پشتی او میدوه همین سوال جواب نداره. دیدی که چه میگریزه ولی همین اکه شوکت جان در آینده که من حق ندارم همه کمی گم که وقتی که به شما سنگدنی از سر میکنه شما مخالفای دیگر را پیوست کنید خطان ایدور فقط داورواری نگذاره که بعد همون این موضوع در دیگر جای گفت شما دیگر جای میبرم. دیدی که همین دیگر جو رفت خاموش بگذار که ما جواب او دندان شکن بتیم برم. او چی صلاحیت داره که میره و خانه ترا میکوه من نوار میکنم. تو کی خودت که میره خانه من نوار میکنی کوچه من نوار میکنی 30 سال گذشته مشتی آره تو کو وزیر تندرستی را زدن که او را برای نوار تو بیار چون این وزیر تندرستی را زدن کشته قریب یا ده سخن نمیکنی همین خبر داشتم مکجان. تشکر به شما. یک کرته یک سکرت میدونم. سلام علیکم مکجان. ما به شما نوبت دادیم شما گپ زدن نتونستید بفرمایید. سلام علیکم اکاجان. اکاجان مسئله که باید آدمیزاد باید در تاجیکستان باید سلاح خوراکه را تامین باید جمع کردن در کار همین خیلی نیاکه. بله. در کلوب از زمین های ایرپورت بالا قشلاق لقیا چپایف کمسمال با فکرم این کویدی هم داخل می شود. زیاده از 100 گکتار زمینه از یگان جا کش پیش نمی شود با کروگ زمین ها از محکم که گیر شد که گرفتگی زبور کردن همه ایزا زمین ها این زمین های حساب میشیدن برای خلق یاردم 20 ساتی خیلی پرزیدنتی حساب میشیدن. حاضی در حاضر اینها را همه اینها را گرفته دختر جناب تخمینه در اداره تخمینه اینه که در حال یگان کش پیش یگان چیز نمیکنن نیمه همی زمین با همچون خیلی چراگاه زمین بودن زمین های چراگاه بودن ای که جا این خلق باید میوه مثال مقصد که دستولش جمع کنه که در اونجا 20 سوتیخ زمین هر کس مثال کم زندگیش پیش می برد در 20 سوتیخ زمین حوزه همه اینا را گرفتن کی پیش برده میتونه یک دیم که اکا که امی میگه که سال دولتی ما جوانه صاحب استقلال جوانه 30 سال شده 40 سال میشه 50 سال شده امی خیر رفته 100 سال هم شده بعد میگه که دولت ما جوانه نه جوانی 100 ساله های این جوانه ما دیگان 600 سال دیگر به پایم گفت ولی 600 سال دیگر کار نزنین گفت اگر چندین سال دیگر برن امی خیر رفته میگن جوان میرم خیلی ای آدمی ای دولتی میشیدگی تیز میشه این نمیشیدگیش هم اول هم جوان تا آخر جوانی مقصد که رزولتات نداره جوانی ما رزولتات نداره. تشکر به شما برادر عزیز. عبدالله بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر خوب هستید؟ و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر در آخری برنامه وارد شدیم یک چیز را میپرسیدیم از شما این سخنهای همین امانوئل باشه 2 ساله را ذخیره کنی. بله امانوئل رحمان. در اینجا یک سوال یک فکر به یاد آمد را از نچید پلید یگان پلان داره این ذریعه هر گپ نمیگه وای تری شجاع نداره که برای قطعی مردمش گپ زنه نچید این سخنو یگان عقیبی سخنو ده یگان پلان یگان چیز حتما بدهگیه برای اون قرار مردم هوشیار باشه. بعد دویم سوالم برادر اجازه اهم منبر شما با تمام مخالفان
با محمد اقبال، با برادری که محیدین کبیری، با حسین اشرف، برادرای گروه های 24 با هم ما مثال یک شهروند تاجیکستان، یک برادر شما، یک آدم عادی، کسی که از رژیم حکومت تاجیکستان مثال دفاع میکنه، برادرها خواهشانه یک پیشنهاد من است برای کلی مخالفان، برای کلی که بر همین رژیم مثال مبارزه میبرند، کدام انسانی که از رژیم محافظت میکنه التماس با چهره خود آشکار باید صحبت کنه، با چهره نباشه، قبول نکنه. ما بدانیم که کیان او دلسوزا برای این خلق. در آینده ما امید داریم انشالله به رحمان که امام علی رحمان از این بین حتما میرود، اگر نرود مرگ گفتنی ملک الموت به سرش میآید، ما همه مردنی داریم. این سخنهای من مثال ایمیناً برای همین مخالفان است که با چهره آشکار مخالف، همون کسی که از رژیم دفاع میکنه همواره قبول کنند. تشکر به شما. مردان بفرمایید. تشکر ایجاد برادر عزیز، پیشنهادتون قبول. مردان بفرمایید. مردان. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. رحمانا قاتل میلیون مردم بیگناه خونش در دسته، تو همه جا جواب میگوی، تو حرامزاد، تو انسان نیستی، تو حرام میکنی. همه گپتان رو بگوید بی تاخیر، هیچ کار نمیکنه، بی تاخیر گفتن گیرید. تشکر برادر. حالا نفر دیگر انتخاب است، انقلاب است. سلام علیکم برادر. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر جان، ما همی گپ پیش از این برادر گفته بود که همی طرفدارانی همی چی طرفدارانی حکومت رحمانو برای چی بجا میشوند، نشانه میتین جان. خیلی ما میترسیم، ما ای مثال میترسیم که ما پدر و مادر زن و فرزند و عائله داریم که مثال حکومت در دست وایو ای. برادر عزیز، من همین چیز مثل شما فکر میکردم، لیکن همین روز در برنامه یکیش عذرش رو گفت که اینترنت صورتش پست است، اگر من با سیمایم برآمد کنم آوازم قطع می شود. مثل همین گپ زد، من عذرش رو قبول کردم. بگذار چنین عذر داشتگی باشند بعضیشان، این خیلی شدنش ممکن. برای همین مسئله رو، همین پیشنهاد رو بیاید نسبی قبول کنیم. و بعضی نفرانی که از حکومت جانبداری میکنند، جانبداری حکومت هستند و حکومت رو میخواهند سفید کنند، با سیمای خودشان برآمد کردن نمیتونند، لیکن میگویند که اینترنت هم پست است. در حالت اینترنت هم پست میگویند و با از همین حکومت دفاع میکنند که میدونند که همین حکومت به آنها اینترنت سرعتش بلند رو نداده است. یعنی اینترنت بلند رو نداده است. همین گپشان جواب آن است که ما مظلوم هستیم. حکومتی که در عصر 21 مردم رو به اینترنت سرعت بلند تامین کردن نمیتواند، این حکومت یکم کورنوشایم است. اگر تامین کردن میتواند و برقصدانه تامین نکرده ایستاده باشد، این حکومت ظالم است هر دو جهت. هزار فایز گپ درست نه. اینجا یک گپ درون میروه. مثال ما اگر با چهره کشاد ببرویم، ما را صورتمون میگیرند، ما تروریست، خائن ملت. آخه ما بازید ملت گپ نزدیم که ما بازید یک شخصیت او بدبخت و او ملت شیدن نمیتواند. تشکر بکنم برادر عزیز، زنده باشید برادر. الله از شما راضی باشد. اینها همین یک نفر رو ملت میدونند، دیگران رو غلام همون نفر. برای همین خلاص این نفری که میخواستن صحبت کنن متاسفانه خارج شدن. برادران عزیز، خواهران گرامی، تماشابینان بی‌نهایت محترم، به خاطر آنکه شما را قطع نکنیم، تقریبا قریب نیم ساعت ما زیاد برنامه را ادامه دادیم. به خاطر آنکه حرفهای شما گفته شود فرصت دادیم
و اینجا من برادرانی که به کمبودی بنده اشاره کردن و گفتن که همون بسیار با او برادر در بحث ایستاده گذاشتیم. از یکایی که شما معذرت میخواهم که به وقت شما یک کمی وقت شما گرفته شد. این گونه حالت ها میشوند برادران عزیز، این گونه حالت ها پیش میبیند برادران عزیز، لیکن همیشه حق باشی، حق گفتن بر. قول الحق ولو مر میگویند پیامبر صلی الله علیه و سلم. حق را بگوی اگر چنده که تلخ باشد، حق را بپذیر اگر چنده که تلخ باشد. به ما از پروردگار کریم منان طلب میکنم که توفیق حق را گفتن را بدهد و حق را پذیرفتن را بدهد. اگر جانب مقامات از این کمبودی هایی که ما میگوییم آری باشند و گفته های ما نادرست باشد، با اثبات و دلیل میگویند واقعیت را، به ما الله توفیق بدهد که حقیقت را قبول کنیم و کمبودی های من را اصلاح کنیم. و در نوبت خود به این حکومت امروزه ما الله کریم منان توفیق بدهد که اگر کمبودی هایی که به آن ما اشاره میکنیم درست است، توفیق بدهد که به اصلاح کردنش کوشش بکنند. الله توفیق بدهد به یکایک ما که متحد شدن را، هرچند اندیشه های دیگر داریم، فکرهای دیگر داریم، ملاحظه های گوناگون داریم، متحد شدن را به ما نصیب کند. از الله پاک میخواهم که دشمن باشه کور نباش گفتند، دشمنان ما کور نباشند، دشمنان ما دشمن نامرد نباشند. رقیبان ما، اولش این که من یگان کس را به خود دشمن نمیدانم، به آنهایی که با نظری تنقید به اعمالشان مینگرم به خودشان هیچ غرضی ندارم، تنها به اعمالشان با نظری تنقید مینگرم و میخواهم که آنها بدون این گونه کمبودی باشند و میخواهم که آری دوستان من، هموطنان من، هم ملتان من آری از این گونه کمبودی ها باشند و ما پیش برویم. سلامت و سربلند و پیروز باشید. با شما بودم شوکت محمد در برنامه فردای تاجیکستان. یکایی که شما را با الله میسپارم و تشکر میکنم به همه شما که در برنامه ما شرکت کردید، خواه مخالف بودید خواه موافق بودید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.